اوه سلام علیکم. و علیکم بر سلام. چیکار کردی؟ چه نمیبینی چیکار کردم؟ اینم بخی استالبا دا اور اختصام کو. اوخی در خونه گفتن کی؟ تو همین استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا. تو استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا؟ اوه. خاگنه زن نمیگیری. چوا؟ ای درخت نیست که برگ. استالبای. زن نمیگیری. فهمیدی؟ او دادم بگی. اوه بیست استالبا که برگ نمیکنه گفته با تو ماتکاز نکنی ایما. اومد. آخه تو فلان تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق رو میدونم. درباره عشق؟ کو درباره عشق یگان چی بگو؟ من گوشت کردستم. درباره عشق یک بوسه از اون لال شکربار بیده با یک چی شود؟ 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بده. در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم. بچه با ما در روبایات خوندستی. عشق چیه؟ عشق معناش بگو. معنای عشق چیست؟ عشق خودش. آخه نمیگن که همون آدمای هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه. پژرنیده. اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن. سکوریده؟ به 02. وای میلیتیا. اگر عشق بیمار شی به 03. نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن. عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق. عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده. معنایش در کجا بدی؟ قطع کی بدی؟ چرا تلفن تا نمیبرداری؟ چرا تلفن کار نمیکنه؟ جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود. نه؟ نه؟ نه. با چو کرد؟ دست چپم خورده سه. دست چپت خورده سه؟ اوه گجه پول. پول؟ واه دستی راستم خورده سه. دستی راستت؟ ممکن یگان جورات کچی سلام میکنی. معناش همیه. معناش همیه؟ آیزک نشست. واه با چو کرد؟ توی چپم خورده سه. خواهی ممکن خونه یگان جورات میره؟ واه بزار کدی با چو کرد؟ پای راستم خورده سه. در جانم زدی کتی پای چپ راستت. بداو تز براو بازی که؟ و همین مردم به حیران بوده. مردم به حیران. آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنی همه بیماری خودتون بدون که از این کسی. سلام علیکم ظفر جان شما ناز میساز می. سلامتی خوب می؟ رحمت رئیس. سلامتی. رحمت. سلام. این چی ظفر جان؟ یک 2 ساعتی گرفتی به ما کم ترک همین موسیقا گیرم خونه برام. رئیس این موسیقی جوخی تو میگی موسیقی ببری خونه. اینا همین موسیقی می؟ موسیقی. او موسیقی باشه شما کدوم عقل این اینجا پرت افتید؟ ها؟ شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله بیماری از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این نبی موسیقی باشه اویلا موسیقی رو برده پرتو. من رئیس. کی میبره؟ این همین شما اصول مویس میشین. وای جوونا امو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه؟ اجازه نامه برای چی؟ برای کار. خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیم مرقتی. فقط اینو گیریم موسیقی گیرید تخیر نکنید. آدمی خیلی نمیشه داخل. هم تازگی برای سلامتی میگن داخل. به بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد. لیکن مردم همینه رعایت نمیکنه. السلام علیکم.
السلام علیکم بچه. شما نظمی بابای مرگن؟ سلامتی خوب می تیمی. خوبی؟ همین مردم هم حیران داخل. خوب. آخه هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده. همین خینه. همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبویی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی. ایویا. من گفتم یک دو ستیلت من گرفته خبرم میگه آخه رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید. درست. تو بکردم. خیلی بابای مرگان رئیس جون. لبای. خیلی ما شما رو باور کردیم. ها. همه کسی در مجلس محلمون دست برداشت و آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما. رحمت. کلو رحمت. ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم. رحمت. آوا کی میگذرونیم بخی. آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه. گپ سری باید مرمت کی بابای مرگان. بابای مرگان. من ناز بشونم گپ سری باید مرمت کی. ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی. همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر. همون قبور کنده همون شلنگو خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید. برای همین مبلغ سوز جمع شده نشده شده است. شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میگن خب ما کار رو دیدن که ما دعا کردم میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن خب برای کار توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه توقعات کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم اکو ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کار کردی شدیم کم پیشروی آبادی کردی شدیم مرده او یک کاسه اوقات دیگه بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو آخه با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چیکار میخورم به زلن به چکه نمیگذره همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی اسلام چی ده مرده همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلون شده بیماری شده رفتی درست مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چه گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی؟ میگم آتش میدانم کیه ویره تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه؟ من شوهری تو من مردک بود چخلوت تا گفته ایستده شما من میدانم تو مردکی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل داری جوش تو چی گفته ایستده تو میفهمی؟ آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکم شما را من میدانم که کیه خالده نگمان درست سلام تمامی پدپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگوید نفهمیدم نگوید و ندیدم نگوید اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان برای پدپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکنند یعنی این چی است راز گریش عزیزان دل بازی با تماشابین انا چنانه که میبینید من اول پریز ها رو برای شما نمبر کنم انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفته نماند که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزر و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس یعنی این همه برای شما عزیزان است شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحب 30000 روبل روسی تحفه میگردند عزیزان دل چیکار کردن در کار بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحب چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم لیکن پدپیچیکای ما خیلی زیاد هستند به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید راحت گیرید یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید یعنی بخت خود رو بسنجید با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحب چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحب تحفه گردید عزیزان دل
чигуна бояд соҳиби ин автомобилҳо ва тӯҳфаҳои мо шавед. Шумо билетро харидорӣ менамоед, ба Сбербанки мо мегузаронед ва скриншот карда ба WhatsApp мо равон мекунед. Боқӣ он тарафаш ягон камбудӣ бошад, мо ба худи шумо мерасонем. бахти худро бисанҷ. Тоҷстар шуморо ноумед намегардонад. нарх навои бозор ҳам хе баландеш не ҳар чеками як бисумпул доштум шукрона худо ду дона банан шид вали ма чӣ мебарам хона ду дона банана ма чӣ хона мебарам меҳмон омаде саи хона ду дона банан май чикари мешида боша худо нархи навои бозор хестай ай иш хестай як такси ик касум шуда на ами таксишам қимат шуда ҳамаи чизо қимат ни якам банан дошта яка бегум я банан мадам наметӣ Я банан? сета шава якта ба мазая якта банану бутака Байла ҳоҷи. якта дига бута агар сета мешавад Бир. Ош чао. ҳайра омад акаҷон акаҷон яктай дига наметима Я тай як дига? банани дига бута сумша метум Я тай дига? ҳо сумша метум Ҳоли бер. Ҷа биё. ай мебахшӣ дига набудай. این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا ай бача мом. تا هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی тақдира беки ягон духтар нест. Якним саат чида меҷисоним ягон духтар намегузара. Бо ху тақдирам надорум. Вале ягон кампира ягон зана. اینا салом алейкум духтарак хушрӯ. ترام یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس کنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Макъуб. Накъуб. бача. Тинҷа охи. И чӣ гапа? И ту ягон Старексай ё ягон Спринтерай. Перегруз бор кардӣ. Бамеди ту чуррук ҷасмон дастхити ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷа куҷо сирестоми иқдар? Чӣ ки тезай мекунӣ? Куҷо сирестоми? Чӯ ман мекунам ту наместӣ? бо جانو دارم وکر که جاده سوار کنم تاسی ای تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتهای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه؟ انا آمده استای ای کن ای دستی من نمیگم از من ایرم میدونم چی کنم ягон боро мемиёри охи. Ин пиёз қимат меша, гуфтам бара безор карда дар айни абед саат 2 ай. Куҷо چقدر پلنگ؟ меши раҳмат. سلامتی خوب؟ шумо чӣ хеле назин сози کجا رفتسته؟ ин ами бозор да ҳамун бозори оптовикое ку пиёз мефурӯнам, каришкӣ мефурӯнам. Гуфт ки сариқти бор меёрам, сариқти ни овардай. Ин айни абетай саат 2 ай гармидим бара биё пиёз овардем фурӯр мега. هر روز абети روز да меёрам Хеч ки кунам баъзан саҳриям мешавӣ. گفتم که چرا مسئلت کنیم مال بیستول به میگم که همی خودت زن بگیری زن؟ ما؟
میبینم دلم میسوزه تو ایزنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی اوزانا میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمک نی بزن مگردی اینا همین تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدم کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همه کارای خودشو میکنه در تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا بود میکنی که روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالای میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداره بله زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر خیلی خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیره که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خشرو را دو فاسان دومو همون تو پلان؟ لبای همتی نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من که پیامو رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که من بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمی زن هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا
ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنان جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو میجویمت که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه ستاره چی گفت شی داخلی خب چی گفت چوا اگه همین کمپیری مومم همین کمپیری گنجینو بونو بسله بوده بو کمپیری موها قپیدی کمپیری ستاره را قپیدی تو پلنجو من در همین کمپیری گنجینو بسای من از ماه ستاره به قلبی پاره پاره ماما تو جویم که بنامش دوباره چوا مومم آقا همون رو گفتم که جویمش که بینمش دوباره من از ماه بابی لبای مومم خواه جرغات خو کرده بلند داد نزن ای جانش من از ماه ستاره چی اوکی؟ اوخی مومم جرغات خو کرده بچه با یکی جرغات بیدار نشوه این ساعت چند شد که بای نو اومد حالا با پیانه بسم الله الرحمن الرحیم روشن شد Hoje vai trabalhar hoje. Pierre! Sim, بیا اوخی میمون که شد ده همین ساعت 2 شب باید اون کسی دیگه خانم میایه دمی ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنم جون من یگان چیز نمیخرم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتهای 12 را خونه شون میبرم امسو بازار میرم امروز چی گفته باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برا بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز سازی تیجی کجا رفتیسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خچ کی کنم بعضا ساریا میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه
خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی هم اینه همه تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که درو همه کارات میکنی میخیزی با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی زندار دو وزبینه قینه چخه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه درو تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی که روز بگاه بشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسیده Eta, apa, ну это, que México, apa. Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, это мево, дай ку мево. А, фрукты? мево да мешаку, халя. Шафтолу, чак чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, ами шафтолу, охи персик мешек. Персик, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик меганку, персик. А, персики? О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? იაგონ გუნო იმორო ფამილია ჩიბოლო ზანა კიშორაი ხაი ჯამნე მანა ასალომ ალეიკუმ ზანაკჯო وعلیکم السلام مردک ای خوندی و چات اومدی اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده اون گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم و بارکا میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم او یاد دسته
یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را امروز یافتم همون سخاوت ها رزمری پاد بود ها معقول بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمری پاد ها؟ رزمری پوچه خدم چند خدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رازمری خطه معقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخیا چی با جنگ نه اخیم جنگ غول دیگه هیچی نمیگی مرا اخیا ای زنک جان زنه اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ فهمیدم برادر نکه ما به استاد مخصوصا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود دیشته همین سوارکه کنه وای کنه دا دارم نکه کمه خرید همش کردیگه ما رئیس بابا همش گرفتی که همین پیاز مونده آخی پیاز مونده مرا چی نگو میکنی بدرای نمی میگزیم بگی بیا آخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شاگردای آخی پولا میتونم خرید کردن نمیتونن همین گرم میتونن میگم آشی دکه اگر داشت باشیم بده اقلا خیلی بوم نتیجه ما Assalamu. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиоз. Что это пьёс? Нормально объясни. Я минут без. Раис, бия брем я буби худе. چرا؟ Болор я буби худе. وخام پیاز نگرفتی آخی؟ Пиоз мегиру. Не ки ма қитиш гауз досам, гъпи мъра нефами досай. نفهمیده سا؟ نه. روسه توجی؟ Русай. حالی به برادر زنگ میزنم ولی همینو اوکی گوش کی Лаба. همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدام های؟ Английский. انگلیسی ها؟ آنه یکم زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسی های تو در تاجیکستانی ازبکستانی تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار وای شویر بهدن گفته کی کل язык ты знаешь русский все поймет тебя при встрече حالی نتونستی گفته پیازا ایجا بیو گاوزده نتونستی ها؟ Не. ای بای کوری آخی این پیاز این همین پیازه نمیگی آخی پیاز بوده آخی این همین آخی یک کوروش که دایی همین 5 کیلو پیاز ندادی Что? 5 кило پیاز میگم ندادی حمیده Что это за слово пьёс? Объясняйте меня. девушка 1 минут بیا 1 минут بیا ایجی بیا برو ایجی برو نگاه که یاد بگی چی گپ میزنم Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? زفچیکه دیدی چی گپ میزنم ماکب نکه بچه تینجا آخی این چی گپا ایت دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیر یک روز بار کردی با میدی تو چورو که جسمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی Во. Ҷону дорум вака ҷоду суор кунум толхи. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم
او بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم یانگان azmış mı مرحمت بیت کم دیگه دکتر سرگردون نشین سرگردون ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه گپ موندگی ای گپ موندگی گپ موندگی بود آواز نداره و همین ایزابلاژن یا زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دورو ننیسم مخیه اوه دورو نه دورو هم ننیسی دکتر جان دورو ننیسونم نه برای چی؟ آخه دورو ننیشتن دکتر جان دورو ننیشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دورو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دورو خورد ده سلفا گفت بعد هم دورو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح دورا ای بگا بگونی تو بگارا خودت یانگار بر خونه دمونو تو بگار خونه نرا فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعدی ساعتی 12 شو یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای آواز بیندا تمام من زفرجان فکری انیق عمدگیون این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده عذاب کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک داره بیار بخر هم رو تمام میکنن نستان دلی نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم بیزنس؟ آخی بیزنس میکنی همین یکون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام تو بای ماهی بیزنس در جای خواه ماهی میشه آخی اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه بین کرده بتونی میشه زفر جان ما پل ما خبین با تمام نکنیم درست پای یکون جای کار بیا بریم کار کنیم گفتن نگردیم چه داخلی من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره پل تولد کدان گیره شیت مایلا قبوله مایلا شیت زفر جان مایلا با علاقه خب با یکون زکاس کار پرشید گاوزن اخی وقتی تو بیزنس کدان گیره ما میکنم بیزنس مایلا خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی مامی جان ماما سازی سلامت آمده رسیدی ها اینه کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه اکه بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی رای سینی سالی شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاری کنید هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم خندان تو زن بچم یعنی چیکار میکنیم بگو بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقتا در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقتا یک تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی یک شای حوالی درو میکنی یا 10 شای حوالی بیر میمونیم انا اوش که فروختی با حوالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه نمیشه بابی چی؟ یکی بادرینگ پامیدور میشه و سلات برای سلات آخی همینید گپ مشکلیم خودی دروز کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوزه هندل آورده کو همین تربوز فلخ شده در گرمی خربوزه اون خیلی شده فلخ شده خیلی میگو چوی خشیده میگه یه 2 روز دیگه بدای فرای خورده پامیدور بودی نمام خیلی خیلی مالی یا که بیزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته ما بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه
ها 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 او ما خودم ها میدونم چی بیزنس کنم. چی؟ ماهی بیزنس میکنم. چی بیزنس؟ ماهی اکو ماهی. ماهی. ها ماهی بیزنس میکنم بابی جان. ماما با وای ماهیاتو در کجا بیزنس میکنی اکا؟ ای بچه نمیشه. اوی ما در این خمان حوزی ماهی نداره. ها ای وای او ماهی چه میکنه؟ نمیشه. همین در اوی خودمون کو. این همی کالزک زندگی کرده نمیتونه. با اون کو ماهی های. راست خوب ترش که تربز خربز سودا کنه. نه اون ماهی ده فرقش چیه؟ یکی با درینگ و پامیدور. اون ماهی با فرق نیست چی خیلی اوای. چه فرق نیست؟ این همی خیلی خوش شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موقعی. تو بگرمی خیال کنه که ماهی در درون روغن زندگی میکنه. وای دو او در کارای. در اوی خودمون شورای. بابا ویا اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق. او خون شوربا اوقات با خود میخوریم کو؟ زیاد چی میبریم میتی؟ وای تده گل بود. که میخورده. خوب ترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه. ای همه ده بهترینش. نه آخی همین شما تو مرا نمیمونه. تو عقلا میدونی که چند نمودی ماهی میشه. کدام نمودی ماهی در همین اوی خون زندگی کرده میتونه. همین رو میدونی؟ اکو همین که تو پای ما بینی میدونم ماما. همین ماهی ها چند نمود میشه؟ چند نمود میشه ماهی؟ چند نمود میشه؟ 2 نمود. خای 2 نمود که باشه همون نمودا کدام نمود شنکو؟ بگو. بگو. خام پختگی. میدونه یه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ. تو پلنگ ایوخی. پلنگ میگم هوا گرمی بعد پگن میریم تایی وای پیش چه کو؟ اوه بزرگ نه پیش بزرگ یک ساونا کو باسین داره هم کسا باز میکنن نوی اکواپارک که دیام باسین کو هم داو باز کنیم بریم. ما بازی کردن نمیتونم. چی با؟ من نمیدونم ما بازی نکردم. یگون وقت در خودی میفکرم. او خونه تو در پیشینو داره خیرکون بود او باز کردن نمیتونی تو. چی؟ خونه تو در پیشینم دریا خیرکون میگو با اوریستون در تا چه گرفتگی هم جدا. پیش بحر خیرکون با؟ نه خود تو باز کردن نتونی. ولی بیس همین تو خودت اخلاق زاغیونی خودت پریده میتونی. گوش کن تو پلنگ. میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد. رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم به بیکاری و نادانی نمانیم. به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد. رحم چی میگی؟ با چو وقت شده نخوندی؟ نخونده باشم ذاتا بیکار نگشتم. اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه. طرزی در قدی کوچی گشتن دای دیگه رو فرق میکنه. لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی. وو روی لمای ای وای دختری بی سرش لنچای لیباسوش خب ای نگاه نکن طرف پیش رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم. ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه. هشت طرف خودش که کشید شو در خوابت میدره عقل بیجا میشه. غیر همون دیگه یگون کاربری دنیا رو فکر کردن نمیتونی. با چی بگم چیکار کنم با؟ برو که دیدی در توبه کو دست بگیره بم بگی توبه کو از تغفیرالله بگو توبه کو خیلی توبه کو توبه رو توس کردم توبه کردم بگو
تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا پندی پیری دونارا من اگرچه یگان مکتبی عالی نخوندم بچم یگان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی ما خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم میگم مخ عقل ندارم سوال ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم اگه رنگی ما هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان ازاشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها چه خیلی کردی ها همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها اینی خیلی خوردیشه ها وای این چه گوده که ای اگره این ترک چیکار کنه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی من 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردیسین قمقتی شبین آدرش کرده خورده قمقتی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کار که سیمین نخره ایوا مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابه؟ مرا دوست میداریم ایوه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم ناومده است که یک دنیا دوست میداره این یک سوال خیلی بده نه یک سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی؟ با نمیتونم اینه بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثباتی زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برم قطعی شیر جنگ کنم؟ شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری بله زنای جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر بگو خیلی مالی یکون خواهشه یکون سوال یکون ولی همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی ولی شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو
زنک جان کجا ده همون شعری گفتگی میرم تیپید میکنم شا نه دومای خشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ؟ لبا همینطور نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم خب ما گفتم ها درست میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زندگی گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم یانگان از میشما مرحمت بیت کم دی دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیا بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم شما رو ببینیم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدی 3 روز میشه که گپ موندگی ای گپ موندگی بابا آواز نداره و همین ایزابلاژن از زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننویسم خیلی دارو نه دارو هم ننویسی دکتر جان دارو ننویسونم نه برای چی آخه دارو ننوشتن دکتر جان دارو ننوشتن دارو خورد نگه یگم دیگرگونی نشید نه یگم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای کرتا برای آواز دارو خورد ده سلفا گفت بعد هم دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی یا روح داره ای بگونی تو بگره خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیلی ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای آواز بینده تو خیلی کردی که خوردی تو ها خیلی کردی ها همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها میخالی خوردیشه ها وای چه گوده که ای اگره این ترک چیکار کنه نه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 9-5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قطی شبین آدرس کرده خورده قوم قطی شبین خورده ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه
چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده. خب قطعی شبه خورده 2 استکان آب دادی شو. ها. همسایه حالا باید. احتیاط کن. یک کرککی سیمین نخرا. ایوا. ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شرط نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چخیر؟ آنم خیر دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی خاقلت قطعی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگ بیاکل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بیاکل اکا همی که عقل قطعی تو با عقل شدی اکو او بو زفرجونی ای سوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی ای وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیده من قرض نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا ماکه نکه بچه تینجا اوخی ای چی گپا ای تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیر یک روز بار کردی با میدی تو چروک جسمون دست خطی من نمیکنی تینجا کجا سرستم ای خدر چی که تزای میکنی کجا سرستم ای چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جاد سور کنم توسی نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همه تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی مونو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش کاخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که بمکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده 1 میلیون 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 1
Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуй. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. А не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие. вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Меводай, кохи мевай, хели. Мевай, кум мевай. Шафтолу. ये हमें बोलूँ गरम खादा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा गया मुझे मेरा वैसे это апа ну это que me хрику апа Что это? вот иди апа иди вот Вот, але мевода, ку мевохо. А, фрукты? мевохо да мешаку, халя. Шафтулу, шафтулу, лучак, чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи нами шафтулу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сам не знаете, Не, да? персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها وای چه گودو که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فازی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قتی شبین آدرس کرده خورده قوم قتی شبین خورده؟ ها اینو بین چه کرده خچه اینو بین اینو نگاه که اینو چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قوم قتی شبین خورده 2 استکان آب داده شو؟ ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک korku ki simin nakhra ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمام خودش محکم شده میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملیانیر شام تو من رو پرسیدازی با دپش میشکنیز کی رو پرسم دیگه من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خیلی نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملیانیر شما خی
تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آورد که زن؟ حیات پیش ببر نه ما همین پول نقض ببینم پول نقض ببینم بعد کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول نقض ببینم آخی برو همون شاعر گفته کو در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگر میشوم ما گندم درو میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگر میشوم پول درو کنم بگیرم میگه ایزنا چی دارم شویرم پول نداشته همون نداشته ایدام کلی گفته یه وقت خلال کرده پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی راه داره؟ یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو آخی؟ مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا رکجو میخری این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچم خیلی چیکار کنم آخی زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ ها نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پول دوست میدارم پول خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پول دوست میداری یا زنه پول دوست میدارم ما پول دوست میدارم زنه نه چواکو پول دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات نشیده با این میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیگاه بشه که آخی ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو خواه همه دخترکای پول دوستدار کو خودشان ما رو کفته میابن ترى بعقل ما قفتم وين عيمر بعقلك هی شکری اینه بیا بچه جون اینه بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم این میگم موسفت چی داشت موسفت میگم چه خیلی کردیم که خمون ای خونه ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی این میگی موسفت میگم که با بهانه امی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خشرو کردین موسفت ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفت این سویتاشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ای سوم دیسه موسفت ای او سوم دیسه ای موسفت ای ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتیم گود طرفی گردشی گایی قدی رفتیم ای تو موسفت چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفت اوهی چی شروع کردین هم موسفت همون چاینیک دیدم کو ما که دستم در کرد چاینیک دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چاینیک دو چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفت با پیولوغاش هم چه نیخی چای چاینیکیه ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ای خدا ای رو آواد ترکنه ای کنداشونو زنن خدا برکاتیشونه کامپیر جون الله بای هوش خیال تا همون منظره های دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت رو دید موسفت دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده
الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنهای دام که همین سوید مادیان گیریون کردن موسفیده چی تو خوشرو کردن ها اینه دیدی این مدنیت نوای آخی بچه الان بچه رو فراموش کردنی زفر جان این آوادیا همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برندای بچه من نوای مسکوه آمده قدمات مبارک این همون خانه و درمان همون باغ و راغ این حالی با نکی حولیا ما رو سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکردیم بچه حولیا پر هم ما رو سیمین کردیم که دیگه لوی نشوه همش وجودم یه صوفی سیمینتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه ما هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند کمی زور ما رسید همین آواد کرده اومده سیم اینه که زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تو ای اوج راکی کردی تو ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هم خیلی چه خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت ولی ای مسکوه مسکو 4 ساعت اومدم با چه میگن موسفید که ای جو تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت اومدم من همین سمولیو دا بلیت خریدم ها سمولیو دا این قنداش از الله چی با تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی ایس ها ایس پویس خیلی رفتم پویس خیلی باور که 4 سوکه رفتم چوه این قدر دیر وقت من همه ایجا برامدن دا با این در ازبکستان با این شفی پویس چی کاره داشته قطعی وای چاق اوج برامده که با ترکمنستان برامده پیشمون او ترکمنستان دا با اقام هم خدمتی دیگه داشته چی داشته او قطعی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایجا استبس نکردیم همه قزاقستان برامده او بچه یا قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با اون جمع هم خدمت داشته با یا که ببهانی همو خم خدمت خش دوبار خبر گرفته گشته یا خب چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز او طرف چی اسمیلیات قطعی آمده نه اسمیلیات او طرف چند روز دا آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی بگو خیلی همین ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که تم آمدی؟ رفتیم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعت ای گپ لیوچ همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در اومد همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریب تر باشه اوس راه نیشه اونو بود بچم نه از سماف کنه کرد بود یگان جا نیستاد اما مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی با اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت چه بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای همین 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سملیات نمی خریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هماخی عاشقان هر چند مشتاق جمال دلبرند دلبران بر عاشقان از عاشقان عاشق‌ترند عشق می‌نازد به حسن و حسن می‌نازد به عشق آره این دو معنی عاشقی یکدیگرند چشمان داری سیاه‌تر از بال مگس داغ دل ما شدی و یاری همه کس گر می‌باشی وفا می‌کن بر یک کس او دریا نیستی که دست بشوید همه کس رنجینه جان بچه بفتنی در گپم گوش کده همین مکو یکگون چیزی دنیا کم نیستم ما این همین خونه کتیجه کو من 4 سال پیش ساختگیم ویتجا 10 خونه داره همه تمامی اصلاحیاش قطعه یکون کم بودی نیست در مرکز شهرم خونه خریدم سکسیا خریدم من 3 خونه خرید برایم کم بغل دم ششلیکم اوقات میشوه خریدم
انا میگن جنجو خای اکه ماشین همین پیش ما هم دارم پرادو هم دارم همون مرسدس هم دارم خای لکسوس هم دارم سه تا ماشین دارم بس سه اخی شما میکنم ماشین بسرعه انا فقط همین کو گنجنجو خای به مقصد همین گیر ما همین یک کم بودی دارم یک چیز ندارم چی نداری؟ یک چیز ندارم آخه همون یک چیزی که تو نداریش همین ما کو گنجنجو همین زن ندارم این همین اگر شما راضی شوین کو اگر شما راضی باشین کو ما صاحب زن میشم او اینا ما روزی برا زن بگی اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ نکن گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیش اینمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکو خوب کی های پیشم یک تا پلتوچه ندرویا هم شروع کی رازمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخیا؟ چی با جنگ؟ نه اخیا هم جنگ دیگه هیچی نمیگی مرا اخیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوان ای تو پلنگ جده باشه که هر روز با همی ساعتای 12 را خونه شون میبر آمد همسو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برا بیزور کاره در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی نازی سازی تیجی کجا رفتیسه این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دیبار میارم ساریق دینی آورده این این عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستل به میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینیم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی که میکنی به زن میگردی این تیدا مقوله هم کاری خونه را خودت کنی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا کو اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدم کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو
کارای خودت میکنی کارای خودت تمامش کو آن با کارای زن تا توبود میکنی که روز بگاه بشه نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلان؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو حالم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش کن ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم من خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چه کم تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش کن زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده یک روز گرم و سرد دارد چمن گلهای سرخ و زرد دارد کجا دانند به دلها دلی ما که هر یک خنده ما درد دارد ای دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست مردم گویند به هیچ خواهی یا دوست ای بیخبران به هیچ با دوست نکست بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر دوستان عزیز همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپلنگ تیجی را تماشا میکنند برشون برای آنها رساندنم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند یعنی در روسیه بزرگ در دیگر جای ها بس همین شما میرسونیم که من بعد در همین کانال بنده شما میتوانید صحنه های حجوی سرودهای حجوی سرودهای عاشقانه صحنه های روسی و اینچنین کلیپ و من باز میگم فیلم های کوتاه متری مسکوی و فیلم های تربیوی یعنی کوتاه متره رو در همین کانال توپلنگ تیجی میتوانید تماشا کنید با کابل جان بهار است دلکم بقرار است عزیزم پشت یارم مرا یک گل بهار است تماشا بکنید توپلنگ تیجی با شماست نه جوربورا در تایپو پرداختگی هم اویلیک میشه با دویده میویم با کابینت مرا که اویلیکم بودین نه جوربورا پرداختن خلای زرگل بیای جای جورب تبگی ایجا ای چی حاله ای چی احواله همه چرکینی را آوردن در ایجا یگون جورا نرفته جورب پرتایی را شما فقط میدونه بعد اویلیک شید دنگ بعد های کابینت مرا میدوه خدا بگیره کاراتون اکر هم خیلی کار کنی باشه بودکای شما چی برد نگیرن هیچی نفهمیدم مامی صدیقه السلام بیم پولی صدیقه آوردن مو پولی صدیقه بیاره خشرو نگاه میکنن کودکای شما را خشرو نگاه میکنن خلا اونجا بازی دارن و چسکه دا بازی دارن نبریم بگیریم امروز صبح نگ میکنیم گفتیم برای همه
بیاین بیاین مایلی من کابینه دمیشم بیاین مایلی بیاین نبیدیم مایلی ولی همه اخمقگریشون ردی چیلو بینن چی میگن؟ من جور بینم رئیس آنجا falan. Şimdi de sadece küçük korgar bir değil. Ma karavulum reise ku karavulum anca. Karavul bu diyor. Karavul peşay. Воспитательница умею я, басари ойлика. Хай пеша воспитательница, омади ойлика гирифти, а? Ойлика гирифти ва рафти нушиди. Харав. Вали ма траимус пага ку даф мекунам айко. Охай ми ойликара гирифти ва рафти арақ нушиди, ها؟ Ho, arak nuşidum reisa. Agar oylik ma bisyotar me dedi ku, yagon avqota mekhurdum. Falan gece de boşardı. Her روز با می ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بزرگ میرم. امروز چی گذشته باشه؟ انا اومده است. ای کن ای دستی من نمیگذه. از من ایران میدونم چی کنم. همون بارو نمیاره اخی. هم پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کاره در عین عبید حدو ای. کجا؟ خد فلان. میشه رحمت. سلامتی خوب. شما چی کنی ناز سازی تیجی؟ کجا رفتیسه؟ این همی بازار دا همون بازار اپتویکای کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که سریق دیبار میارم سریق دینی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خچ کی کنم بعضا ساریا میشوی برام خیلی چرا مسئله کنیم ولی بستل به میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی اینا هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخوای کو درو همه کارات میکنی میخوای با ایدم کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه؟ نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخوازی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخواد همون کارای خودش میکنه درو تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه بشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. А не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот,
А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Меводай, кохи мевай, хели. Ака. Мевай, ку мевай. Шафтолу. ये हमें बोलूं गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा गयो मुझे मेरा रसे это апа ну это के мехрику апа Что это? вот иди апа иди вот Вот, а мево дай, ку мевоҳо. А, фрукты? Мевоҳо да мешаку, хеле. Шафтолу, шафтоли лучак чӣ мегам? Это. Мевай, мева. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, ами шафтолу, охи персик мешек. Персик меган, персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик меганку, персику. А, персики? О, да. Ну, персик, неки, персик без одежды. Что? як рӯзи гарму сард дорад чаман гулҳои сурху зард дорад куҷо донанд бедилҳо дили мо ки ҳар як хандаи мо дард дорад دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست مردم گویند بهشت خواهی یا دوست ای بیخبران بهشت با دوست نکست بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر دوستان عزیز همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپالنگ تیجی را تماشا میکنند برای آنها رساندنیم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند یعنی در روسیه بزرگ در دیگر جای ها بس همین شما میرسونیم که من بعد در همین کانال بنده شما میتوانید صحنه های حجی سرودهای حجوی سرودهای عاشقانه صحنه های روسی و اینچنین کلیپ و باز میگم فیلم های کوتاه متری مسکوی و فیلم های تربیوی یعنی کوتاه متر رو در همین کانال توپالنگ تیجی میتوانید تماشا کنید با کابل جان بهار است دلکم بقرار است عزیزم پشت یارم مرا یک گل بهار است تماشا بکنید توپالنگ تیجی با شماست Маков. бача. Тинҷаохи. И чига па итду ягон старексай. Ё ягон спринтерай. Перегруз бор карди. Бамеди ту чуррук ҷасмон дастхити ман мекунӣ. Тинҷа киҷо сирестом иқдар. Чи қитезай мекунӣ? Киҷо сирестом и? Чуву ман мекунам ту намести. Бо. Ҷони дорум ака, киҷода суор кунам тоси. اینروز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ
میزنی؟ نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хели. Мевай, ку мевай. Шафтолу. ये हमें बोलूँ गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा करो मच्छी मेरे वैसे это апа ну это के мехрику апа Что это? вот иди апа иди вот Вот, они мевода, ку мевохо. А, фрукты? мевохо да мешаку, хеля. Шафтолу, лучак, чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. охи нами шафтолу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, Не, да? персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Состинг. ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم. آخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شرط نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون. چخیر؟ آنم خیر. دری عربه ده سیمین بلوک همون. اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته. اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی؟ آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی. هم خیلی برا؟ ها برا. بیاکل. اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو. مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابع؟ مرا دوست میداریم واه همه خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم ناومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کدام میتونی اوه با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی
رئیس بگیم زوپارک برا قطیا شریان کلون جنگ کاری زوپارک برام قتی شیر جنگ کنم شری کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست میداری ولبه زنک جان یکون سوالی اصونتر یکون خویشی اصونتر تبگو خیلی مالی یکون خویشه یکون سواله یکون وی همین یکون چیزی اصونتر بگو که خیلی وی شیر که زوپارک راه دوره اوی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تبگو ها؟ کد تلفن تبگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بولو هی زنکی شورایو هیچ گم نمینه سلام علیکم زنک جو و علیکم سلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم بارکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یفتی؟ هم را پیشینم دروازه یفتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چندی خودم گاب نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کن خوب کی های پیشم یک تپلتوچه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی بخیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ غول دیگه هیچی نمیگی مرا بخیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بچوره اگه مرمه زورم نمیرس که درون جوار بکشون پرورم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیلی سرش برداشتن تگی سرش یه سنگ مونده اونجا به چی میافتم بالیش نیو میگن مای دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیاد تو پلنگ جو رفتیم خانه بده لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبدی من قطی دوستا بودم دوستا خطی بودم من کم سرم داد همین اصول گرم باشه یا بچه تو همین قطی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شدن در کاره چوا؟ و یا خیلی آدم خودش دوست نگیده نه که در اصل وی مقصدی دیگه داره یا بچه دیلای اوران 3 قسمند در بیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بده از در بیرونش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی رو به دست آر وای و جانش جان بده گر میتوانی فهمیدی؟ فهمید اکل دوستی نانی خیلی اکبر همون خانت عبید کدی میایه میخزی میره این مول نو عبید کرده مخیر خیلی بود
آبت سلامت باشی بچم آبت سلامت باشی بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست نگینه که باید پر راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جوار خور هفتگی انا با قطیش میشینی که هم یک بگی میشوی عرق خور همون دری جوار ده خور هفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جوار ده بگو به اخلای چیه؟ اوهو تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که چه خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم من چه خیلی میفهمی همون دوستا هم 3 نفر میشه گفتی که میدونم میدونی چند ایتا که باشه آدمی مسته ای آدمی هوشیار چه خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چه خیلی میشه چه خیلی حرکت داره که تو میفهمی که اونمو مست های ها چه خیلی میفهمی آدمی مست ها گوش که بابی اینه مثال میگیریم مثال گپ این همی دوست طالب رو دیدی اینه دوست طالب کو این همی دوست طالب رو دیدی آن همی دوست طالب دیدم در چشمی آدمی مست کو 4 متر آی جد یک تا استالبای کو حد پوپلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو عیبی میاخی همینه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میریدین سیمین بلوک تو کاری نمیفروشه خیلی سالدان رو عیبی میچه با تو میمونی چی پستون کوکو؟ ببخشید ببخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچ خیلی گازی دستی تو؟ هنگی میمون اتکم نکن میمونی چی؟ خیلی هم دنگی بک خیلی حقورات نکنه اونم بک جو برو بی چی گپشی؟ ها؟ چی گپشی داد میگم سیمین بلوکات سودا نرفت سیمین بلوک سودا نرفته همی شیف اومد گر وای شما سیمین بلوک جام کنین جون استاد بریزین و خیلی مردم نخوره ای بی موچه گناه داره با یگان چینی آوردم دست خیلی قیتمون نرفت دیدم که هیچی نیاوردی با پول نیستن نیست آخی نیست اینا که همین راد اومدن داخل همین سر یک دکی دیگه ویرون کرد یک کیفتم در کیفتش زد بخشش پرسی میگم میمونی چیزی او خیلی بطن پیشت نگاه نمیکنی آخی دفته کری همون کی سودا نرفت سیمین بلوک یگان میدی چادی بیارم نه آردای نه روغن نه کچکه نه پیازه گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغر ایت میمونم آخی نه هیچی نیا وردی با خالی هم دیفته چی آخی پیشده موسفه کتاب خونده سیوه یه مینوت من میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه مینوت کار دارم برای یگان چای پایدم که گفت افلاطونی دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و 100 حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بیمرد و خوب شد دانا بیمرد و روی نادان را ندید مردنی دانا به از یک دم به نادان زیستن حقارت نکنه یه دینانگی بودن نخود تو من حقارت کنیه این چی پایه سلام علیکم بابی و علیکم بر سلام ها تاقی کو نه تاقی نه الا وقته الا همه تو نیستی قطعی فکر خیالم یا جاییم تاقیگی می حس نمیکنم الا وقتی تو میایی همین خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم نخلفه همین یک کیفتم در کیفت زده بده شرط تو منو حقارت کنی بگو در همین افتا و گرمی نخو آدم حقارت کنه حقارت کرد اینم یک کیفتم در کیفت زده یک قد منی خمی کرد با قد همون رفته بده بچه یور کیفتم در کیفت زده با خلای میمونی پشونی که کنی فونگی گاوزده میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا مرا دوست میمون گفته یا سانگ گیریتم که همین گریخ را مزدم در این فرق سرش جونش میرومد
یعنی تو خسرو احمد دادیشی چشماش کور نبود بچی یا شایگیجا کوره فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید چشماش میدی بچه بود تر ای میمون فرق نکرده ما منموده حیران مخی حقارت میمونی با 2 بار 3 بار گفت میمونیم پیجه نگاه کنی یه دودار میبخشی میگم میمونی گفت که سند گریتم گریخ رفت خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین موما مخی خوب همین موما میبر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم های میمون پیدا شده گو همین کتوی زولو همین موما گفت آخی با همو گب تای چی؟ آدم های میمون پیدا شده آخی موما من کتابی زولوگیا گفت ما وقتش خوندم گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای موما گفت که بود خیلی خوند بودیم آدم ای خوب پیدا شد دیگه خیلی موما میخواد گفت کو موما رو گفته بود خیلی این خودت تصور کن اینه اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون برای کی؟ میمونای حاضر با عقلن وای انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بیچاره اگه مرمه زورم نمیرسی که درونی جوار بکشون پرورم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیلی سرش برداشتم تگی سرش دیگه سنگ موندم اونجا به چی میافتم بالیش نیو میگن می دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیاد تو پلنگجو رفتیم خانه برید لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبدی من قطعی دوستا بودم دوستا خیلی بودم کم سرم داشت همین اصول گرم باشه یا بچه تو همین قطعی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شدن در کاره چوا؟ و یا خیلی آدم خودش دوست نگیره نه که در اصل و مقصد دیگه داره یا بچه دیلا یاران 3 قسمند اربیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بیده از در بیرانش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی رو به دست آر وای و جانش جان بیده گر میتوانی فهمیدی؟ اکل دوستی نانی خیلی اکبر همون خانت عبید کردی میایه میخوادی میره این مونا عبید کرده مخیر خیلی بود سلامت باشی بچم سلامت باشی بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست نگینه که باید تر راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جوار خور رفتگی انا با قطیش میشینی که هم یکه بگی میشوی عرق خور همون دری جوار خور رفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جوار ده بگو به عقلای چیه؟ تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم من خیلی میفهمی همون دوستا هم 3 نفر میشه گفتی که میدونم میدونی چند ایتا که باشه آدمی مسته ای آدمی هوشیار چی خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چی خیلی میشه چی خیلی حرکت داره که تو میفهمی که همون مست های چی خیلی میفهمی آدمی مست ها؟ ها گوش که بابی اینه
مثال میگیریم مثال گپ این همی دوست طالبه دیدی اینه دوست طالبه کو این همی دوست طالبه دیدی آن همی دوست طالبه دیدم در چشمی آدمی مسکو 4 متر آی جدی یک تا استالبای کو حد توپلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو عیبی میاخی این امنه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میدید سیمین بلوک تو کاری نمیفروشه خیلی سالدان رو عیبی میچه با تو میمونی چی پستون کوکو؟ میبخشید دردون میبخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچ خیلی گازی دستی تو؟ هنگی میمون ابتون نکن میمونی چی؟ خیلی هم ننگی گوزدک خیلی حقورات نکنه اونم باقی جو برو بی چی گپشی؟ ها؟ چی گپشی داد میگم سیمین بلوکات سودا نرفت سیمین بلوک سودا نرفته همی شیفمان گر وای شما سیمین بلوک جام کنین جون استاد بریزین و خد مردم نخور ای بی موچه گناه داره با یگان چینی آوردم دست خول قیتمون نرفت دیدم که هیچ چینی آوردی با پول نیستن نیست آخی نیست اینا که همین راد اومدن دو همین سر یک دکی دیگه وایرون کرد یک کیفتم دا کیفتش زد بخشش پرسید میگم میمونی چیزی او خیلی باتم پیش نگاه نمیکنی آخی آخی دفته کری همون کی سودا نرفت سیمین بلوک یگان میوه چایی بیارم نه آردای نه روغن نه کچکل نه پیازه گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغری تو میمونم آخی نه هیچی نی آوردی با خالی هم دیگه چیکار آخی پیشنهاد موسفه کتاب خونده سیوه یه منوت من میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه منوت کار دارم برای یگان چای پای دم که گفت افلاطونی دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و 100 حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بیمرد و خوب شد دانا بیمرد و روی نادان را ندید مردنی دانا به از یک دم به نادان زیستن حقارت نکنه یه دینانگی بودن نخود تو مرا حقارت کنیه این چی گو پایه سلام علیکم بابی و علیکم بر سلام ها تاقی کو نه تاقی نه الا وقته الا همه تو نیستی قطعی فکر خیالم یا جوییم تاقیگی می حس نمیکنم الا وقت تو میایی همین خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم نخلفه همین یک کیفتم در کیفت زده بده شرط تو مرا حقارت کنی بگو در همین افته و گرمی نخو آدم حقارت کنه حقارت کرد اینم یک کیفتم در کیفت زده یک قد من یک همین گربه قد همون رفته یا بچه یور کیفتم در کیفت زده باید خلایی میمونی پشو نگاه کنی فونگی گاوزده میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا مرا روزت میمون گفته یا سانگ گیریتم که همین گریخ را مزدم در همین فرق سرش جونش میرم آدم یا ایتو خوشرو احمد دادیشی چشماش کور نبود بچی یاش اگه جا کوره فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید بچه بود ترا ای میمون فرق نکرده من بوده حیرانم مخی حقارت میمونی با 2 بار 3 بار گفت میمونی پیجه نگاه کنی یه دادار میبخشی میگم میمونی گفت که سنگ گریتم گریخ رفت خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین مامام اخی خوب همین مامام یبر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم های میمون پیدا شده گو همین کتوی زولوگ همین مامام گفت اخی با همون گپ تای چی؟ آدم های میمون پیدا شده اخی مامان کتابی زولوگ گفت ما وقتش خوندم گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای مامان گفت که بود خیلی خونده بودیم
آدم ای خواب پیدا شد دیگه. خیلی مامان هم خیلی گفت که مامان رو گفته بود. خیلی این خودت تصور کن. اینه اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون؟ برای کی؟ میمونای حاضر با عقلن. وای انا دیدی؟ انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای. مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره. رابع؟ مرا دوست میداریم. واه همه خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا. یک دنیا. چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره. این یا سوال خطه بده نه. یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم. راست میگی. آخی؟ بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره؟ اثبات کدام میتونی؟ با نمیتونم. اینا بگو چیکار کنم؟ من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی؟ برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد. زوپارک برام کتی شیر جنگ کنم؟ شیر کلون. با اثبات میکنی که مرا دوست میداره. ولبه. زنک جان. یکون سوالی آسان‌تر، یکون خواهشی آسان‌تر تبگو. خیلی مایل آسان خواهشه یکون سوال یکون ولی همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی ولی شیر که زوپارک راه دوره اوی. مردک جان. لبای. خیلی کد تلفن تا بگو. ها؟ کد تلفن تا بگو. کد تلفن ما بگو. زنک جان. کجا همون شعری گفتگی میرم تیپید میکنم شا. همین باور که همین جورای خوب نیستن ده همین نمیخورم میگم اخی مجبور میکنه 50 تا بخور 50 تا بخور 50 تا میخوری با 100 تا بخور 100 تا میخوری 200 تا بخور اخی چی مر بوزبالا میبینین 500 گرم 500 گرمه نمیگم میگم من دینو اونو من مصفید خفه نکرده باشم السلام علیکم بابی. و علیکم السلام. بابی سازن تینجین. بخشش. همین دین مستم است. همین چشم می‌ورم که اومدم گذاشتم به پیش ما رفتم سلام دادم ندادم چیکار کردم نمیدونم. حرمت چی داده اندک. ای بچه‌ام. ای طرفی خودت نسبتی می یگام به عدمی شدگی نیست. چه؟ وقتی که تو پیش ما آمدی کو حالی تگی چشمت سیاه نبود. با شوی بهده نگفته کو عاشقی مکن که عاشقی بدبخته عاشق به مثال جمعه نورخته
عاشق شدی میگی همین دنیا ایمایده ها گوه بینی گوه نبینی سخته نه بگم نه که زور شعر میخونی ها اوه ما بسیار شعر میدونم ها شعر میدونم که من که بخونم تو پلنگ این خمون چند قدر شد که یه جاییم چند قدر شد چند ماه شد 8 ماه شده 8 ماه شده 8 ماه 8 ماه پرشید این ماهی نهم شد اوی نمی 9 ماهگی میدرویا اکر سختی بعد دوست میداری مرا ایزنتی اکردم ها اوه میدونم نه من تو رو دوست میدارم آخه نکی تو پلنگ دبای امیه سوال بتم تو ممکنه و 10 سوال بته یا که ما قوقام سنی تو اینو خالی کنم کوکوتا اونو خالی کنم بعد تو مرا جنگ میکنی نه چو جنگ میکنم جنگ نمیکنی با یکی تو زنگ بزنی که ما تلفن ما نبردارم بعد تو مرا جنگ میکنی برای تلفن رو برداشتم ها جنگ نمیکنم نه یکی ما تلفن ما بکشم یه هفته گیران نکنم بعد تو مرا جنگ میکنی ای نه چو جنگ میکنم خیلی هفته توقعات میکنم چو جنگ میکنم جنگ نمیکنم یکی هر دمان خاری شیم با ما بیام بگم بیا گشت و آشتی شیم بعد تو مرا جنگ میکنی ای نه اگه برای قاری شدن باشی جنگ عموما جنگ میکنم جنگ نمیکنی تو پلنگ یکی میگم اون همو جورو تاینامو کو لکسوس داره ها یکی من نمره همو رو بگیرم زنگ بزنم قطیش گاو زنم بعد تو مرا جنگ میکنی لکسوس دور زنگ بزنی ها نه ما عموما تر یگون چی نمیگم ای راستی؟ جنگ پنگ یگون چی نمیکنم این این پروستا یا لیتر کسلاترا ای بالای سرت میریزم وو نه چند شد این ساعت چند شد که بای نوومد حالا با پیا نیم بسم الله اون نزور شنشند Hoje vai trabalhar hoje. Pierre! Sim, بیا آخی من که شد 10 ساعت 2 شب باید من کسی دیگه خانم میایم 10 ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنم جون من یگان چیز نمیخورم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمانه سلام علیکم زنک جو و علیکم سلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اگون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را امروزی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یافتی؟ هم ای پیش اینمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خدم چند خدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کن خوب
کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی راز ریخته معقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی یا چی با جنگ؟ نه خیام جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا یا ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ این ساعت چند شد که بایی نوومد حالا با پیانایم بسم الله الرحمن الرحیم زورشنی شد Boys, va travel کیه؟ تی بیا آخی من که شد ده همه ساعت 2 شب باید هم کسی دیگه خانم میایه دمی ساعت 2 شب یگون کسی دیگه ها؟ زنک جان من یگون چیز نمیخرم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد زنه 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 حالا بای مردک سازی تینجی رحمت خودت سازی نغز اومدی مردک ها گوش کن بگه خونه مهمون میاید آب خود کردن کن فهمیدی؟ مالی مردک چی او خود میکنه مردک؟ های همین اوش میشه اوش ما بر اینجا رو میشه و مردک سی سازی و تو اوش میکنی ما اوش میکنم هو خودت میکنی خودت مرده میکنی همه چیره میتیان میکنی تو آیت میکنی اوش نمیشه شوربا میکنه نه دفتی شرباتا شربا در کنه چی میکنه مگنه؟ همین یکون آقوتی مهمون ده چخیره آقوت میکنه برای مهمون های بگه ندونی تو خودت خود رو میکنی نه نمیکنم خیلی تخم بیران نکنی ما تخم رو میارم تو بیران نکنی نمیشه تکبیرانم نمیشه نه تکبیرانه یکون آقوتی همین سازی چخیره برای مهمون چخیره آقوت باقی ایش نمیشه اوش نشه و بعد خیلی میکنه مخی مرا همین چی رو بیخده؟ آوازاتون بلند اومده سازی آتا تینجی آخی آتا بگه خونه مهمون میایم فهمیدی؟ مهمون های نازنم در پای قدمش جانم مهمون برکت میره کی بوده اون مهمانی خوش قدم آخی اون همون برادر محمود زفر ظریفی های کو زفر همون درواز همون زفر همون زفر دفت یک چوه دیگه آدم میافتی همون رو مهمانی فیرا کردی نمیشه همون مهمان ده موننده نمیشه باید آخی من مهمان ده مونن هست نیست چیکه کنم آخی همین با خوردیم گفت که بگه خانه مهمانی میرم تو میگفتی من خوننده نیستم بگه نه ما این که گفته چیکه کنم بگم با وای گفت که من میرم موسیفت چند قدر چی خبر نگرفتم برم موسیفت خبر بگیرم گفت برای اخبار نگیری بگو که موسیفت نغزه میوه بگو نه نیا بگو آخی چیکه کنم میگفتم ایران خوی آخی ما همین وقتی که همین یک کس همین رو وا خوردی سلام علیک دی تر بگم خونن میرم ما بگم نیا تو تکلیف نکردی نه آخی همین در راه دیدی که اومده سر روت یعنی من نمیکنی گویا که ندیده باشی همین تا بگذاری آخی همین رو ما همین خیلم که میکنم وایبر مندید کن همین خیلوه کرد اول پرسیکا گفت که ما بگه خونت میرم برای میگم یا اوقات کدن در خونه برای دروازه رو محکم کن میایی ای خوری یکی نمی حالا دو هازی بیای اتاقی این که بلند گونزم بیای عیب نمیشوخی بفهمم یه مینوت شما بسته خونه مهمان میایم مهمان میایم آمادن گیرن با شما برای قضیق شده به این همی دست کم
یک خود میکنم مهمان من بیایا بخره دیگه حیات داره کو این خانه نمیایا اینا به هنری کلون مونم در کار شد شکر که هست این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتهای 12 را خونه شون میبرم امسو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا اومده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی هی پیاز که بعد نشه تو مرا بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز سازی تیجی کجا رفتیسته اینمی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیده مرا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا ساریا میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینم دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی اینه هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که درو همه کاراتو میکنی میخیزی با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی؟ بعد ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چخه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه درو تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, маленькие такие? Вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот? Не. Вай. Мевода и кухи мевай. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسیدیم Это, апа, ну это, кемехрику, апа. Что это? Вот, иди, апа, вот. Вот, это мево, дай ку мево. Фрукты? мево да мешаку, халя. Шафтолу, шафтолу, чак чмига. Это
Мева. Лук! Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мева. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, ами шафтулу, охи персик мешек. Персик, мега персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик, меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? ит палангиҷада бошака. ҳар рӯз ба ҳамин соатҳои 12 хонашон мебиромад, ҳамсу бозор меравад. имрӯз чӣ гап шуда бошад? ана омадестай. икон ай дасти ман намегиреза. ҳоз ман ира медонам чӣ кор кунам. Яму болу мемиёри охи. Ҳей пиёз қимат меши, гуфтам безор кара дар айни абед соат 2 ай. Киҷо Чихад баланд. меши раҳмат. Саломати хуб. Шумо чӣ хеле назди сози тиҷи. Куҷо рафтесен? Ин ами бозор да ҳамун бозори обтовикое ку пиёз мефурӯнам, каришки мефурӯнам. Гуфт ки сариқ дибор меёрам, сариқ тини овардай. Ин ака айни абетай соат 2 ай гармидим бара биё пиёз овардем фурӯр мега. ҳар рӯз абети рӯз да меёрам мефурӯрам. Хай чӣ кунам баъзан саҳриям мешавӣ. Барам хай. Чира маслиҳат кунем, моли бестол бе. Мегӯм ки ҳами худат зан бигирӣ. Зан? Ма? мебинем ма дилам месӯза. Ту ай зангирӣ, оли ёши, хеле дилмонда наша. Ёшумули? Оли ёши, узана метавонӣ бигирӣ. Ина духтарои ҳамсоя пуранд. ҳамсоё мегӣ? ҳамсоё. ҳамсоё? Хай зан биги охи, чӣ кор мекунӣ Не, зан охи, мегардӣ? Не. ҳамин тида маъқулай ҳама кори хонаро худат кунӣ. Хай ин нағзай охи ҳамун як кора мекунӣ, як вазифаро иҷро мекунӣ, тамоми кора худат мекунӣ. Худат мисоли гап либоста мешавӣ, худат нон мекунӣ, худат авқот мепазӣ. Хунестай озодӣ ки озод мегӯяд. Баъд одами зандор чӣ? Одами зандор ина ку охи ҳамин безини ку медонӣ чӣ хеле ай? ҳамин сарқти мехези ку дару ҳама короту мекунӣ, мехези бо айдами корот мешӣ. Осона. фаҳмидӣ? Баъд айдам бикорот меша. Не ки одами зандор чӣ? Зандор да вазбина қина. Чӣ хел қинай? Наоборот бояд ту зан бигӣ корот бояд осон мешавад. Чӣ хел? Намехед зан мегирӣ корот бо осонтар мешавад. саҳар бар вақт мехези кор мерай. Не қин меша. Не осонай. Ма исбот кунам чӣ хел қин меша. ин ҳамин одами безан ку сари мехеза ҳама корои худ чӣ мекунам дару тамом меша. ан агар зан бигирӣ ку корои худ мекунӣ, корои худ тамом меши ку ан ба корои занта тобуд мекунӣ ки рӯз бегоҳ меши. گوش کن تو بلند میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم و بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چو وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قدی کوچی گشتن ای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی لمعی وای دختری بی سرش لچای لیواز سوچه خب ای اولی نگاه نکن ترا پس رو اوسه نگاه کرده بود اوسه ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شو در خوابت میدره عقلت بیجا میشه خیلی همون دیگه یگون کار بری دنیا رو فکر کردن نمیتونی
باز چی بگو چیکار کنم با برو که دیدی دارم توبه کن دست بگیره بم بگی توبه کن از استغفرالله بگو توبه کن خیلی توبه کن توبه رو توسه کردم توبه کردم بگو توبه کردم های تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگرچه یکان مکتبی عالی نخوندم بچم یکان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم قرار دیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم نه که مخ عقل ندارم سوال ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان اعضا شو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تا میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با خود تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنا اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو پیپشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوش رو را بفرستم دومو همه تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولیم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش کن ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم من خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چه امکان تر وقت در خوره همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش کن زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم
تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمانه سلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اگه گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم بارکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ ها یک طفلی افتم او یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کو خوب کی های پیشم یک تا پلتوچه میدرویم هم شروع کی رازمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی بخیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ جان دیگه هیچی نمیگی مرا بخیا؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ شکر 100,000 بار شکر دان دان دل دان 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 دل دان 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 دل دان دل دان دل دان شکر 100,000 بار شکر دان دان دل دان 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 دل دان دل دان دل دان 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 دل دان دل دان دل دان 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 دل دان دان دل دان دل دان دل دان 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 دل دان دل دان دل دان شکر 100,000 بار شکر دان دان دل دان دل دان دان دل دان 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 دل دان دان دل دان دل دان دل دان دل دان شکر وای 100,000 بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان لبای دیگه ای صمیمی دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ 3 روز شد که خرم گم شد دیگه تو پلنگ آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خرتو گم کردی برای چی شکر گفتازی؟ خیریت که خودم در بالای خر نبودم خیلی بچی؟ اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگله دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ نه دومای خشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ؟ لبای هم تی نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو
یک نیم دو ماهی زندگی من حالم تو پولدار نشده در یک نیم دو ماه چیکل در او پولدار میشی آخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من ترا بگیرم بای میشم مرا گوش که آخی من همین خیلی گفتم که من ترا بگیرم بای میشم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تی تا میبینیم چقدر گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذاره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه باید مشق کنم بود باشم پاهم زمین میده کپ دیگه اسمولی رفتیسم من باید مشق کنم بود باشم من همین باید مشق کنم و علیکم خیلی زفر جونی من همین باید مشق کنم بود باشم بابی پرتو شدمی چه شد بابی من همی حاضی باید زال برم مشق کنم بود باشم وزبین شم قطعی یکون باکس داری نه اخی شد فهمیدو نه من باید مشق کنم بود باشم شد بای بیس پراویل میروی نه بابی من باید مشق کنم بود باشم من باید مشق کنم بود باشم آخی خیلی یکون سریونوانی داری آخی نه بابی آخی نه باید من مشق کنم مشق کنم چه کنم بگی همه مشق کنم همه سخت مشق کنم ولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی بعدی 7 روز یا هفته میشه ولی نو زن رفت توزم بگو آخی میشه نه ایت فلان کجا چی بگی؟ بیا بایز کنه من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ من ارواحی کنک میشم دیگه آخه ارواحی تو بلان نداره کو بلان؟ من نمیشه بازی کردم نه بلان بلان بخرم اینا برای بلانی نو بخر ای چی خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بلان نداشته خبره اگه نه بلان نوش بخر بلان نوش بزنی با من میشینیم ما کتاچا بدرو گوبار ایسی باروسو کتاچا؟ با کتاچا بدریم بیونه باشه ما سهری میرم بلان میخرم و میونش موقتی گیره کتاچا ها تمام مایل خیر کنه
آی من کت باز کنم نه آقل بیبی چخه نه رنجینه؟ بو شجاج کیست؟ تو ساعت 11 خوب میریدی؟ اوه من خوب بودم من شاوکینه دم کدو خورم رنجینه دیگه که تو ساعت 11 خوب میریدی؟ اوه خوب بودم من خستم ها؟ چون که آخه شو کینو این دیسکی نه بروماده تماشا کردم دیسکی؟ اوه یک کینو زو بروماده تماشا کردم کتی و چند گنده زور بوده یک کینو من خیلی بالون خریدم بالون خریدم؟ اوه ای عروبه ده خریدیم؟ اوه برای بیا بریم بالون هم چسبونیم کتاچه میکنیم ها؟ کتاچه میکنیم بالون همه چسبونیم میگردیم گچی میچسبونیم؟ عروبه ده آخی من عروبه را فروختم بایر خریدم عروبه را فروختی بالون خریدی؟ اوه تو فلک دیواره نه بیا تو فلک دیواره بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم اگه روز میبینیم تقدیر تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی ساعت چی دمیج شدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیشم اوخه عروبه رمون ها؟ عروبه رمون شرط نیست که تو سیمین بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عروبه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایست اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده هم خیلی برا؟ ها برا بیاکل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه اخی چوا؟ آخه همه دخترها رنگ گیشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده
дар 1.5 моҳ чикел даро пулдор мешӣ охӣ наке ку ма занакҷон аки ту мехоҳӣ ки мо бой бошум охӣ хай ман медонам ки ту бача камбағал будиу не ки хай худат гуфтӣ ки ман тра бигирам бой мешам мара гӯш ко охӣ ман ҳамин хел гуфтам ки ман тра бигирам бой мешам ҳам хел дуруст не ки ман бой мешам занакҷон просто ида чи камтар вақт дар хӯреда ҳамин одамизод ҳам хел бетоқата ки гӯш ко занакҷон як ками рафтист бошем ки ай ҳамин пеши рӯм 100,000 сомонӣ бироя аввал 100,000 сомонӣ хай 25,000 ки ма қарз карда туй кардам ку вайро метиҳем хай ба инаи магазинае ку қарз дорем ай метиҳем ай заправки газ қарз дорем ай ҳамин свет ҳамаша метиҳем ана ба боқӣ мондаша ку ҳамун чизе ки ту мехоҳӣ ку занакҷон барои ту сарф мекунем биамро 1 миллион бикунем чӣ хел 1 миллион нафаҳмидам яъне ки худу да мошин мегирем ма да мошин мегирем мерем дар центри шаҳр хона мегирем ту меги 1 миллион биёву 1 миллион биё аки 1 миллион ин реальни бада кино рави дидум охи дуда кинои туркӣ меганед ака ман фаҳмидим кинои туркӣ охи зура гап нест ака бе ҳамин хумон як гапи хумону гавдунем маслиҳата кунем охи кай мерем чӣ мекунем киноро тамошо ка аввали киноро бит кинои зураро бебин оли биё сериала я сериали туркия охи ту сериала 300-400 серия охи ма ин қидар рӯз айкиҷо вақт меомихили гӯш ки ҳамин ту худат дар ҳаётат кино тамошо мекунӣ не ҳамин шумо тамошо мекунӣ аки шумо одамои не ҳамин худат кинод любител ҳастӣ ай гӯш ки зафарҷон ма кинод любител ҳастам не ки охи сериала иро тамошо мекунӣ 300-400 то 500 якта санта барбара ку 210 серияша 2100 серия има тамошо ки 2000 ям 500-600 ҳамин хата чӣ хели киноҳо маъқулай мада кино маъқул нест ма кино маъқулай чӣ хели киноҳо не ки ин кинои индиски чувака охи нами ҷими айку ҷими ҳами қадар ки месанашку инами сигарет чия ҳами сигарет айдааш намеғалта и зури киноро би Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот. Маленькие такие? Вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот? Не. Вай. Мевода, кохи мевай. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی لچک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا ну это که مخریکو اپا Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, ҳали мево дайку мевоҳо. Фрукты? Мевоҳо да мешаку хеле. Шафтоли лучак чӣ мегӯ? Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи.
Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи нами мева. Что это? Виноград, вот виноград. Не. Охи нами шафтулу, охи персик мешек. Персик меган, персику, неки. По-моему, вы что-то хотите, персик. сами не знаете, да? Не персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Кино роби. Дедим, охи, дуда. Кинои Бача. турки мегани ака. ما فهمیدم کینای ترکیه خو زور گاب نیست Ака. به همین خمون یا گپی خمون گودن مصلحت کنیم و کای میریم چیلی میکنیم Киноро тамошо ка аввали кино роби, ты кинои зура бе ای اولی بیو سریال یا О, сериали Türkiye охи. اوخی تو سریال ای 300 400 سریال اوخ من این قدر روز ای کی جو وقت می میخلی گوش که همی تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی؟ نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همی خودت کینو در لوبیتل هستی؟ ای گوش که زفر جان ما کینو در لوبیتل هستم خیلی؟ نه که اوخی سریال ای تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال اینا تماشا که با 2000 یا 500 600 همی خط چخیلی کینو ها معقوله ماذا کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخیلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی انگلیسی؟ ها چواکه اوخی نمی جیمی اکو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه؟ همی سیگریت ایداش نمی غلطه ای زوری کینو رو بی او ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم سیمین بلوک آوردیستم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک مون چه؟ آنم خیلی دری عربه ده سیمین بلوک مون اکا های که برا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایست اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بعقل اكو همك عقل قتي تبع عقل شدي اكو او بچا یاگون برادرم نیست چو این زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چینجی زفرجان میشه با چو کارتی تخت سریوز بعد گریسی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگفتی با چو کردی روز سریوز نگیری تخته چی میدونی چی گپی تینجه مامام جان کلمه ماما جان کرد او برو همه خط سریوز نمیگیری با گفت کم بخند ای بچه گفت کم بخند همی دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد ماماد گفت او این پیشونیات اما موی سر نمونده کدی گفتم نه که روست میگی بعد دیگه اکنون میخندی نه اکنون ما دیگه سریوزی میگردی چواکه یکی موی سرم گشتم میروی آخی نه دومای خشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روست میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده
در یک نیم دو ماه چکل در پول دور میشی آخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تر بگیرم بای میشم مرا گوش که آخی من همین خیلی گفتم که من تر بگیرم بای میشم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگن مثلا زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی نه بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او زفرجونی ایسوس نگاه نکه ایره بی دختر بی بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ وای مایم دیوانه ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همین که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیعقل ده هم خیلی برا؟ ها برا بیعقل اکا همین که عقلت قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگن مثلا زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه شدگن ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی نه
ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری اونو میگیری نه آخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او بو زفر جونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه نه دامای خوش رو را بفرستم با محمد تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماشید زندگی منو کو یکنیم دو ماشید زندگی منو حالم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده نه دامای خوش رو را بفرستم با محمد تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماشید زندگی منو کو یکنیم دو ماشید زندگی منو حالم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده
او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروعی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کرا وای نو یاد زی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیدم عقل نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه کنار بی دیدم اخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی اخی زور اگاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودنی مصلحت کنیم اخی کای میریم چیری میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول بره نیاقی ای اولی بی اخی سریال یا او سریالی ترکی اخی اخی تو سریال ای 300-400 سریال اخی من این خفدر روز ایکی جو وقت میو میخیلی یه گوش که همی تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همی خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اخی سریال ایر تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانتا باربارا کو 210 سریاشا ها 2100 سریا ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همی خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اخی نمی جیمی کو جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمی غلطه ای زوری کینو رو بی او کنار بی دیدم اخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی اخی زور اگاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودنی مصلحت کنیم اخی کای میریم چیری میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول بره نیاقی ای اولی بی اخی سریال یا او سریالی ترکی اخی اخی تو سریال ای 300 400 سریال اخی من این خفدر روز ایکی جو وقت میو میخیلی یه گوش که همی تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همی خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اخی سریال ایر تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانتا باربارا کو 210 سریاشا ها 2100 سریا ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همی خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اخی نمی جیمی کو جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمی غلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3000 باشه با میشه دیگه $3000 ای زفار جیبه ایش بیا $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشه ها بخوای من میتونم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم اخی توی کنم بگیرم اخی $3000 $3000 هو نه که نمیشه اخی من 3000 نباشه نمیشه وا ما دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه یکون خشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت سکین خیت چیه دیم دست
برادرم نیست این زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چینی زفرجان میشه با چو کارتی تخت سریوز نی بعد گریسی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگفتی با چو کردی روز سریوز نگیری تخته چی میدونی چی گپی تینجه مامام جنگ کرد من مومد جنگ کرد اوه برو همه خط سریوز نمیگیری با گفت کم بخند بچه گفت کم بخند همین دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد مومد گفت اوه این پیشونیات هم موی سر نمونده که دیگه گفتم نه که روست میگی بعد دیگه که نمیخندی نه یکم دیگه سریوزی میگردیم چوا که یکی موی سرم گشت میروی آخی او بو زفرجانی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کرا وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقلز نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردا گفت که زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگن که مثلا زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه اوه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اوخی چوا آخه همین دخترها رنگی گایشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او بو زفرجانی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کرا وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که ها؟ همین دم اقلز نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی او وای مایم دیونا او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده بخوایم میتونستم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم اوخی توی کنم بگیرم اوخی $3,000 $3,000 هو نه که نمیشیده اوخی من 3,000 نباشه نمیشیده وا ما دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکی نیم تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت سکین خیت چیه دیم دست او بو زفرجانی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی
بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا وای که ها؟ همین قرض نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ وای مایم دیوانه واو زفر جونی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا وای که ها؟ همین قرض نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ وای مایم دیوانه زنه؟ بزنه حالا بای مرد جیبیو او باش شور کردی کن نه باش شور کردی آخه تو چوبی خیلی میکنی آخه مرده که جنجال نکاخه همه علامت شوکنی زنکا در همه کی دوست داریشان نسبت مرده چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مرده که دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مرده خودت که دیگه شور بشه ها واخی من میگم همون کرچکی میارم میگم کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور باید وقت دل دیده جگر نخوام بگی جگر بیرون بیار مرده جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه بخوام شور با چه شور با شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هایش نپرسه همیشه میکنی شور آخه فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشتی دی آخی برای چی مرده؟ نخواد تارتم شور کنی ها واو زفر جونی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا وای که ها؟ همین قرض نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ وای مایم دیوانه یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چی خیلی کمپیره هفت لیمچه دادایو میگه در همین لیمچه همی هزم جا کن در هفت لیمچه چی خیلی جا میکنم آخه اینو بین همین هم لیمچه شید خودش علاویه ای حتی بکنم چی خیلی کمپیره وایه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجهی بفراستی وایه با همین نویرشم آخه اقلا همین دختر بیا یا همینجا دی یاردم تیا دختر در سین سالشم نمی چند سالش دی حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست آخه ایم کی میگیرش آخه ایم همون فعل اطواری مامش وایه ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که وایه آخه مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نه که ما گرفتم شکو وایه یکم بچه موار ساده یافت نمیشه که همین نویری مارم بگیرن
کی میگرفته باشه اینقدر بکارخوجی نمیشیدگی وقوقی میگفتگی رو که همه فلش کارتی مومشه در این مونده باشه. السلام علیکم بابی مرگا. و علیکم برسلام. بیا تو پلنگ جان. باش کمتر دیر کدوم ها. خودم لیمچه رو پر کردم بچه. پر کردی ها. گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با قدیره. گفتم برام یوردام کنم کی. تمام شد لیمچه. رحمت ها لیمچه تون. چیرا؟ بابی. لبای جان بچه. خیلی نمیقدر سال شد مرا میدونن. میشناسن کچ موقع ها؟ خیلی همسایه موقعی مثال همسایه می خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدیم ها با دعای خودم کلان شدی ها بچه خیلی شما هم چنی ما بودند آرزو کردگی سنو خلبت واه بچه می چنی تو بودند آرزوهایی که ما داشتم آرزوهایی که ما داشتم این همی بد برورد این همی کمپیر گرفتم همه آرزو بدبارد رفت همه آرزو برباد رفته خیلی که با بیجان همی خیلی بدای دنیا خیلی یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید و خی اکی مثلا چند کشی نکن رفتیم خیلی هستن دخترها هستن نه هم 30 سالی ما هستن نه که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده همین ما با بیجان اکی مثال عذاب هم کشیدی باشم هم شیدی باشم نه که همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم با بیجان اکی مثال دیلی چه طرفی می خیلی نگاه داری؟ اما ترزار نکردم که دلی نویری مرا بیام ما 2 روز پس وزورت قبول نمیکنم چوه؟ تو پلنگه اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مومش وزورت میکردم بابا همین آدمیزاد شیری خان خود میگن راستایده نه خب این به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نه خود تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در کار نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری السلام علیکم ای تو پلنگ چی خیلی میشنم از سازن تینجه بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ ما یه 4 تا 5 سال شید تو رو اومد نیدم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بودی تو این 5 سال؟ همسایه جانی باور کردم خیلی از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده؟ من یه 2 بار همین خوننگیتان رو پرسیدم گفتم این تو پلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا؟ راستی گپ و خشرون نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال 5 سال من رفتم از او کشیده زبان یوزوسری خوندم که پریواتی میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی بیرمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پریواتی میشم ها من زبان خوندم 5 سال آمدم پریواتی میشم گفتم همه انگلیسی دیگه گذاشته اوه زنه؟ زنه؟ والا بای مرد جیبیو اوه او باز شور کردی کن نه خب باز شور کردی آخه تو چوبی خیلی میکنی آخه مردک اکا جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک خودت که دیگه شور بشه من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخوریم میکنی شور با یک وقت دل دیده جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مردک خیلی جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه میخوام شور با چه خوام شور با شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هاش نپرچه همین همشی میکنی شور آخه فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا
همین اول کور کرده با کشتنی یوکی برای چی مرده ها؟ نخواد تورتم شور کنی ها یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ نکن گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را هموسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گپ نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی وقتی ها؟ چی با جنگ؟ نه وقتی هم جنگ جو دیگه هیچی نمیگی مرا وقتی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ تو پالا؟ سلام علیکم و علیکم برسلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم این هم بخیست طلبه دا اور اختصام کو اوخی در خونه گفتن کی تا همین طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا تو طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا؟ خیلی زن نمیگیری چوا؟ ای درخت نیسته که برگ ایش طلبه زن نمیگیری فهمیدی؟ دادم بگی اولی بیست این طلبه که برگ نمیکنه گفته با تو متکز نکنی ایما اومد آخه تو فلنگ تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق عشقی رو میدونم درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگم من گوشت کردستم درباره عشق یک بوسه از اون لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بیده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه با ما در روبایات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش اخی نمیگن که همون آدمای هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه پژرنیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکرده؟ به 02 وای میلیتیا اگر عشق بیمار شی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنایش در کجا بدی قطع کی بدی چوا تلفن تنه میبرداری چوا تلفن کار نمیکنه جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه
با چو کرد؟ دست چپم خورده سر. دست چپ خورده سر؟ اوه گجه پول. پول؟ واه دستی راستم خورده سر. دستی راست؟ ممکن یکون جورات کچی سلام میکنی. معناش همیه. همونش همه؟ های زکناش هست. واه با چو کرد؟ پای چپم خورده سر. خواهی ممکن خونه یکون جورات میره. واه به زور کدی با چو کرد؟ پای راستم خورده سر. در جانم زدی کتی پای چپ راستود. بداو تز براو بازی که؟ و همین مردم به حیران بوده. مردم به حیران. آخه همین پیش خونه یک توزه کنیتون یک وای کنی همین بیماری خودتون بدون که از این کسی. سلام علیکم. سلام علیکم ظفر جان شما ناز میساز می. سلامتی خوب می؟ رحمت رئیس. سلامتی. رحمت. سلام. این چی ظفر جان؟ یک دو ساعتی گرفتی به ما کم ترک همین موسیقی گیرم خونه برام. رئیس این موسیقی جوخی تو میگی موسیقی ببری خونه. اینا همین موسیقی می؟ موسیقی. او موسیقی باشه شما کدوم عقل اینجا پرتوفته؟ ها؟ شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله به مالی از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها اینبی موسیقی باشه اویلا موسیقی رو برده پرتو. بله رئیس. کی میبره؟ این همین شما افشای مویس میشین. وای جونا همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه؟ اجازه نامه برای چی؟ برای کار. خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرقتی. فقط اینو گیری موسیقی گیری تیخ نکنید. آدمی خیلی نمیشه داخل. هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل. بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد. لیکن مردم همینه یاد نمیکنه. السلام علیکم. السلام علیکم بچه. شما نازمی بابا مرگان؟ سلامتی خوب می تیمی. همین مردم هم حیران داخل. خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده همین خینه همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همون موسیقی پرتافتگی من گفتم یک دو ساتیلت من گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو و گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خب بابا مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم همه کسی در مجلس محلمون دست برداشته آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی میگذرانیم بخی آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری باید میرود که بابای مرگن من ناز بشونم گپ سری باید میرود که ما همین مردم همین جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت است برای همین مبلغ خصوص جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میرگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میرگن خب ما کار رو دیدن یکی ما دعا کرده میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میرگن توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگر توقعات کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم پیشروی آبادی کردی شدیم بابا مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایش نخوردی کو؟ آخی با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چی میخورم به زلن به چکه نمیگذارد همین زنک کیم چی خودم نفر هیچ کردی سلام چی ده مرده؟ همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلام شده به من شده رفتی سلام مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چی گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی؟
میگم آتاشو میدانم کیه ویرا. تو عقل داری چی گفته ایسته تو زنه؟ من شوهری تو من مردک بود چخیلوت تا گفته ایسته شما؟ من میدانم تو مردکی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیرا. تو عقل داری جوش تو چی گفته تو چی گفته ایسته تو میفهمی؟ آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکمی شما را من میدانم که کیه. کیه؟ خالده نگمان. درست. سلام تمامی پادپیچیکای سامانه تاجستر. نشنیدم نگویید، نفهمیدم نگویید و ندیدم نگویید. اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان برای پادپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکنند. یعنی این چی است؟ رازگریش عزیزان دل، بازی با تماشابین. انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم. انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفتن امانت که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزر و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس. یعنی این همه برای شما عزیزان است. شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند. عزیزان دل چیکار کردن در کار؟ بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحبی چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم. این بازی که ما پیشکش شما میگردانیم همگی 2000 بلیت داریم، لیکن پادپیچیکای ما خیلی زیاد هستند. به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید، راحت گیرید، یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید، یعنی بخت خود رو بسنجید، با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحبی چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحبی تحفه گردید. عزیزان دل چگونه باید صاحب این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید؟ شما بلیت رو خریداری می‌نمایید، بس بر بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده با واتساپ ما روان میکنید. باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما با خود شما میرسانیم. بخت خود را بسنج، تاجستر شما را ناامید نمیگرداند. نرخ نوای بزرگ هم خیلی بلندش ده. هر چه کمی یک سمپل داشتم شکرانه خدا دو دونا بانان شید. ولی ما چی میبرم خونه؟ دو دونا بانان ما چه خونه میبرم؟ مهمون اومده سر خونه دو دونا بانان مای بیشتری میشته باشم. خدا نرخ نوای بزرگ خسته ای ایش خسته یک تاکسی یک قسم شده. نه یعنی تاکسیش هم قیمت شده، همه چیزا قیمت. نه یکم بانان داشته، یکم بگم یه بانان مدام نمیتی؟ نه بانان؟ آه سه تا شبه یک تا با مزه ها؟ یک تا بانان بوده که بله حاجی یک تا دیگه بوده اگر سه تا میشه. ما بیر خوش چرا های رحمت اکا جون یک تا دیگه نمیتونم یک بانان دیگه بوده سوم شمیتم یک تا دیگه؟ ها سوم شمیتم ولی بیر اینجا بیا میبخشی دیگه نبوده. این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره. دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی؟ چقدر گپ دادم. هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تا میبینیم. چقدر گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست. یکی نیم ساعت چیدم اینجا شدیم یگون دختر نمیگذاره. با او تقدیرم ندارم. ولی یگون کامپیوتر یگون زن. اینا سلام علیکم دخترک خوش رو.
برم یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ماکو ماکو نکه بچه تینجا آخی ای چی گپا ای تو دو یگان ستارکس های یا یگان سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میادی تو چورو کجا سمان دست خطی من میکنم من نمیکنی تینجا کجا سرستم ای خدر چی خطی زای میکنی کجا سرستم ای چو من میکنم تو نمیستی با جون دارم وکر که جود سور کنم توسی پلنگ جده باشه که هر روز با همی ساعتای 12 را خونه شون میبرم امسو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کاره در این عبید ساعت دو ای کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی نازی سازی تیجی کجا رفته سن این همی بازار دا همون بازار اپتویکو اکو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این اکا این عبید ساعت دو ای گرمیدم برو بیا پیاز آوردن فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم میفرونم خیلی چی کنم بازن ساری هم میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستل بس میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کنه کنی به زن میگردی این تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همون کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالای میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثباتی زوپارک برا قطیا شریان کلون جنگ کارش
زوپارک برم کتی شیر جنگ کنم شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری بله زنک جان یکون سوالی اصانتر یکون خویشی اصانتر خیلی مایلی یکون خویشه یکون سواله یکون وی همین یکون چیزی اصانتر بگو که خیلی وی شیر که زوپارک ره دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ؟ لبای همین تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه زندگی مونو کو یکنیم دو ماه زندگی من اولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که بمکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو میجویمت که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه و ستاره چی گفت شید آخی؟ خب چی گفت؟ چوا؟ اگه همین کمپیری مومم همین کمپیری گنجینو بونو بس نبوده بو کمپیری ماه قپیدی کمپیری ستاره را قپیدی تو پلنگ جون من ده همین کمپیری گنجینو بسای من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره ماما تجویم که بنامش دوباره چوا؟ مومم آقا همون رو گفتم که جویمش که بینمش دوباره من از ماه بابی لبای مومم خواه جرغات خو کرده بلند داد نزن ای جانش من از ماه و ستاره چی اوخی؟ اوخی مومم جرغات خو کرده بچه با یکی جرغات بیدار نشوه این ساعت چند شد که بای نو اومد حالا با پیانه بسم الله الرحمن الرحیم زورشنی شد Hoje vai trabalhar hoje. Kier? Ti?
بیا آخی من که شد 10 ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میاد 10 ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنم جون من یکون چیز نمیخورم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که باید نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا چقدر پلنگ میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که ساریخ دیبار میارم ساریخ دینی آورده این عین عبیت ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبیت روز دا میارم خچ کی کنم بازن ساری هم میشوی برام خیلی چرا مسئله کنیم مال بیستال به میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینم دلو میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمه کنی به زن میگردی این همین تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا کو اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدم کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه؟ نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی که روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хили. Мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی لچک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, вот.
حالا میوه دایکو میوه ها فروکتی میوه ها دمشکو خیلی شفتولو خیلی شفتولی لچک چی میگم یتا میوه Лук! Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? не лук не охи Из фруктов вот яблоко у нас есть. не это охи нами میوه Что это? Виноград? Вот виноград. не охи нами шафтулу охи персик меше персик меган персику неки По-моему, вы что-то хотите, персик. сами не знаете, не да? персик меган ку персику Персики. о да ну персик неки персик без одежды Что? اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو وعلیکم السلام مردک. ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی. چی گپ شده بود در خونه؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم. طفلی؟ یک طفلی افتم. یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را همیسی افتم همون سخاوت ها رزمری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمری پوتا؟ رزمری پوچای خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کو خوب کی ای پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو طفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ فهمیدم برادر نکه ما به استاد اساسا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود دیش که همین سوارک کنه وای کنه دا دارم نکه کما خرید همش کردیگه ما رئیس بابا همش گرفت دیگه همین پیاز مونده اوخی پیاز مونده مرا چی نگو میکنی بدرای نمیگزیم بگی بیا اوخی درو خوب شینه نه شما رو نمیگم همین شوگیردای اوخی پولا میتیشون خرید کردم نمیتونم همین گرنگ میکنم دیگه هاشیده که اگر داشت باشید ما در اقلا خیلی دوم نتیجه من Салон. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пиоз? 5 килограмм пиоз. Что это пиоз? Нормально объясни. Я минут 10. Раис, бил брим я буби сюда. چرا؟ Болор я буби сюда. اوخم پیاز نگرفتی اوخی؟ Пиоз мегиру. Не ки ма қитиш гауз досам, гъпи мъра не фамидоса. نفهمیدوسا؟ نه. اوروسا توجی؟ Руса. حالی به برادر زنگ میزنم ولی همینو اوخی گوش کی Лаба. همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدام ای؟ Английский. انگلیسی ها؟ هنی یکم زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسی ای تو در تاجیکستانی ازبکستانی تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار وای شاعر بهدن گفته کی کلی از یک تیزنهش روسکی
все поймет тебя при встрече. Оли не тонести гуфта пиоза. Иже био. Гаузда не тонести, а? Не. Бое курио хине пиоз, ин ами пиоз. Немеги охи пиоз бде охи. Ин ами охи. Е курушка да е. Хамиде 5 кило пиоз надоди. Что? 5 кило пиоз мегум надоди хамида. Что это за слово пьёз? Объясняйте меня. Девушка, 1 минут био. 1 минут био, ичи био. Бро. Ичи бро. Нигоҳ кӯ ёд биги чӣ хел гап мезанам. Что вам нужно? А, 5 килограмм лук вам надо, да? Завчике, завчике. Диди чӣ хел гап мезанам. Marco! Marco! Nakte. Bacha. Tinjauhi. I chiga pa itudu yagon Starex-ай. Yo yagon Sprinter-ай. Перегруз бор карди. Ба меди ту чуррук жесмон дастхати ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷай куҷо сирестоми иқдар? Чӣ ки тезай мекунӣ? Куҷо сирестоми? Чӯ ман мекунам ту намести? Бо. Ҷону дорум, ака. Куҷоду суор кунам тоси. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا Assalomu alaykum doktor. سلام علیکم یانگان azmış mı? Marhamat bit kimdi bit. Doktor, sargardonlaşın. Sargardonlaşın. Ne diyeyim? ما همین روسیه بیانگه هم ازش نیست. خب سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یا توصیه بده. یانگام هم ازش نیست؟ چی گپ شدگی؟ 3 روز میشه که گپ موندگی. ای گپ موندگی؟ گپ موندگی بود. آواز نداره. و همین ایزابلاژن از زوغ نیست. شیت ما حاجی روی خط دارو ننویسیم اخیه؟ دارو نه دارو هم ننویسی دکتر جان. دارو ننویسونم؟ نه. برای چی؟ آخه دارو ننوشتن دکتر جان، دارو ننوشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست. اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا گفت بعد هم دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح داره ای بگه بگونی تو بگره خودت янгара бар хона да мону то бегара хона нара фаҳмидӣ соат 12 шав меша ку баъди соати 12 шав 1 стакани 200 грамма арақа бихӯ ана ба хона бира овозабинда тамом ман зафарҷон фикри аниқда омдагиём ин хеле дига ҳар дафъа қатите рафта кор карда азоб кишида пула меёри ҳам орд бихар равған бихар качка бара пиёз бихар ҳамро тамом мекунад не ки ҳаму гап ҷура ма бизнес мекунам бизнес охи бизнес мекунӣ ҳами ягон чи мехари бизнес мекунӣ не ки ман ният кардам ку моҳи бизнес ма ҳами моҳи бизнесе меқапам тамом баи моҳи бизнес дар ҷои хоб моҳи меша охи ака ҳами дил хоҳа ку меша агар ки ай таҳти дил бихоҳию нигоҳбин карда битонӣ меша зафарҷон ма пулма хабин бо тамом накунем дуруст па ягон ҷои кор биёбарем кор кунем гуфта нагардем ши дохи ман дига тамом намекунам ма дига ҳами пула бизнес мекунам ки ҳами пул тамом нашава ҳами пул худаш бо пул таваллуд кидан гире пул таваллуд кидан гира майла ши зафарҷон майла бо алоқа хай бо ягон закас кор поршид гавзан охи наки ту бизнес кидан гиё ма мекунам бизнес майла хоб ассалому алайкум боби салом алайкум мома ина як бора ки дига бо салому алайкум
سازی بابی جان بابا سازی آمد آمده رسید یا ها اینا کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه اکه یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی وای سینی سال شما داشتیم و ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاریگرین هیچ جاتون در نمیکنه اما اینه پول کار کردم بابی جان اما اول شما دیتی سر پا میگیریم ها موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم ها خاندان تو زن بچم یعنی چیکار میکنیم بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقتا در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقتا ایق تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی ایق شای حوالی درو میکنی یا دهتی شای حوالی بیر میمونیم انا اوش که فروختی با ای حوالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربوز خربوزه نمیشه بابی چی؟ یکی بادرینگ پامیدور میشه سلات برای سلات آخی همینو گپ مشکلیم خودی دروز کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوزه هندل آورده کو همین تربوز فلخشیده در گرمی خربوزه اون خیلی چرشیده فلخشیده خیلی میگون چوی خشیده میگه یه دو روز دیگه بده فرای خورده پامیدور بادرینگ هم خیلیه خیلی مالی یا که بزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته ما بازار بر 500 در بلاش مانده فروختنگی اما میشه که فایده میاره یا که همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه ها او مخدان میدونم چی بیزنس کنم چی؟ موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی موهی بیزنس میکنم بابی جان ماما وای موهیاتو در کجا بیزنس میکنی اکا؟ بچه نمیشه ما در این خمان حوزی موهی نداره ای او موهی چه میکنه؟ نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهی راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا کنه نه اون ماهی فرقش چیه که بادرینگ پامیدور اون ماهی با فرق نیست چی خیلی اوای چه خیلی فرق نیست این هم خیلی خوب شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موقعی تو بگرمی خیال کنه که ماهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو آو در کارای در آوی خودمون شورای بابا ویا اوقاتی مخصوص داشتین چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق خون شوربا اوقات پا خود میخوریم کو زیاد چی میبریم یکی وای تده گل بود که میخورده خوبترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش نه آخی همین شما چون مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی ماهی میشه کدام نمودی ماهی در همین آوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکو همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین ماهی ها چند نمود میشه؟ چند نمود میشه ماهی؟ چند نمود میشه؟ 2 نمود خای 2 نمود که باشه همون نمودا کدام نمود شنکو بگو خام پختگی میدونه یه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ ایوخی پلنگ میگم هوا گرمی بده پگه نمیریم تایی وای پیش چه کو او بزرگ نه پیش بزرگ داید ساونا کو باسین داره همه کسا باز میکنن نوی اکواپارک کدام باسین کو هم داو باز کنیم بریم ما باز کردن نمیتونم چی با؟ من نمیدونم ما بازی نکردم یکون وقت در خودی نیست او خونه تو در پیش اینو داره خیرو کن بود او باز کردن نمیتونی تو
چی؟ خونتون در پیش اونم دریا قیراقوم اگه با اورستان در تا چه گرفتگی هم جدا پیش بحر قیراقوم با؟ نخود تو بویز کده نتونی ولی بیز همین تخدت اخلاق زاغیونی خدت پریده میتونی گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم به بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قد کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لباس پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی وو روی لمای ای وای دختری بی سرش لچای لباسوش خب ای هوله نگاه نکن طرف پیش رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شو در خوابت میدره عقلت بیجا میشه غیر همون دیگه یگون کار بری دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگم چیکار کنم با برو که دیدی در توبه که دست بگیره بم بگی توبه که از استغفرالله بگو توبه که خیلی توبه که توبه رو توسه کردم توبه کردم ای هد تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگر یکان مکتبی عالی نخوندم بچم یکان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم نه که مخ عقل ندارم سواد ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم اگه رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شده گیان ازاشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ اینی خیلی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چی کار کنه می؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی من 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده قمقتی شبن خورده ها اینو بین چه کرده چه اینو بین اینو نگاه که ایره چیکار کردی تو 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبن خورده 2 استکان آب داده شو ها
همسایه بابا احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابع مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چه دوست میداری از سوالو میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی اوه با نمیتونم اینه بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثباتی زوپارک برا قطیا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برم قطی شیر جنگ کنم شیری کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست میداره Öyle Zanaycan. Yakın svoli olsun tar, yakın koyuşi olsun tar tabu. خیلی مالی yakın koyuşa yakın svoli yakın ve همین yakın چیزی olsun tar bu bak خیلی و شیر که زو پارک راه دوره یوخی. مردک جان لبای. خیلی کد تلفن تابگو. ها؟ کد تلفن تابگو. کد تلفن ما بگم. زنک جان. کجا در همون شهری گفتگید میرم تیپید میکنم شا. نه دومای خشرو را بفرستم دوما همون. تو پلنگ؟ لبای. هم تو نبودی پس گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخه نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخه ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر سلام علیکم یانگان azmış mı مرحمت بیت کم دیدی دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیا بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا
شما رو ببینیم یک توصیه بده. یانگام مزاش نیست؟ چی گپ شدگی؟ 3 روز میشه که گپ موندگی. ای گپ موندگی؟ گپ موندگی بود. آواز نداره. و همین ایزابلاژن از زوغ نیست. شیت من حاجی روی خط دارو ننیسم مخیه؟ اوه دارو نه دارو هم ننیسی دکتر جان. دارو ننیسونم؟ نه. برای چی؟ آخه دارو ننیشتن دکتر جان دارو ننیشتن دارو خورد دیگه یگم دیگرگونی نشید؟ نه یگم نتیجه نیست. اگه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا گفت بعد هم دارو با سلفا پیدا شد. نگون یعنی بهبودی نیست. چی؟ یا روح داره. ای بگه بگونی تو بگره. خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگر خونه نره. فهمیدی؟ خیر. ساعت 12 شب میشه کو بعد ساعت 12 شب 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا. ای آواز بینده. تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ اینی خالی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چی کار کنه می؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ سازی تینجی نغزی این همی بچی من 5 مینوت تا اینم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرس کرده خورده قمقتی شبن خورده؟ ها اینو بین چه کرده چه اینو بین اینو نگاه که اینو چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبن خورده 2 استکان آب داده شو؟ ها همسایه بابا احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا ساز تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیشتم اوخه عروبه رمون ها؟ عروبه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عروبه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایسته اکا همی خاخلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده هم خیلی برا؟ ها برا بیاکل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو او بو زفر جونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم عقل نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه ماکب نکه بچه تینجا اوخی ای چی گپا ای تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیر یک روز بار کردی با میادی تو چورو کجی هستمون دست خطی من میکنیم من نمیکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی که تیزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی
جون دارم وکر که جد سور کنم توسی نه دومای خسرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید eta apa ну это که میخریکو apa Что это? вот иди вот هذا ميوه دا يكون ميوه فروكты. ميوه دا مشكو خلال شافتولو لو чак чмига это мевай Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? не лук не охи Из фруктов вот яблоко у нас есть. не это охи нами мевай Что это? Виноград? Вот виноград. не охи нами шафтулу охи персик меше персик мега персику неки По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, не да? персик меганку персику Персики. О, да. Ну, персик, неки персик без одежды. Что? تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی ها؟ همین 1
مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی چه کردی خوردی خود تاقه خوردی و جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها اینی خیلی خوردیشه ها وای چه گوده که ای اگر ای ترک چیکار کنه می ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرس کرده خورده قمقتی شبن خورده ها اینو بین چه کرده چه اینو بین اینو نگاه کیره چیکار کردی تو 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبن خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ ای بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شید وزه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملانیر شام تو من رو پرسید وزی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیگه من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خطه نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملانیر سموخی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آمد که زن؟ حیات پیش ببر نه ما همین پول ناز میبینم پول ناز میبینم با کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز میبینم آخی برای همون شاعر گفته کو در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم پول در او کنم بگیرم میگه از نه چی دارم شاعرم پول نداشته همون نداشته ایدام خیلی گفته یه وقت کرده پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی راه داره؟ یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو آخی؟ مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا را کجا میخری؟ این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچم خیلی چیکار کنم آخی زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پله دوست میدارم پله خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پله دوست میداری یا زنه پله دوست میدارم ما پله دوست میدارم زنه نه چواکو پله دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات میشیدی با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های بچی گم میشه کن آخی؟ ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو؟
همون دخترکای پلدوزدار کو خودشان مرا کفته میابن وا من تره به عقل میگفتم و این ایمر به عقلی کو ای شکری اینه بیا بچه جون اینه بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم میگم موسفید چی داشت موسفید میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خانمان راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمان رسیده ماخی این نکی موسفید میگم که با بهانه امی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوشرو کردین موسفید ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفید این سویتوشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ایس هم دیسه موسفید ایوس هم دیسه ای موسفید ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتیم گود طرفی گردشی گایی قدی رفتیم ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی دیگه شروع کردین هم موسفید همون چاینیک دیدم کو مانک ممکن دستم در کرد چاینی که دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چاینی که چای دم که ای چای به هزار سر شم این موسفید با پیولوغاش هم چینی خود چاینی که ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ای خدا ای رو آواد ترکنه ای خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه الا کامپیر جون الله بای هوش خیال تا همون منظرهای دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت دادی موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنه های دام که همین سوید مادیان گیریون کردن موسفیده چی تو خوشرو کردن ها اینه دیدی این مدنیتی نوایی آخی بچه الان که بچه رو فراموش کردنی زفر جون این آوادی ها همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برانده بچه من نوی مسکوه آمده قدمات مبارک این همون خانور درمان همون باغ راغ این حالی با همسه نکی حولیا ما سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکردیم بچه حولیا که هم ما رو سیمین کردیم که دیگه لای نشوه همش وجودم یه صفحه سیمنتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند قمی زور ما رسید همین آواد کرده اومده سه این یکی زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تو ای اوج راکی کردی تو ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هماخی چه خیلی آمدی 4 ساعت ولی ای مسکوه 4 ساعت آمدم با چه میگن موسفید که ای جو تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت آمدم من همین سمالیات بلیت خریدم سمالیات این قنداش از الله چی بعد تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی ایس ها ایس پویس خیلی رفتم پویس خیلی باور که 4 سوکه رفتم چوه این خدر دیر آخه من همه ایجا برامدن با این در ازبکستان با این شفی پویس چیکاره داشته قطعی و چاق اوج برامده که با ترکمنستان برامده بیمون او ترکمنستان با اقام هم خدمتی دیگه داشته چی داشته او قطعی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایجا استبس نکردیم همه قزاقستان برامده او بچه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته قزاقستان هم با اون جمع هم خدمت داشته با یا که ببهانی همو هم خدمت خشت دوباره خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز نقص او طرف چی اسمالیات قطعی آمده نه اسمالیات او طرف چند روز ده آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی اسمی یوخی همی ما تو رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخه تم آمدی
رفتم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که آوسو 4 ساعته ای گپ پیلوچ ها همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از صناف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در اومد همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریبتر باشه اوس راه نیشه اونو بود بچم نه از صناف که نکرد یگان جا نیستاد با همو مرده که خوب دایلوچی غمی همو که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی با اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت شا بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سمالیات نمیخریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هماخی عاشقان هر چند مشتاق جمال دلبرند دلبران بر عاشقان از عاشقان عاشق‌ترند عشق می‌نازد به حسن و حسن می‌نازد به عشق آره این دو معنی عاشقی یکدیگرند چشمان داری سیاه‌تر از بال مگس داغ دل ما شدی و یاری همه کس گر نیک باشی وفا بکن بر یک کس او دریا نیستی که دست بشوید همه کس گنجینه جان بچه گفتنی در گپم گوش کده همین مکو یکگون چیزی دنیا کم نیستم ما این همین خونه کاتیجه کو من 4 سال پیش ساختگیم زیر تجا 10 خونه داره همه تمامی اسلوبیاش قطعه یکون کم بودی نیست در مرکز شهرم خونه خریدم سکسیا خریدم من 3 خونه خرید برایم کم بغل دم ششلیک هم اوقات میشه خریدم انا میگن جون خای اکه ماشین همین پیش من دارم پرادا هم دارم همون مرسدس هم دارم خای لکسس هم دارم 3 تا ماشین دارم بس 3 اخی شما میکنم ماشین بسرعه انا فقط همین کو گنجینه جون خای به مقصد همین گیر ما همین یک کم بودی دارم یک چیز ندارم چی نداری؟ یک چیز ندارم همون یک چیزی که تو نداریش همین ما کو گنجینه جان همین زن ندارم این همین اگر شما راضی شوین کو اگر شما راضی شوین شما راضی باشین کو ما صاحب زن میشم او اینا ما راضی برا زن بگی یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیر پاد بود ها؟ معقولت بود یافتی؟ همون را ای پیش اینمی دروازه یافتم رزمیر پوتا؟ رزمیر پوچه خودم چند خودم گاب نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش دیکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیر خطه معقولشی؟ زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا خیا؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان شده باشین کو تگ دیوان این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه من آمده است
ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چیکار کنم همون بارو نمیاری آخی هی پیاز که باید نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا چقدر فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چیکار نازی سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز البته روز دم میارم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بیستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم ما دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی اینه همین که دم اقله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدم کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان‌تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنیم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه میشه نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلان؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم هم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده یک روز گرم و سرد دارد چمن گلهای سرخ و زرد دارد کجا دانند به دلها دل ما که هر یک خنده ما درد دارد ای دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست مردم گویند به هیچ خواهی یا دوست ای بیخبران به هیچ با دوست نکست بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر دوستان عزیز همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپلنگ
تیجی را تماشا میکنند بهرشان بهر آنها رساندنیم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند یعنی در روسیه بزرگ در دیگر جای ها بس همین شما میرسونیم که من بعد در همین کانال بنده شما میتوانید صحنه‌چه های حجوی سرودهای حجوی سرودهای عاشقانه صحنه‌چه های روسی و اینچنین کلیپ و من باز چی میگم فیلم های کوتاه متری مسکوی و فیلم های تربیوی یعنی کوتاه متر رو در همین کانال توپلنگ تیجی میتوانید تماشا کنید. با کابل جان بهار است دلکم بقرار است عزیزم پشت یارم مرا یک گل بهار است. تماشا بکنید توپلنگ تیجی با شماست. نه جوربورا در تایپو پرداختگی هم اویلیک میشه با دویده میویم با کابینتی مرا که اویلیکم بتین نه جوربورا پرداختیم خب ای زرگل بیای جای جوروب تبگی ایجا ای چی حاله ای چی احواله همه چرکینی را آورده این در ایجا یگون جورا نرفته این جوروب پرتایی را شما فقط میدونه بعد اویلیک شید دنگ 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 بعد های کابینتی مرا میدوه خدا بگیره کاراتون که هم خیلی کار کنی باشه بودکای شما چی برد میگیرن هیچی نفهمیدم مامی صدیقه السلام بین پولی صدیقه آورده مو پولی صدیقه بیاره خشرو نگاه میکنن کودکان شما را خشرو نگاه میکنن اون اونجا بازی دارن و چسکه بازی دارن نبریم بگیرین امروز صبح نگاه میکنیم گفتیم برای همه خب بین مالی ما کابینه دمیشم بین مالی بین نبیم مالی ولی می اخمقگریشون ردی چلو بینن چی میگن من جور بینه وای سانجای بابا چی بودی در صدیق چی کارگر بودی؟ ما خراولم رئیس کو خراولم اینجا خراول بودی ها؟ خراول؟ پیشای воспитательницу میایم با سر اویلیکا خیلی پیش واسپیتاتلیچو آمده اویلیکا گرفتی اویلیکا گرفتی و رفتی نوشیدی خراو ولی ما ترای امروز پاگه کو دست میکنم ایکو خیلی اویلیکا را گرفتی و رفتی عرق نوشیدی عرق نوشیدم رئیسا اگر اویلیک ما بیشتر میدیدی کو یگان اوقاتم نخوردم این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همی ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده استه ای کن ای دستی منم از ما ایران میدونم چی کنم همون بارو نمیاری آخی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی ناز سازی تیجی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آوردن فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بیستول بس میگم که همی خیلی زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم ما دلو میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن
همسایه میگی؟ ها همسایه همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمک کنی بزن مگردی هم این همین تیدا مقله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمام کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که در همه کارات میکنی میخیزی با ایدم کرد میشی آسانه فهمیدی؟ بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنیم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی که روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید eta apa ну это که میخری کو apa Что это? вот иди вот هذا ميوه دا يكون ميوه فروكты. ميوه دا مشكو خليها شافتولو اخي شافتولي اللي تشكل شميغا это мевай Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? не лук не охи Из фруктов вот яблоко у нас есть. не это охи нами мевай Что это? Виноград? Вот виноград. не охи нами шафтолу охи персик мешек персик меган персику неки По-моему, вы что-то хотите, персик. сами не знаете, не да? персик меган ку персику Персики. о да ну персик неки персик без одежды Что? روزی گرم و سرد دارد چمن گلهای سرخ و زرد دارد کجا دانند به دلها دل ما که هر یک خنده ما درد دارد ای دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست مردم گویند بهشت خواهی یا دوست ای بیخبران بهشت با دوست نکست بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر دوستان عزیز همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپالان تیجی را تماشا میکنند برایشان برای آنها رساندنیم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند یعنی در روسیه بزرگ در دیگر جای ها
ба саҳми шумо мерасонем ки минбаъд дар ҳамин канали банда шумо метавонед саҳначаҳои ҳаҷвӣ, сурудҳои ҳаҷвӣ, сурудҳои ошиқона, саҳначаҳои русӣ ва инчунин клипу мана боз чӣ мегӯям филмҳои кӯтоҳметраи масакавӣ ва филмҳои тарбиявӣ яъне кӯтоҳметраро дар ҳамин канали Топаланг ТЖ метавонед тамошо кунед. ба Кобулҷон баҳор аст, дилакум беқарор аст, азизам пушти ёрум маро як гул баҳор аст. тамошо мекунед. Топаланг ТЖ бо шумост. Макъуб. Бача. Тинҷа охи. И чига паиту ягон Старексай ё ягон Спринтерай. Перегруз бор кардӣ. Бамеди ту чуруку жесмон дастхати ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷа киҷо сирестоми иқдар? Чӣ ки тезай мекунӣ? Киҷо сирестоми? Чӯ ман мекунам ту наместӣ? Бо. Ҷону дорум ака, киҷоду суор кунам тоси. این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا نوبت تا بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری ترا میبینیم و با گپ تیتا میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترا یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Меводай, кохи мевай, хели. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, они мево дайку мевоҳо. Фрукты? Мевоҳо да мешаку хеле. Шафтоли лучак чӣ мегӯям? Это мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, нами шафтолу, охи персик мешен. Персик меган, персику, неки
По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, Не да? персик мегам, ку персик. А, персики. О, да. Ну, персик, неки персик без одежды. Что? Состинг. ها؟ این سیمن بلوک در کار بودم سیمن بلوک آوردیستم. آخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شهر نیست که سیمن بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمن بلوک همون. چخیر؟ آنم خیر. دری عربه ده سیمن بلوک همون. اکه های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمن بلوک هایست بگیری عربه رایسته. اکه همی خواهلت قدی تو دونا شدی؟ آخه خیلی پلنگی بیاکل ده. خیلی. هم خیلی برا؟ ها برا. بیاکل. اکه همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکه. مردک میگم که مردک جان مرا دوست می‌داره رابع؟ مرا دوست می‌داریم واه همه خیلی دوست می‌دارم که یک دنیا دوست می‌دارم تا یک دنیا چی دوست می‌داری؟ از سوالای می‌تیگی؟ هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست می‌داره این یا سوال خطه بده یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمی‌داشتم تو رو می‌گرفتم راست میگی آخه بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست می‌داری اثبات کدام میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کاری زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم شیر کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست می‌داری البته زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر خیلی مالی یکون خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ در خونه چی گپ شده؟ یکم گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یا بار گفته بودم یا پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را هموسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوتا؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان
دیگه مرا جنگ نمیکنی یا چی با جنگ؟ نه خم جنگ ول دیگه هیچی نمیدی مرا یا ای زنا جان زنا اگر تو همو توفلی و همین کامبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بچاره اگه مرمه زورم نمیرسی که درونی جوار بکشون پرورم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیموی سرش برداشتن تگی سرش دیگه سنگ موندو اونجا به چی میافتن بولیش نیو میگن مای دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیا تو پلنگجو رفتیم خانه برید لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبدی من قطعی دوستا بودم دوستا خیلی بودم کم سرم دار همین افتو گرم باشه یا بچه تو همین قطعی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شیدن در کاره چوا؟ و یا خیلی خودش دوست نگیری نه که در اصل و مقصدی دیگه داره یا بچه دیلا یاران 3 قسمند اربیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بده از در بیرونش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی رو به دست آر وای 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 و جانش جان بده گر میتوانی فهمیدی؟ فهمید اکل دوستی نانی خیلی اکبر همون خانت عبید کردی میایه میخزی میره این مونا عبید کرده مخیر خیلی بود سلامت باشه بچم سلامت باشه بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست نگینه که باید تو راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جوار خور رفتگی انا با قطیش میشینی که هم یک بگی میشوی عرق خور همون دری جوار خور رفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جوار ده بگو به اخلای چیه؟ اوهو تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم خیلی میفهمی همون دوستا هم 3 نفر میشه گفتی که میدونم میدونی چند نمود ایتا که باشه آدمی مسته ای آدمی هوشیار چی خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چخیلی میشه چخیلی حرکت داره که تو میفهمی که همون مست های چخیلی میفهمی آدمی مست ها گوش که بابی اینه مثال میگیریم مثال گب این همی دوست طالبه رو دیدی اینه دوست طالبه کو این همی دوست طالبه رو دیدی آن همی دوست طالبه دیدم در چشمی آدمی مست کو 4 متر آی جد یک تا استالبای کو حد تو پلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو عیبی میاخی این امنه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میدید سیمین بلوک تو کاری نمیفروشی خیلی سالدان رو عیبی میچه با تو میمونی چی پستن کوکو؟ میبخشید دردون میبخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچ خیلی گوزی دستی تو؟ هنگی میمون اپکیم نکن میمونی چی؟ خیلی هم ننگی گوزدک خیلی حقورات نکنه اونو باقی جو برو بید چی گپ شیر؟ ها؟ چی گپ شیدن میگم سیمین بلوکات سادا دنرا
سیمن بلاک سعودان رفته همین شیف اومد گر وای شما سیمن بلاک جام کنین جون استاد برزین و خد مردم نخور ای بیمون چه گونه داره با یگان چینی آوردم دست خول قیتمون نرفت دیدم که هیچ چینی آوردی با پول نستا نستا کی نستا اینا که همین راد اومدن دو همین سر یک دکی دیگه وایرون کرد یک کیفتم دا کیفتش زد بخشش پرسید میگم معمولی چیزی اوخی باتم پیش نگاه نمیکنی اوخی اوخی دفته کری همون کی سعودان نرفت سیمن بلاک یگان مایدی چادی بیارم نه آردای نه راوگن نه کچکل نه پیازا گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغری تو میمونم اوخی نه هیچی نیا وردی با خالی هم دیگه چیکو اوخی کجا دارم موسفه کتاب خونده سیوه یه منوت من میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه منوت کار دارم برای یگان چای پای دم که گفت افلاطونی دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و صد حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بیمرد و خوب شد دانا بیمرد و روی نادان را ندید مردنی دانا به از یک دم به نادان زیستن حقارت نکنه یه دینانگی بودن نخود تو من حقارت کنیه این چی گو پایه سلام علیکم بابی و علیکم بر سلام ها تاقی کو نه تاقی نه الا وقته الا همه تو نیستی قطعی فکر خیالم یا جوییم تاقیگی می حس نمیکنم الا وقتی تو میایی همین خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم نخلفه همین یک کیفتم در کیفت زده بده شرط تو من حقارت کنی بگو در همین افتاوی گرمی نخو آدم حقارت کنه حقارت کرد اینم یک کیفتم در کیفت زده یک قد من یک همین گربه قد همون رفته جا بچه یور کیفتم در کیفت زده باید خلایی میمونی پشو نگاه کنی فونگی گاوزده میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا؟ مرا دوست میمون گفته سب یا سانگ گیریتم که همین گریخ را مزدم در همین فرق سرش جونش میرم آدم یا ایتو خوشرو احمد دادیشی چشماش کور نبود بچی یاش اگه جا کوره فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید بچه بود ترا ای میمون فرق نکرده من بوده حیرانم مخی حقارت میمونی با دو بار سه بار گفت میمونی پیجه نگاه کنی یه دودار میبخشی میگم میمونی گفت که سنگ گریتم گریخ رفت خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین مامام اخی خوب همین مامام یبر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم های میمون پیدا شده گو همین کتوی زولو همین مامام گفت اخی با همون گپ تای چی؟ آدم های میمون پیدا شده اخی مامان کتابی زولوگیا گفت ما وقتش خوندم گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای مامان گفت که بود خیلی خونده بودیم آدم ای خوب پیدا شد دیگه خیلی مامان هم خیلی گفت که مامان رو گفته بود خیلی این خودت تصور کن اینه اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون برای کی؟ میمونای حاضر با عقلن وای انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بچاره اگه مرمه زورم نمیرسی که درونی جوار بکشون برارم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیلی موی سرش برداشتن تگی سرش دیگه سنگ مونده اونجا به چی میافتم بالش نیو میگن می دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود
اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیا تو پلنگجو رفتیم خانه بریم لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبودی من قطعی دوستا بودم دوستا خیلی بودم کم سرم دار همین اخصاب گرم باشه یا بچه تو همین قطعی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شیدن در کاره چوا؟ و یا خیلی آدم خودش دوست نگیری نه که در اصل وی مقصد دیگه داره یا بچه دیلای اوران 3 قسمند اربیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بیده از در بیرونش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی را به دست آر وای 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 و جانش جان بیده گر می توانی فهمیدی؟ فهمید اکل دوستی نانی خیلی اکوای امو خانت عبید کدی میایا میخدی میره این مو عبید کرده مخیر خیلی بود عبید کرده سلامت باشه بچم سلامت باشه بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست نگینه که باید پر راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جور خور هفتگی انا با قطیش میشینی که هم یک بگی میشوی عرق خور همون دری جور ده خور هفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جور ده بگو به اخلای چیه؟ اوهو تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که چه خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم چه خیلی میفهمی من دوستا هم 3 نفر میشه گفت که میدونم میدونی چند ایت که باشه آدمی مست ای آدمی هوشیار چه خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چه خیلی میشه چه خیلی حرکت داره که تو میفهمی که اونم مست ها چه خیلی میفهمی آدمی مست ها گوش که بابی اینا مثال میگیریم مثال گپ این همی دوست طالبه دیدی اینه دوست طالبه کو این همی دوست طالبه دیدی آن همی دوست طالبه دیدم در چشمی آدمی مست کو 4 متر آی جد یک تا استالبای کو حد پوپلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو با عیبی میاخی این همینه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میریدین سیمین بلوک تو کاری نمیفروشین خیلی سالدان رو با عیبی میچین با تو میمونی چی پستون کوکو؟ ببخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچھ خیلی گازی دستی تو؟ هنگی میمون اپکیم نکن میمونی چی؟ خیلی هم ننگی گوزدک خیلی حقورات نکنه اونو باقی جو برو بیدی چی گپشی؟ چی گپشی داد میگم سیمین بلوکات سودا نرفت سیمین بلوک سودا نرفته همین شیفمان گر وای شما سیمین بلوک جمع کنین جون استاد بریزین و خود مردم نخوره ای بیمون چه گناه داره با یگان چینی آوردم دست خول قیتمون نرفت دیدم که هیچ چینی آوردی با پول نیستن نیست آخی نیست اینا که همین راد اومدن داخل همین سر یک دکی دیگه وایرون کرد یک کیفتم دا کیفتش زد بخشش پرسیم میگم معلومی چیزی او خیلی باتم پیش نگاه نمیکنی آخی دستی کری همون کی سودا نرفت سیمین بلوک یگان مایدی چایی بیارم نه آردای نه روغن نه کچکل نه پیازا گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغری میمونم آخی نه هیچی نی آوردی با خالی هم دیگه چی آخی کجا موسفه کتاب خونده سیوه یه مینوت میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه مینوت کار دارم برای یگان چای پایدم که گفت افلاطون دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و 100 حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بیمرد و
خوب شد دانا بمرد و روی نادان را ندید. مردنی دانا به از یک دم به نادان زیستان. حقارت نکنه دینانگی بودن نخود تو من حقارت کنیه این چی گفته؟ سلام علیکم بابی. و علیکم بر سلام. ها تاقی کو؟ نه تاقی؟ نه الا وقته الا همه تو نیستی؟ قطعی فکر خیالم یا جوییم تاقیگی حس نمیکنم. الا وقت تو میایی همه خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم. نخلفه همه یک کیفتم در کیفت زده بوده شرطت تو من حقارت کنی بگو در همه افته و گرمین خود آدم حقارت کنه. حقارت کرد؟ اینه یک کیفتم در کیفت زده یک قد من یک همین گرد و قد همون رفته بیا بچه یوز کیفتم در کیفت زده باید خلای میمونی پشو نگاه کنی فونگی گاوزده. میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا؟ مرا دوست میمون گفته سر یا سانگ گیریتم که همین گریخ را مزدم در همین فرق سرش جونش میرومدم. یا ایتو خوشرو احمد دادیشی چشماش کور نبود. بچی یا شاگی جا کوره فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید. چشماش میدی بچه بود ترا ای میمون فرق نکرده. من نموده حیرانو مخی حقارت میمونی با دو بار سه بار گفت میمونی پیچه نگاه کنی یه دودار میبخشی میگم میمونی گفت که سانگ گریتم گریخ رفت. خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین مامام اخی خوب همین مامام یابر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم ای میمون پیدا شده گفت ای کتوی زولو همین مامام گفت اخی با همو گپ تای چی؟ آدم ای میمون پیدا شده آخی مامام ای کتابی زولوگیا گفت ما وقتش خوندن گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای مامام گفت که بود خیلی خوند بودیم آدم ای خواب پیدا شده دیگه خیلی مامام هم خیلی گفت که مامام رو گفته بود خیلی این خودت تصور کن اینه اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون برای کی؟ میمونای حاضر با عقل انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابه؟ مرا دوست میداریم ایوه همه خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم نه اومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی با نمیتونم اینه بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برم قطعی شیر جنگ کنم؟ شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری بله زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر خیلی خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای
خیلی کد تلفن تا بگو. ها؟ کد تلفن تا بگو. کد تلفن ما بگو. زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا همین باور که همین جورو خجروی خوب نیستن ده همین نمیخورو میگم مخیم مجبور میکنه 50 تا بخور 50 تا بخور 50 تا میخوری با 100 تا بخور 100 تا میخوری 200 تا بخور اوخی چی مر بوزبالو میبینین 500 گرم 500 گرمه نمیگم میگم من دین عمرو من مصفید خفه نکرده باشم السلام علیکم بابی و علیکم السلام بابی سازن تینجین بخشش همین دین مستم مست همین چشم میبرم که اومدم گذاشتم به پیش ما رفتم سلام دادم ندادم چیکار کردم نمیدونم به حرمت چی دیده اندک ای بچم ای طرفی خودت نسبتی می یگام به عدمی شدگی نیست چی؟ وقتی که تو پیش ما آمدی کو حالی تگی چشمت سیاه نبود با شوی بهده نگفته کو عاشقی مکن که عاشقی بدبخته عاشق به مثال جمعه نورخته عاشق که شدی میگی همین دنیا ایمای ده ها گوه بینی گوه نبینی سخته نه بگم نه که زور شعر میخونی ها اوه ما بسیار شعر میدونم ها شعر میدونم که من که بابا خونم تو پلنگ این خمون چند قدر شد که یه جاییم چند قدر شد؟ چند ماه شد؟ 8 ماه شده 8 ماه شده 8 ماه 8 ماه پرشید این ماهی نهم شد اوه این همین 9 ماهگی میدرویا اکر سختی بعد دوست میداری مرا ایزنتی اکادم ها اوه میدونم نه من تو رو دوست میدارم آخه نکی تو پلنگ ببای امیه سوال بتم تو ممکنه با 10 سوال بته؟ یا که ما قوقام سنی تو اینو خالی کنم کوکوتا اونم خالی کنم با تو مرا جنگ میکنی نه چو جنگ میکنم جنگ نمیکنی با یکی تو زنگ بزنی که ما تلفن ما نبردارم با تو مرا جنگ میکنی برای تلفن برداشتم ها جنگ نمیکنم نه یکی ما تلفن ما بکشم یه هفته گیران نکنم با تو مرا جنگ میکنی ای نه چو جنگ میکنم خیلی هفته توقعات میکنم چو جنگ میکنم جنگ نمیکنم یکی هر دمان خارشیم با ما بیام بگم بیا گشت و آشتیشیم با تو مرا جنگ میکنی ای نه اگه برای قریش دان باشی جنگ عموما جنگ میکنم جنگ نمیکنی تو پلنگ یکی میگم اونمو جورو تاینامو کو لکسوس داره ها یکی من نمره همو رو بگیرم زنگ بزنم قطیش گاو زنم با تو مرا جنگ میکنی لکسوس دور زنگ بزنی ها نه ما عموما تر یگون چی نمیگم ای راستی؟ جنگ پنگ یگون چی نمیکنم این همین پروستا یا لیتر کسلاترا ای بالای سرت میریزم وو نه چند شدی پردم این ساعت چند شد که بای نوومد حالا با پیانه هم بسم الله رو نزداشتن شد وای
Pierre! Tii! بیا آخی میمون که شد 10 ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میاید 10 ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنک جان من یکون چیز نمیخرم سرم ما خواهد دارم تو انا اینجا خوکه مدد اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اخون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمری پوتا؟ رزمری پوچه خودم چند گپ نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخیا؟ چی با جنگ؟ نه اخیم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا اخیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو طفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگی هست چی؟ این ساعت چند شد که بای نو اومد حالا با پیانایم بسم الله الرحمن الرحیم روشن شد Pierre! Tii! بیا آخی میمون که شد 10 ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میاید 10 ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنک جان من یکون چیز نمیخرم سرم ما خواهد دارم تو انا اینجا خوکه مدد زنک حالا بای مردک سادی تینجی رحمت خودت سادی نغز آمدی مردک گوش کن بگه خونه مهمون میاید او خود کرنده کن فهمیدی؟ مالی مردک چی او خود میکنه مردک؟ های همین آش میشه آش ما بر اینجا رو میشو مردک تی سعودی تو آش میکنی ما آش میکنم خودت میکنی خودت مرده میکنی همه چی رو میتیار میکنی تو آش میکنی آش نمیشه
شوربا میکنه نه دفتی شورباتا ها شوربا در کار نیست چی میکنه مگنه خیلی یکون اوقاتی مهمون ده چخیلی اوقات میکنه برای مهمون ای بابی ندونید تو خودت خشور میکنی نه نمیکنم خیلی تخم بیران نکنی ما تخما رو میارم تو بیران نکنی نمیشه تکبیران هم نمیشه نه تکبیران نه یکون اوقاتی همین سوز چخیلی برای مهمون چخیلی اوقات باقی ایش نمیشه اوش نشه بعد چی خیلی میکنه مخی مرا همین چی رو بیخده آوازاتون بلند آه سازی آتا تینجی مخی آتا بگه خونه مهمون میویم فهمیدی؟ مهمون نازنم در پای قدمش جانم مهمان برکت میره کی بوده اون مهمانی خوش قدم آخی کنم برادر محمود زفر ظریفی کو زفر ها همون درواز ها نمو زفر همون زفر ها دفکه یک چوا دیگه آدم میافتی همون رو مهمانی فیرا کردی نمیشه همون مهمان دموننده نمیشه باید آخی من مهمان دمونان هست نیست چیکار کنم آخی همین با خوردیم گفت که بگه خانه مهمانی میرم تو میگفتی من خوننده نیستم بگه نه ما این گفت چیکار کنم میگم با وای گفت که من میرم موسیقی چند خدار چی خبر نگرفتم برام موسیقی خبر بگیرم گفت برای خبر نگیری بگو که موسیقی نغزه میوه بگو نه نیا بگو آخی چیکار کنم میگفت میرم آخی ما همین وقتی که همین یک کس همین رو وا خوردی سلام علیک دی تر بگم خونم میرم ما بگم نیو تو تکلیف نکردی نه آخی همین در ره دیدی که اومده سر روت یعنی من نمیکنی گویا که ندیده باشی همین تا هم بگذاری آخی همین رو ما همین خیلم که میکنم وایبر مدید کن همین خیلوه کرد اول پرسیکا گفت که ما بگه خونت میرم برای میگم یا اوقات کدن در خوره برای دروازه رو محکم کن نیایی ای خوری یکی نمی حالا دو هازی بیای اتاقی این که بلند گمونزم بیای عیب نمیشوخی بفهمم یه مینوت شما بسته خانه مهمان میایم مهمان میایم اما دنگیره با شما برای قضیق شده با این همی دستکام یک خود میکنم مهمان من بیایم بخره دیگه حیات داره کو این خانه نمیایم اینا به هنری کلون مونم در کار شد شکر که هست این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرامد همون سو بزرگ میرم امروز چی گپ شده باشه انا اومده استای ای کن ای دستی من نمیگم از من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی هی پیاز که باید بشه گفتم برو بیزور کنه در عین عبید ساعت 2 کجا چقدر فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریخ دی بار میارم ساریخ دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئله کنیم مال بیستال به میگم که همی خیلی زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم ما دلو میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمه کنی به زن میگردی این همه تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا کو اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخواد کو در همه کارات میکنی میخواد با ایدم کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دا وزبینه قینه
چخه قینای نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشود چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشود سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشم نه آسانه اما اثبات کنم چه قین بشم این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی که روز بگاه بشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай, мевай. Шафтулу. ये हमें बोलूँ गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुच्चा करो मुझे मेरा वैसे это апа ну это que me хрику апа Что это? вот иди апа иди вот Вот, они мево дай ку мево хо. Фрукты? мево хо да мешаку халя. Шафтулу лучак чмига. Это мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи нами шафтулу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сам не знаете, да? Не, персик меганку, персику. Персики. О, да, на. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? پلنگجاده باشه که هر روز به همین ساعتای 12 خونه شون میبرامد همون سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم باز من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برا بیزور کرده در این عبید ساعت 2 کجا چقدر فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چیلی نازی سازی کجا رفتیسه این همی بازار دا همون بازار اپتویکو اکو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این اکا اینی عبیت ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آوردن فرور میگه هر روز عبیت روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستل میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کنه کنی به زن میگردی اینه هم که دا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت
نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا کو واقعی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همون کارات میکنی میخیز با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چقدر قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم و بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخونده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قدی کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی بو لمای وای دختری بی سرش لچای لیواز شد خب ای اولی نیگاه نکوترم پس رو اوسه نگاه کرده برو اوسه ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش میکشید شو در خواب میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کار بری دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگیم چیکار کنم با برو که دیدی در توبه که دست بگیره بوم بگی توبه که از استغفرالله بگو توبه که خیلی توبه رو توسه کردم توبه کردم بگو هد تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگرچه یکان مکتبی عالی نخوندم بچم یکان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی ما خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم میگم مخ عقل ندارم سواد ندارم چه بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم رنگی ما هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان اعضای شو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم
هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیر تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ میتی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوش رو را بفرستم دومو همه تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه؟ محخولشی؟ زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگی ها چی؟ دان دان دلگی دان دلگی دان دان دلگی دان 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 دلگی دان دلگی دان دان دلگی دان شکر
صد هزارم بار شکر دان دان دل دان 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 دل دان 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 دل دان دل دان دان دل دان شکر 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 صد هزارم بار شکر دان دان دل دان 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 دل دان دل دان دان دل دان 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 دل دان دل دان دان دل دان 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 دل دان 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 دل دان دل دان دان دل دان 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 دل دان دل دان دان دل دان شکر شکر صد هزارم بار شکر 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 دان دان دل دان دل دان دان دل دان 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 دل دان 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 دل دان دل دان دل دان دان دل دان شکر شکر وای صد هزارم بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم بر سلام تو پلنگ جان لبای دیگه ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ سه روزید که خرم گم شدی دیگه تو پلنگ آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خرت گم کردی برای چی شکر گفتازی؟ و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خیلی بچی؟ اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگل دنگ دینگل دین دنگ دنگل دین دنگ دینگل دین دنگ دنگل دین دنگ دینگل دین دنگ دنگل دین دنگ دینگل دنگ دنگل دین دنگ دینگل دین دنگ دنگل دین دنگ دین دنگ دنگل دین دنگ دینگل دین دنگ دنگل دین دنگ نه دومای خشرو را به فاسان دومو همون تو پلنگ؟ لبای هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو حالم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مگزینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای که زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تا میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان
غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه این خیلی نمیشه باید مشق کنم باشم پاهم زمین میده کپ دیگه اسمولی رفتم من باید مشق کنم باشم من همین باید مشق کنم و علیکم چلی زفر جونی؟ من همین باید مشق کنم باشم بابی پرتو شدمی چرا شد؟ بابی من همین حاضی باید زال برم مشق کنم باشم وزن میشم قطعی یکون بوکس داری؟ نه اخی شد فهمیدم نه باید مشق کنم باشم شد بای بیس پراویل میروی نه بابی من باید مشق کنم باشم من باید مشق کنم باشم آخی چلی یکون سریونوانی داری آخی نه بابی آخی نه باید من مشق کنم مشق کنم چه کنم بگی مشق کنم همین سخت مشق کنم اولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی بعدی 7 روز یا هفته میشه ولی نو زن رفت توزم بگو آخی میشه نه ات پلم اینجا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه بیا من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ من اروحای کنک میشم دیگه آخه یا باید بلان نداره کن بلان؟ من نمیشه بازی کردم نه بلان بلان بخرم اینا برای بلانی نو بخر این چی خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بلان نداشته خبره اگه نه بلان نوش بخر بلان نوش بزنی با من میشینی مارکتا بدرو گوبار ایسی باروسو کتاچا؟ با کتاچا بدریم بیونه باشه من سری میرم بلان میخرم و میونم شموختی گیره کتاچا ها تمام بله خیر کنه پکا میخوای وای من دیگه کت بوز کنم نه آکل بیچ خیر نه گنجی نه؟ بو تو ساعت 11 خوب میریدی من خوب بودم من شاوکی ندم کدوم خورم گنجی نه دیگه تو ساعت 11 خوب میریدی خوب بودم چما؟ خستم چما که خوب میری؟ کینو این دیسکی نه بروماده تماشا کردم این دیسکی؟ یک کینو زور بروماده اون تماشا کردم کتی و چمشو گنده زور بوده کینو من خیلی بلان خریدم بلان خریدم؟ ای عروبه ده خریدی ها؟ برای بیا بریم بلون هم چسبونیم کتاچه میکنیم ها؟ کتاچه میکنیم بلون همه چسبونیم میگردیم گچی میچسبونیم؟ عروبه ده آخی من عروبه را فروختم بایر خریدم عروبه را فروختی بلون خریدی؟ تو فلک دیوله نه بیا تو فلک دیوله بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تیتا میبینیم که چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با خود تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترا نگم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو حکسو نگنه اینا عبدالله ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم او
ها عروبه رمو شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه دستمیم بلوکمو چخیر؟ آنم خیر دری عروبه دستمیم بلوکمو اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگ بیاکل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بعقل اكو هميك عقل قتي تبع عقل شدي اكو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندگن که مثلا زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن نه دومای خشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها گوش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو حالم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که اخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده کنار دیدم آخی دودا بچه کنای ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودنی مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینای زور رو ببین اولی بیاخ سریال یا سریال ترکی آخی تو سریال ای 300-400 سریال آخی من این قدر روز ای که جو وقت میخونی یه گوش که همین تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خیلی نه که آخی سریال ای تماشا میکنی 300-400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال اینا تماشا که با 2000 یا 500-600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی
ایندیسکی؟ ها چواکه؟ اوخی نمی جیمی اکو جیمی جیمی همی قدر کی مثلا شکو اینمی سیگریت چیه؟ همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی؟ او Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуй. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хели. Мевай, ку мевай. Шафтолу. ये हमें बोलूँ गरम खादा ना कि बड़ा शाफ्तली लुच्चा बियो मुझे मेरा रसी होगी ये था अपा नो ये था कि मैं खरीको अपा Что это? вот иди апа иди вот Вот, они мевода, ку мевохо. А, фрукты? мевохо мешаку хеля. Шафтулу, шафтулу, лучак чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи нами шафтулу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, Не, да? персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Кино роби. Дедим, охи, дуда. Кинои Бача. турки мегани ака? ما فهمیدم کینوی ترکیه خو زورا گاب نیست Ака. به همین خمون یا گپی خمون گاودیم مصلحت کنیم موقع کای میریم چیکاری میکنیم кино رو تماشا کن اول кино رو بیت кинои зура رو ببین اولی بیاخ سریال یا سریال ترکیه اوخی تو سریال ای 300 400 سریال اوخ من این قدر روز ای جو وقت می میخلی یه گوش که همین تو خود دعایات кино تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خود кино د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اوخی سریال ای تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانتا باربارا کو 210 سریال شا ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی кино ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی кино ها نه که این کینوی ایندیسکی ایندیسکی ها چواکه اوخی نمی جیمی اکو جیمی همی قدر کی مثلا شکو اینمی سیگریت چیه؟ همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی؟ او ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم اوخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شرط نیست
اسم بلوک کتی یاروبا برداری برای دری یاروبا اسم بلوکمو چه؟ آنم خیر دری یاروبا اسم بلوکمو اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک ایست بگیری یاروبا رایسته اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل در خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بعقل اكو هميك عقل قتي تبع عقل شدي اكو بابا چه یارو برادرم نیست چو این زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چی زفرجان میشه او چو کردی تخت سریوز بعد گریسی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگفتی او چو کردی روز سریوز نگرفتی خدا چی میدونی چی گپی تینجه مامام جان کرد ما ماما جان کرد او برو همه خود سریوز نمیگیری با گفت کم بخند ای بچه گفت کم بخند امی دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد مامد گفت اوه پیشونیات اما موی سر نمونه که دیگه گفتم نه که روست میگی بعد دیگه اکنه نمیخندی نه اکنه ما دیگه سریوزی میگردیم چو اکنه؟ یکی موی سرم گشتم میروی آخی نه دومای خشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روست میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروست ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مرد گفته که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه آدم ها دیگه چی ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه اخی چوا؟ آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن
او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیده من قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگ بیاکل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بیاکل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تاکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندگنگی میشه زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیده من قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها گوش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی مونو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم
خای با اینایی магазинایی که قرض داریم ای میتیم ای заправки газ قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنم جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی مونو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که کانتر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که آی همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی магазинایی که قرض داریم ای میتیم ای заправки газ قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنم جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده او بو زفر جونی ایسوس نگاه نکه ایره بی دختر که بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین من قرض نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا کنار بی دیدم اوخی ای دودا ای بچه کنای ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی اوخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گاودنی مصلحت کنیم اوخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور رو ببین ای اولی بیوخ سریال یا او سریال ترکی اوخی تو سریال ای 300 400 سریال اوخی من این قدر روز ای که جو وقت می میخینی یه گوش که همین تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اوخی سریال ای تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانتا باربارا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال اینا تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اوخی نمی جیمی اکو جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایدهش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او کنار بی دیدم آخی ای دودا ای بچه کنای ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گاب نیست اکا
به همین خمون یا گپی خمون گوزنی مصلحت کنیم و کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول بره نیا ای اولی بیو سریال یا آ سریال ترکیه اوخی تو سریال ای 300 400 سریال اوخ من این قدر روز ای کی جو وقت میو میخلی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که ظفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اوخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شا ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چه خیلی کینو ها معقوله من کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چه خیلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اوخی نمی جیمی کو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3000 باشه با میشه دیگه $3000 زفاری جیبه ایش بیا $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشیده با خیمه میتونستن که یکون دختره که خیلی باید بگیرم اوخی توی کنم بگیرم اوخی $3000 $3000 هو نه که نمیشیده اوخی من 3000 نباشه نمیشیده وا ما دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه یکون خیشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت سکین خیت چیه دیم دست او بچه یکون برادرم نیست این زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چینجی زفرجان میشه با چو کارتی تخت سریوز نی بعد گریسی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگفتی با چو کردی روز سریوز نگریتی خدا چی میدونی چی گپی چینجی مامام جان کلمه موما جان کرد او برو همه خود سریوز نمیگیری با گفت کم بخند ای بچه گفت کم بخند امی دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد مومد گو او این پیشونیات اما موی سر نمونده کدی گفتم نه که روست میگی بعد دیگه که نمیخندی نه یکمو دیگه سریوزی میگردی چواکه یکی موی سرم گشت میروی آخی او بو زفرجانی ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروعی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردا گفته که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی میشه زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه او آدم ها دیگه چی ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار
تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نماند آخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه آخی چوا؟ آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر که بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروع بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد زی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه او بو $3,000 باشه با ها میشنه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده ها بخوای من میتونستم که یکون دختره که خواهی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 هو نه که نمیشیده آخی من 3,000 نباشه نمیشیده وا من دارم تو یکون سمپل داری با من دارم یکنیم تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سیکین خیت سیکین خیت چیه دیم دست او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروع بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد زی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروع بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد زی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه اوه زنه بزنه والا بای مرد جیبیو اوه او باز شور کردی نه باز شور کردی آخه تو چوبی خیلی میکنی خیلی مرده که جنجال نکو خیلی همه علامت شوکنی زنکا در همه کی دوست داریشان نسبت مرده چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مرده که دوست داشته خیلی باید شور بشه واقعی مرده آه خودت که دیگه شور بشه ها واقعی من میگم همون کرچکی بیارم میگم یک کرچکی بیارم که بخورم میکنی شور با یک وقت دل دیده جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مرده خیلی جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه خام شور با شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه بایش نپرسه همین همشی میکنی شور آخی فهمیدم که تو مرا دوست داری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی
برای چی مرده ها؟ نخواد تورتم شور کنی ها؟ او بو زفرجوني يسوس نيقول نك اي يدي بي دختر بي او بو يهوست جمال يزي ويري بيني اخي خشروا اي وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین ما قرض نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیونا یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چی خیلی کمپیره هفت لیمچه دادایو میگه در همین لیمچه همی هزم جوکو در هفت لیمچه چی خیلی جا میکنم آخی اینو بین همین هم لیمچه شید ای خودش علاویه ای حتی بکنم چی خیلی کمپیره اوه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجی بفراستی اوه با همین نویرشم اقلا همین دختر بیای همجد یاردم تیا دختر در سین سالشم نمی چند ساله شده حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست ایم کی میگیرش آخی ایم همون فعل اطواری مامش وای ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که آخی مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نکه ما گرفتم شکو وای یکم بچه موار ساده یافت نمیشه که همین نویری مارم بگیرن این کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی نمیشیدگی وقوقی میگفتگی ها رو که همین فلش کارتی مامشه در این مونده باشه السلام علیکم بابی مرگا و علیکم برسلام بیا تو پلنگ جان ببخش کمتر دیر کردم ها خودم لیمچه ها رو پر کردم بچه پر کردی ها گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با قدیره گفتم برام یاردم کنم که تمام شد لیمچه رحمت ها لیمچه تون چیرا بابی لبای جان بچه خیلی نمی قدر سال شد مرا میدونن میشناسن کچ موخ ها خیلی همسایه موخی مثال همسایه خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدیم با دعای خودم کلان شدی بچه خیلی شما هم چنی ما بودند آرزو کردگی سنو خلبت واه بچه می چنی تو بدند آرزوهایی که ما داشتم اینمی بد برورد این همی کمپیر گرفتم همه آرزو بدباد رفت همه آرزو برباد رفت خیلی که با بیجان همی خیلی بده دنیا خیلی یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید اخی اکی مثلا چند کشنو خور رفتیم خیلی هستن دخترها هستن نه همین 30 سالی ما هستن نکی گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده همین ما با بیجان اکی مثال عذابم کشیدی باشم هم شیدی باشم نکی همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم با بیجان اکی مثال دلی چه طرفی می خیلی نگاه داری؟ اما ترزار نکردم که دلی نوری مرا بیام ما 2 روز پس وزورت قبول نمیکنم چوه؟ تو پلنگه اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مامش وزورت میکردم بابا همین آدمیزاد شیری خان خود دیگر میگن روستایده نخو ای به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نخو تو 5 سال حیات صرف کنی
از آب کشینه که بود در خور نشوا کجا میری تو دیگه کجا میری توپلنگ السلام علیکم ای توپلنگ چی خیلی میشنم از من تینجی بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ من یه 4 تا 5 سال تو رو اومدم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بودی تو این 5 سال؟ همسایه جان باور کردم خیر از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده؟ من یه دو بار همی خاننگیتانو پرسیدم گفتم این توپلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا راستی گپ کو خوش رو نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال 5 سال من رفتم از او کشیده زبان روسی خوندم که پرواتیک میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی اینمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پرواتیک میشم ها؟ من زبان خوندم 5 سال آمدم پرواتیک میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته زنه؟ زنه؟ حالا بای مرد جیبیو او باش شور کردی کن نه خب باش شور کردی آخه تو چوی خیلی میکنی آخه مرده که جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک آه خودت که دیگه شور بشه واخی من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخوریم میکنی شور باید اون وقت دیل دیده جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مردک جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آشه گو آشی پلاو میکنی شور با چه میخوام شور با چه خوام شور باره شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هایش نپرچه همین همشی میکنی شور آخی فهمیدم که تو مرا دوست نداری میکنی تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی برای چی مرده ها؟ نخواد تارتم شور کنی ها یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نیمانه سلام علیکم زنک جو و علیکم سلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بود ها؟ مخلوط بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پود ها؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کو خوب کی های پیشم یک تا پلتوچه ندرویه هم شروع کی رازمری خطه محقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنک اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ تو پالا؟ سلام علیکم و علیکم بر سلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم
این هم بیخی استالبا دا او رختیسم کو اوخی در خونه گفتن کی تو همین استالبا بار نکنه زن نمیتیم تا تو استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا خاگنه زن نمیگیری چوا ای درخت نیست که برگ استالبا زن نمیگیری فهمیدی او دادم بگی ای بیست استالبا که برگ نمیکنه گفته با تو ماتکاز نکنی ایما اومد آخه تو فلنگ تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق رو میدونم درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگم من گوشت کردستم درباره عشق یک بوسه از آن لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بیده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه با ما در روبویات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش اخی نمیگن که همون آدم هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه پژرنیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکریده؟ به 02 وای میلیتیا اگر عشق بمرشی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنایش در کجا بدی قطع کی بدی چوا تلفن تنه میبرداری چوا تلفن کار نمیکنه جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه نه با چو کرد؟ دست چپم خورده سا دست چپت خورده سا؟ گجه پول؟ واه دستی راستم خوریده سا دستی راستت؟ ممکن یگان جورات کچی سلام میکنی معناش همیه همانش همه؟ های زکناش هست واه با چو کرد؟ پوی چپم خورده سا خواهی ممکن خونه یگان جورات میره واه به زور کدی با چو کرد؟ پوی راستم خورده سا در جانم زدی کتی پای چپ راستت بدو تز براو بازی که و همین مردم به حیران بوده مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وی کنید همه بیماری خودتون بدون که از این کسی سلام علیکم زفر جان شما نازم ساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی زفر جان یک 2 ساعتی گرفتی به من کم ترک اهمی موسیقی گیرم خونه برم رئیس این موسیقی چه وقتی تو بگی موسیقی بری خونه اینا همین موسیقی می موسیقی او موسیقی باشه شما کدام عقلقتی اینجا پرتفته ها شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله بیماری از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این نبی موسیقی باشه اویل موسیقی برده پرتو من رئیس کی میبره این همین شما افشای مویش میشین وای جوونا امو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سر بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرقتی فقط اینو گیریم موسیقی گیره تخیر نکنید آدمی خیلی نمیشه داخل هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همینه یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم شما نازمی بابا مرگان سلامتی خوب می تیم می همین مردم هم حیران داخل خوب
آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده همین خیلی همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبویی نیست میانه همین زفرجون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ستیلت من گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خیلی بابای مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم همه کسی در مجلس محلمون دست برداشت و آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت قلو رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی مگذرانیم بخی آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری باید مرمت کی بابای مرگان من ناس بشون من ناس بشون گپ سری باید مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت است برای همین ابلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میگن خب ما کار دیدن یکی ما دعا کردم میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن خب توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه توقعات کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم کم پیشروی آبادی کردی شدیم ای مرده او یک کاسه اوقات دیگه بیار گفتی آوردم ایش نخوردی کو آخه با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چی میخورم به زلن به چکه نمیگذره همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی سلام من چی ده مرده همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلون شده بیماری شده رفتی سلام مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چی گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی؟ میگم آتش میدانم کیه ویره تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه؟ من شوهری تو من مردک با چخلوت تا گفته ایستده شما من میدانم تو مردکی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل داری جاش تو چی گفته ایستده تو میفهمی؟ آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکمی شما را من میدانم که کیه خلاده نگمان درست سلام تمامی پادپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگویید نفهمیدم نگویید و ندیدم نگویید اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان برای پادپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکنند یعنی این چی است رازگریش عزیزان دل بازی با تماشابین انا چنانه که میبینید من اول پریز ها رو برای شما نمبر کنم انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفته نماند که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزور و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس یعنی این همه برای شما عزیزان است شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند عزیزان دل چیکار کردن در کار بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحب چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم لیکن پادپیچیکای ما خیلی زیاد هستند به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید راحت گیرید یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید یعنی بخت خود رو بسنجید با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحب چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلان کردیم صاحب تحفه ها گردید عزیزان دل چگونه باید صاحب این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید شما بلیت رو خریداری می نمایید
ба Сбербанки мо мегузаронед ва скриншот карда ба WhatsApp мо равон мекунед. Боқӣ он тарафаш ягон камбудӣ бошад мо ба худи шумо мерасонем. бахти худро бисанҷ. Тоҷ Стар шуморо ноумед намегардонад. нарх навои бозор ҳам хе баландеш не ҳар чеками як бисумпул доштум шукронаи худо 2 дона банан шид. вале ман чӣ мебарам хона? 2 дона банан ман чӣ хона мебарам? меҳмон омадестаи хона 2 дона банан май читари мешида бошад. худо нархи навои бозор хестай. ай иш хестай. як такси иқасум шудай. на ҳами таксишам қимат шудай. ҳамаи чизо қимат. не якам банан дошта. яка бегум я банан мадам наметӣ? Я банан? сета шава. якта ба мазая? якта банану бутака. Байла ҳоҷи. якта дига бута агар сета мешавад. Гир. Ош чава. ай раҳмат акаҷон. акаҷон яктай дига наметима? як банани дига бута сумша метум. яктай дига? ҳо сумша метум. ҳоли бе. ҷа биё. ай мебахшӣ дига набудай. имрӯз навбати ман я? Не, навбати та, навбати та. ай бача мом. ҳар кас тақдиру насиб дорад. Дина чӣ қадр духтараки хушрӯ гузашт дидӣ? Чӣ қадр гап додум ман. Аки имрӯз мебинем тақдири тра мебинем ва гап тита мебинем. Чӣ қадр гап метӣ? тақдира беки ягон духтар нест. 1.5 соат чида меҷисидем ягон духтар намегузарам. бо ху тақдирам надорам. вале ягон кампира ягон зана. ина. Ассалому алайкум духтараки хушрӯ. турам ягон гап дорӣ? не хеле нагӯ апа. гап ҳарф занӣ? не ман хеле бача нестам, ман зан дорам. хеле нагӯ. ҳай пишо нагане. ина. абдулло. Макъ наке. бача. Тинҷа охи. И чӣ гапа иту ягон Старексай ё ягон спринтерай. перегруз бор кардид. ба меди ту чуррук жесмон дастхити ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷа куҷо сирестоми иқдар? Чӣ ки тезай мекунӣ? куҷо сирестоми? чӯ ман мекунам ту наместӣ? бо ҷону дорум ака куҷоду сур кунам тоси. ҷода боша ака. ҳар рӯз ба ҳамин соатҳои 12 хонашон мебиромад, ҳамису бозор мерафт. имрӯз чӣ гап шуда бошад? ана омадестай. икон ай дасти ман намекунса. ҳоз ман ира медонам чӣ кор кунам. ягон бор намеёри охи. пиёз қимат меши, пиёз қимат меши. гуфтам бара безор карда дар айни абед соат 2 ай. куҷо чиқад фалан? меши раҳмат. саломати хуб. шумо чӣ хеле назди сози тиҷи? куҷо рафтесен? ин ами бозор да ҳамун бозори обтовикое ку пиёз мефурӯнам, каришки мефурӯнам. гуфт ки сариқти бор меёрам, сариқти ни овардай. ин ака айни абетай соат 2 ай гармидим бара биё пиёз овардем фурӯр мега. ҳар рӯз абети рӯз да меёрам мефурӯрам. хай чӣ кунам баъзан саҳариам мешавӣ. барам хай чира маслиҳат кунем моли бестол бе. мегӯм ки ами худат зан бигирӣ. зан? ман? мебинем дилам месӯза. ту ай зангирӣ оли ёши хеле ёши хеле дилмонда наша.
یا شمولی حال یاشی اوزانا میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی بزن میگردی این همین تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که درو همه کارات میکنی میخیزی با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی؟ بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه درو تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی که روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابه؟ مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم نه اومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی؟ با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم؟ شیر کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری بله زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر بگو خیلی مایل خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خسرو را بفرستان دومو همون تو پلا؟ لبای هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من ولی هم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که اخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم
خب با اینایی магазинایی که قرض داریم ای میتیم ای заправки газ قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنم جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم 40 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو میجویمت که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینمت دوباره من از ماه و ستاره چی گفت شد آخی؟ خب چی گفت؟ چوا؟ اگه همین کمپیری مومم همین کمپیری گنجینو بونو بسته بوده بو کمپیری ماه قپیدی کمپیری ستاره قپیدی تو پلنگ جو من ده همین کمپیری گنجینو بسای من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره ماما تجویم که بنامش دوباره چوا؟ مومم آقا همون رو گفتم که جویمش که بینمش دوباره من از ماه بابی لبای مومم خواه جرغات خو کرده بلند داد نزن ای جانش من از ماه ستاره چی اوخی؟ اوخی مومم جرغات خو کرده بچه با یکی جرغات بیدار نشوه چند شدی پردم این ساعت چند شد که بوینم اومد حالا با پیانایم اسم رو نایز روشنی شد بایزی با ترابلوچکو کیار تی بیا اوخی میمون که شد 10 ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میایه 10 ساعت 2 شب یکم کسی دیگه ها؟ زنم جون من یکم چیز نمیخرم سرم ما خو دارم تو انا اینجا خوکه مدد این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم باز من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کرده در این عبید ساعت 2 کجا چقدر فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چیلی ناز سازی کجا رفتیسه این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خچ کی کنم بازن ساریا میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بیستول بس میگم که همیشه زن بگیری زن ما میبینم ما دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی که میکنی به زن میگردی اینه همه
امتدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خب این نغزه اوخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمام کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی آدمی زندار اینا کو اوخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همون کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی زندار دو وزبینه قینه چقدر قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنیم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай, ку мевай. Шафтолу. ये हम बोलूं गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा गयो मुझे मेरा वैसे это апа ну это que мехрику апа Что это? Вот иди апа иди вот Вот, они мево дайку мевоҳо. Фрукты? Мевоҳо да мешаку хеля. Шафтолу лучак чӣ мегӯ? Это мева. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это охи нами мева. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи нами шафтолу, охи персик мешек. Персик меган персику неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не персик меганку, персику. Персики. О, да. Ну, персик, неки персик без одежды. Что? ягон гуноҳи моро фаҳмида чӣ боло занаки шораю ҳеҷ гап немайна ассалому алайкум занакҷон ваалайкум ассалом мардак ай хунди учат омадӣ омадам дар я ҳафтаи ман набудагӣ чӣ гап шуда буд дар хона чӣ гап шуда ягон гап шуда ҳичи гуфтуму парара мерам борка мекунам як туфли уфтум туфли як туфли уфтум ёду даста я бор гуфта будум як праздник буд гуфтум ҳами туфлира бигир ма нагирифтима ҳам туфлира мусиёфтум ҳам
همون سخاوت ها رزمری پود بودن محخولت بود یافتی؟ همراه ای پیشینمی دروازه یافتم رزمری پوتا؟ رزمری پوچه خدم چند خدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رزمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی بخیا؟ چی با جنگ؟ نه اخیم جنگ جان دیگه هیچی نمیگی مرا بخیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ فهمیدم برادر نکه ما به دوستورا اساسا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود دیشت همین سوارکه کنه وای کنه دا دارم نکه کمای خرید همش کردیگه ما رئیس بابا همش گرفتیگه همین پیاز مونده اوخی پیاز مونده مرا چی نگو میکنی بدرای نمی مگزین بگی بیا اوخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شاگردای اوخی پولا میتونن خرید کردن نمیتونن همین گرنگ میکنن دیگه هوشیدا که اگر داشت باشیم ما در اقلا خیلی دوم محیط جای نه Assalamu. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиоз. Что это пьёс? Нормально объясни. Я мед весь. Раис, бия брем я буби худе. چرا؟ Болор я буби худе. اوخم پیاز نگرفتی اوخی؟ پیاز میگیرم. نه که ما قتیش گاوز دوستم گپی مرا نفهمیدوسای. نفهمیدوسای؟ نه. اوروسای توجی؟ اوروسای. حالی به برادر جنگ میزنم ولی همینو. اوخی گوش کی؟ همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدامه؟ انگلیسی ها؟ hani yakın زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسیه تو در تاجیکستانی ازبکستانی تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار و شاعر بهدان گفته کی کل язык ты знаешь русский все поймет тебя при встрече حالی نتونستی گفته پیوزا اینجا بیو گاوزده نتونستی ها نه ای بای کوری آخی این پیوز این همین پیوز نمیگی آخی پیوز بوده آخی این همین آخی یک کوروش کده همین 5 کیلو پیاز ندادی؟ Что? 5 кило пиёз мегум надоди ҳамида? Что это за слово пьёз? Объясняйте меня. Девушка, 1 минут биё. 1 минут биё, ичи биё. Биро. Ичи биро. Нигоҳ кӣ ёд биги чӣ хел гап мезанам. Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? Завчике. Диди чӣ хел гап мезанам. Макет. Накет. бача. Тинҷа охи. И чига па итду ягон старексай. Ё ягон спринтерай. Перегруз бор кардӣ. Бамеди ту чуру кужасмон дастхати ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷа куҷо сирестоми иқдар? Чӣ қитезай мекунӣ? Куҷо сирестоми? Чуву ман мекунам ту намести. Бо. Ҷони дорам, ака. Куҷода суор кунам то охи. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا
بیا برادر بیا. السلام علیکم دکتر. سلام علیکم. یانگان azmış mı? Merhamet. بیت کم دیگه. دکتر سرگردون نشین. سرگردون نشین. ما نمیداریم. ما همین روسیا بیانگت هم ازش نیست. خب. سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یه توصیه بده. یانگام مزاش نیست؟ چی گپ شدگی؟ 3 روز میشه که گپ موندگی. ای گپ موندگی؟ گپ موندگی بود. آواز نداره. و همین ایزابلاژن از زوگ نیست. شیت من حاجی روی خط دارو نانیسم مخیه؟ دارو. نه دارو هم نانیسی دکتر جان. دارو نانیسونم؟ نه. برای چی؟ آخه دارو نانیشتن دکتر جان. دارو نانیشتن خورد نگه یکم. دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست. اگه دارو خورد برای آواز برای قرطه. برای قرطه برای آواز دارو خورد. ده سلفا کنه بعد همون دارو با سلفا پیدا شید. نگون یعنی بهبودی نیست. نیست. چی؟ یا روح داره. ای بگه بگونی تو بگره. خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره. فهمیدی؟ خیر. ساعت 12 شب میشه کو بعضی ساعت 12 شب یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا به خونه برا. ای آواز بینده تمام من زفرجان فکری انیق ده امدگیم این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده از او کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک برای بیاد بخر هم رو تمام میکنن نساندلی نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم بیزنس؟ آخی بیزنس میکنی همین اگون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام تمام بای ماهی بیزنس در جای خواه ماهی میشه آخی اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفرجان ما پل ما خبین با تمام نکنیم درست پر اگون جای کور بیو بریم کور کنیم گفتن نگردیم چی داخلی من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره پل تولد کدان گیره شیت مایلا قبوله مایلا شیت زفرجان مایلا با علاقه های با یکون زکاس کور پرشید گاوزن اوخی وقتی تو بیزنس کدان گیره ما میکنم بیزنس مایلا خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی مامی جان ماما سازی آمد آمده رسیدی ها اینه کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه اکه بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی غای سینی سالی شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاری کنید هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم خندان تزام بچم یعنی چیکار میکنیم بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقته در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقته ایق تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی ایق شای حالی درو میکنی یا 10 شای حالی بیر میمونیم انا اوش کی فروختی با حالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه نمیشه بابی شی یکی بودرینگ پامیدور میشه سالاد برای سالاد آخی همینی گپ مشکلیم خودی دروزه کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوزه هندل آورده کو همین تربوز فلخ شده در گرمی خربوزه اون خیلی چیزی شده فلخ شده خیلی میگم چوی خشیده میگه یه 2 روز دیگه بده فرای خورده پامیدور بودی نمام خیلی خیلی مالی یا که بزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گاو بیار ای هفته به هفته ما بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه ها او ما خدا میدونم چی بیزنس کنم چی؟ ماهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟
ماهی اکو ماهی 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 بیزنس میکنم بابی جان ماما با وای ماهی تو در کجا بیزنس میکنی اکا بچه نمیشه ما در این خمان حوزی ماهی نداره به او ماهی چخه میکنه نمیشه همین در اوی خودمون کو این همی کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو ماهی راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا کنه نه اون ماهی ده فرقش چیه که بودرینگ و پامیدور اون ماهی ما فرق نیست چی خیلی اوای چه فرق نیست این همی خیلی خوش شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موقعی تو بکنی خیال کنه که ماهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو آو در کارای در اوی خودمون شورای با ویای اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلا او خون شوربو اوقات پاوقات میخوریم کو زیاد چی میبریم میتی وای تو گل بود که ام میخورده خوب ترش که همه بز گوسپان بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش نه آخی همین شما چون مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی ماهی میشه کدام نمودی ماهی در همین آوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین ماهی ها چند نمود میشه؟ چند نمود میشه ماهی؟ چند نمود میشه؟ 2 نمود خای 2 نمود که باشه همون نمود کدام نمود شنکه بگو بگو خام پختگی میدونه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ ایوخی پلنگ میگم هوا گرمی بعد پگن میریم تایی وای پیش چه کو او بزرگ نه پیش بزرگ یک ساونا کو باسین داره هم ما کسا باز میکنن نوی اکوا پارک کجام باسین کو هم داو باز کنیم بریم ما باز کردن نمیتونم چی با من نمیدونم ما بازی نکردم یعنی وقت در خودی میفکرم او خونه تو در پیش اینو دریا خیراکون بود او باز کردن نمیتونی تو چی؟ خونه تو در پیش اونم دریا خیراکون میگو با اورستون در تا چه گرفتگی هم جدا پیش بحر خیراکون با نه تو باز کردن نتونی ولی بیز همین تخدت اصلاق زاغیونی خدت پریده میتونی گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم به بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چو وقت چیدن نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قدی کوچی گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی وو روی لمای ای وای دختری بی سرش لنچای لیباسوش خب ای لیوه نگاه نکو طرف پیش رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شو در خوابت میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کار دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگیم چیکار کنم با برای که دیدی در توبه که دست بگیره بوم بگی توبه که از استغفرالله بگو توبه که خیلی توبه که توبه رو توس کردم توبه کردم بگو های تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا
که از جان دوستتر دارند جوانان سعادتمند پندی پیری دانا را پندی پیری دانا را من اگرچه یگان مکتبی عالی نخوندم بچم یگان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چنی فهمیشم البته چنی فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخوام که اون مکتب عالی ده برام بخونم میگم مخ عقل ندارم سوال ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای عالی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم اگه رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتابخانه شدگیان ازشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه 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 چه؟ توبه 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 چی؟ توبه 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 کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چی کار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ سازی تینجی نغزی این همی بچی من 9-5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردیسین قمقتی شبین الدرش کرده خورده قمقتی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین؟ اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کارککی سیمین نخره ایوا مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا؟ مرا دوست میداریم ایوه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم نه اومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی؟ با نمیتونم اینه بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم؟ شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری بله زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر خیلی مایلی یکون خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا
نه دامای خشرو را دو فاسان دامو همون تو پلا؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم یانگان از میشما مرحمت بیت کم دیدی دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم شما رو بینیم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه که گپ موندگی گپ موندگی بابا آواز نداره او همین ایزابلاژن از زوغ نیست شیت ما حاجی روی خط دارو ننویسم اخیه دارو نه دارو هم ننویس دکتر جان دارو ننویسونم نه برای چی آخه دارو ننوشتن دکتر جان دارو ننوشتن خورد نگه یگم دیگرگونی نشید؟ نه یگم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا گفت بعد هم دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح داره ای بگه بگونی تو بگره خودت ینگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیلی ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای آواز بینده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چی کار کنه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قطی شبین آدرش کرده خورده قوم قطی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قوم قطی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه احتیاط کن یک کار که
سیمین نخرا ایوا ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیعقل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بعقل اکا همی که عقلت قدی تو با عقل شدی اکو او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیدم عقل نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه ماکب نکه بچه تینجا اوخی ای چی گپا ای تو یگان ستارکس های یا یگان سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میادی تو چروک جسمان دست خطی من نمیکنی تینجا کجا سرستم ای قدر چی که تزای میکنی کجا سرستم ای چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر کجا ده سور کنم تو خی نه دومای خوشرو را دو فاسان دومو همون تو پلن؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم آن با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام عليكم. Здрасте.
Здравствуй. Да, здрасте, что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. А не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хили. Мевай, ку, мевай. Шафтулу. ये हमें बोलूं गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा करो मच्छी मेरे रसे это апа ну это кемехрику апа Что это? вот иди апа иди вот вот أنا ميوه يكون ميوه فروكты. ميوه ده مشكو خليها شافتلو أخي شافتلو لچك چی میگم это мева Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? не лук не أخي Из фруктов вот яблоко у нас есть. не это أخي نمی мева Что это? Виноград? Вот виноград. не أخي همه شافتلو أخي персик میشه персик میگن персику неки По-моему, вы что-то хотите, персик. сами не знаете, не да? персик میگن کو персику Персики. О, да. Ну, персик, неки персик без одежды. Что? تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی. خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجیه؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 9-5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبین آدرش کرده خورده قمقتی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شده زه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملیانیر شام تو مرا پرسیدازی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیا من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خیلی نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملیانیر شما خی
تام کلون شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آورد که زن؟ حیات پیش ببر نه ما همین پول ناز ببینم پول ناز ببینم با کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز ببینم آخی برو همون شایر گفته کو در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همانجا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همانجا من با عمر خود در اوگار میشوم پول در او کنم بگیرم میگم ازنا چی در همون شاعرم پول نداشته همون نداشته ایدام کنی گفته یه وقت خیال کرده پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی راه داره؟ یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو آخی؟ مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا را کجا میخری؟ این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچه خیلی چیکار کنم آخی زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پول دوست میدارم پول خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پول دوست میداری یا زنه پول دوست میدارم من پول دوست میدارم زنه نه چواکو پول دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات نشیده با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیکار بشه کن آخی؟ ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو؟ خب همون دخترکای پول دوستدار کو؟ خودشان مرا کفته میابن ترى بعقل میگفتم وين عيمر بعقلك ای شکری اینه بیا بچه جون اینو بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا اینو خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم این میگو موسفید چی داشت موسفید میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خونه ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی این میکی موسفید میگم که با بهانه همی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوش رو کردین موسفیدن ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفید این سویتاشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ای سوم دیته موسفید ای سوم دیته ای موسفید ای ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتن گود طرفی گردشی گایی قدی رفتن ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی دیگه شروع کردین هم موسفید همون چاینیک دیدم کو ما که دستم در کرد چاینیک دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چاینیک دو چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفید با پیولوغاش هم چی خود چای چاینیکیه ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ای خدا ای ای رو آوادتر کنه ای خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه الا کامپیر جون الله بای خوش خیال تا همون منظرهای دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت رو دید موسفید دیدم
همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتو که در کجایه. سلام غلطی ده. الان تقبیدم بعد تماشا کردم. با همین تنهای دام که همین سفید مادیان گیریون کردن مسفیده چی تو خوشرو کردن ها. اینه دیدی این مدنیت نوای آخی بچه. الان بچه فراموش کردنی. زفر جان. این آوادیا همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برندای بچه من نوای مسکوه آمده. قدمات مبارک. این همون خانه درمان همون باغ راغ. یکی حولی ما رو سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکردیم بچه حولی اکبر هم ما رو سیمین کردیم که دیگه لای نشوه موجود هم یه صفحه سیمینتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچه این دروازه ما هم ایسری نو کردیم بچه هم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند قامی زور ما رسید همین آواد کرده اومده سیم اینه که زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تا ای اوج راکی کردی تا ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هم آخی چه خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت ولی ای مسکوه این مسکوه 4 ساعت آمدم با چه میگن مصفید که ای جو تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت آمدم من همین سمولیات بلیت خریدم ها سمولیات این قدم داشت از الله چی بعد تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی ایس ها ایس پویس خیلی رفتم ها پویس خیلی باور که 4 سوکه رفتم ها چوه این خدار دیر آخه من همین ایجا برامدم ده با این در ازبکستان با این شفی پویس چی کاره داشته خطی وای چاق اوج برامده که با ترکمنستان برامده پیشمون او ترکمنستان دا با اقام هم خدمت دیگه داشته چی داشته او خطی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایجا استبس نکردیم همه قزاقستان برامده او بچه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد او جمع هم خدمت داشته با یا که ببانی همو هم خدمت خش دوباره خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیدی 4 روز نه او طرف چی اسمیلیات قطعی آمده نه اسمیلیات او طرف چند روز دا آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی اسمی یخی همی وقتی ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخی تم آمدی رفتیم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعت ای گپی لوچ همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در آمد همین راست تاجیکستان آمد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریب تر باشه اوس راه نیشه اونو بود بچم نه از سماف کنه کرد یگان جا نیستاد همو مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی و اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیتش بلیتش نه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای همین 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سملیات نمیخریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هم آخی عاشقان هر چند مشتاق جمال دلبرند دلبران بر عاشقان از عاشقان عاشق‌ترند عشق می‌نازد به حسن و حسن می‌نازد به عشق آره این دو معنی عاشقی یکدیگرند چشمان داری سیاه‌تر از بال مگس داغ دل ما شدی و یاری همه کس گر نیک باشی وفا بکن بر یک کس او دریا نیستی که دست بشوید همه کس رنجینه جان بچه گفتنی در گپم گوش کده همین مکو یکگون چیزی دنیا کم نیستم ما این همین خونه کتیجه که من 4 سال پیش ساختگیم ویرتجه 10 خونه داره همه تمامی اصلاویاش قطعه یکون کم بودی نیست در
مرکز شهرم خونه خریدم سکسی خریدم من سه خونه خرید برایم کم بغل دم ششلیکم اوقات میشه خریدم انا میگن جنجو خای اگه ماشین همین پیش من دارم پرادا هم دارم همون مرسدس هم دارم خای لکسوس هم دارم سه تا ماشین دارم بس سه اخی شما میکنم ماشین بسرعه انا فقط همین کو گنجنجو خای به مقصد همین ما همین یک کم بودی دارم یک چیز ندارم چی نداری؟ یک چیز ندارم همون یک چیزی که تو نداری همین ما کو گنجینه جان همین زن ندارم این همین اگر شما راضی شوین کو اگر شما راضی شوین شما راضی باشین کو ما صاحب زن میشم او اینا ما راضی برا زن بگی یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوتا؟ رزمیری پوچای خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کو خوب کی های پیشم یک تا پلتوچه میبرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنجو خور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوان ای تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرامد همسو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برا بیزور کنه در این عبید حدو کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی نازی سازی تیجی کجا رفتیسته این همی بازار دا همون بازار اپتاویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این این عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز البته روز دم میارم خیلی چی کنم بعضا ساریا میشوی برام خیلی چرا مصلحت کنیم ولی بستل بده میگم که همین خود زن بگیری زن ما میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی این کده معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا کو اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی کو در همه کارات میکنی میخیزی با ایدمی کارت میشی آسانه فهمیدی بعد ایدم بیکارت میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه
این همین آدمی بیزن کو ساری میخواد همون کارای خودش میکنه در تمومش آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه بشه نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ؟ لبا همین تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری کو بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شد زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شد زندگی منو ولم تو پولدار نشده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش کن ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش کن زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده یک روز گرم و سرد دارد چمن گلهای سرخ و زرد دارد کجا دانند به دلها دلی ما که هر یک خنده ما درد دارد ای دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست مردم گویند به هیچ خواهی یا دوست ای بیخبران به هیچ با دوست نکست بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر دوستان عزیز همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپلنگ تیجی را تماشا میکنند برشون برای آنها رساندنیم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند یعنی در روسیه بزرگ در دیگر جای ها بس همین شما میرسونیم که من بعد در همین کانال بنده شما میتوانید صحنه‌چه های هجوی سرودهای هجوی سرودهای عاشقانه صحنه‌چه های روسی و اینچنین کلیپ و من باز چی میگم فیلم های کوتاه متری مسکوی و فیلم های تربیوی یعنی کوتاه متر رو در همین کانال توپلنگ تیجی میتوانید تماشا کنید با کابل جان بهار است دلکم بقرار است عزیزم پشت یارم مرا یک گل بهار است تماشا بکنید توپلنگ تیجی با شماست نه جوربورا در تایپو پرداختگی هم اویلیک میشه با دویده میویم با کابینتی مرا که اویلیکم بودین نه جوربورا پرداختن خب ای زرگل بیای جای جورب تا بگی جا ای چی حاله ای چی احواله همه چرکینی را آوردن در اینجا یگون جورا نرفته جورب پرتایی را شما فقط میدونه بعد اویلیک شید دنگ بعد های کابینت مرا میدوه خدا بگیره کاراتو نکه هم خیلی کار کنی باشه بودکای شما چی برد میگیرن هیچی نفهمیدم مامی صدیقه السلام بیم پولی صدیقه آوردن مو پولی صدیقه بیاره خشرو نگاه میکنن کودکای شما را خشرو نگاه میکنن خلا اونو
اونجا بازی دارن و چسکده بازی دارن نبریم بگیریم ها امروز سوبودنیک میکنیم گفتیم برای همه خب بیم بیم مالی ما کبینه دمیشم بیم مالی بیم نبیم مالی ولی اخمقگریشون ردی چلو بینن چی میگن من جورگونه رئیس آنجا falan چی بودی در صدیق تو چی کارگر بودی؟ ما خراولم رئیس کو خراولم اینجا خراول بودی ها؟ خراول پیشای воспитательницу میایم و سر اویلیکا خیلی پیش واسپیتاتلیچو آمده اویلیکا گرفتی ها؟ اویلیکا گرفتی و رفتی نوشیدی خراو ولی ما ترایم اسپاگه کو دست میکنم ایکو آخه همه اویلیکا را گرفتی و رفتی عرق نوشیدی ها؟ عرق نوشیدم رئیسا اگر اویلیک ما بیشتر میدیدی کو یکان اوقاتم میخوردم گجده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرامد امسو بازار میرم امروز چی گشته باشه انا اومده است ای کن ای دستی من نمیگیزه باز من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی ناز سازی کجا رفتیسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آوردن فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا سریع میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستل میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم ما دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی که میکنی به زن میگردی اینه تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که در همه کارات میکنی میخیزی با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی؟ بعد ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه؟ نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمام میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это...
Арбуз? Вот арбуз. А не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот, о. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хели. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی لچک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, они мево дай, ку мевоҳо. А, фрукты? Мевоҳо да мешаку, хеля. Шафтолу, шафтоли лучак чӣ мегӯ? Это. Мевай, мева. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, нами шафтолу, охи персик мешек. Персик, персику, неки. По-моему, вы что-то хотите, персик. сами не знаете, да? Не, персик меганку, персику. А, персики? О, да. Ну, персик, неки, персик без одежды. Что? як рӯзи гарму сард дорад, чаман гулҳои сурху зард дорад. куҷо донанд бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. ای دوست رنجی تو از آن کشم که روی تو نکست. مردم گویند بهشت خواهی یا دوست، ای بیخبران بهشت با دوست نکست. بار دیگر سلام علیکم تماشابینان نهایت گرامی قدر، دوستان عزیز، همه او تماشابینانی که در تاجیکستان زیبای من هستند و شخصا همین کانال بنده یعنی توپالان تیجی را تماشا میکنند. برای آنها رساندنم چی برادرهایی که در غریبی ها هستند، یعنی در روسیه بزرگ، در دیگر جای ها، بس همین شما میرسونیم که من بعد در همین کانال بنده شما میتوانید صحنه‌چه های حجوی، سرودهای حجوی، سرودهای عاشقانه، صحنه‌چه های روسی و اینچنین کلیپ و باز چی میگن فیلم های کوتاه متری مسکوی و فیلم های تربیوی یعنی کوتاه متری رو در همین کانال توپالان تیجی میتوانید تماشا کنید. با کابل جان بهار است، دلکم بقرار است، عزیزم پشت یارم مرا یک گل بهار است. تماشا بکنید. توپالان تیجی با شماست. Макет. بچه اینجا آخه این چی که پایی تو یگان ستارکس های یا یگان سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میدی تو چورو کجا سمان دست خطی من میکنی من نمیکنی اینجا کجا سرستمی خدر چی که تزای میکنی کجا سرستمی چو من میکنم تو نمیستی بو جانو دارم وکر کجا دو سور کنم تو خی این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم اگه روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تیتا میبینیم چقدر گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی ساعت چی دمیجی سدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو
ترام گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хели. Мевай, ку, мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی لچک بود ما چی میره رسید Это, апа, ну это, que Мехрику, апа. Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, они мево дайку мевоho. А, фрукты? Мевоho да мешаку хеля. Шафтолу лучак чмига. Это мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. охи ами шафтолу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик меганку, персику. А, персики? О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Состинг. ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم. اوخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شرط نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون. چه؟ آنم خیر. دری عربه ده سیمین بلوک همون. اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته. اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی؟ آخه خیلی پلنگ بیعقل ده خیلی. هم خیلی برا؟ ها برا. بیعقل. اکا همی که عقلت قدی تو با عقل شدی اکو. مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابع؟ مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری؟ از سوالو میتیگی؟ هیچ باوریم ناومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی؟ با نمیتونم اینه بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی
رئیس بدیم زوپارک برا قطیا شرم کلون جنگ کاری زوپارک برم قطی شیر جنگ کنم؟ شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری البته زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خویشی آسان‌تر تبگو خیلی مایل یکون خویشه یکون سواله یکون ولی همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی ولی شیره که زوپارک راه دوره یوخی مادر جان لبای خیلی کد تلفن تبگو ها؟ کد تلفن تبگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی هم نمانه سلام علیکم زنک جون و علیکم سلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اگون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و بارکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را امسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کو خوب که های پیشم یک تا پلتوچه میبرویم هم شروع کی رازمری خطه محقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی بخیا چی با جنگ؟ نه خیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا بخیا ای زنک جان زنه اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بچاره اگه مرمه زورم نمیرسی که درونی جوار بکشم پرورم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیلی سرش برداشتم تگی سرش یه سنگ موندم اونجا به چی میافتم بالش نیو میگن مای دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیاد تو پلنگجو رفتیم خانه برید لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبدی من قطی دوستا بودم دوستا خیلی بودم کم سرم دار همین افتو گرم باشه ای بچه تو همین قطی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شیدن در کاره چوا؟ و یک خیلی آدم خودش دوست نگیری نه که در اصل وی مقصد دیگه داره ای بچه دیلای یاران 3 قسمند اربیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بده از در بیرانش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی را به دست آر وای و جانش جان بده گر می توانی فهمیدی؟ فهمید اکل دوستی نانی خیلی اکبر همون خانت عبید کردی میایه میخزی میره این مو نو عبید کرده مخیر همه خیلی بود
سلامت باشی بچم عبید سلامت باشی بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست میگینه که باید پر راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جور خور هفتگی انا با قطیش میشینی که هم یک بگی میشوی عرق خور همون دری جوار خور هفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جوار ده بگو به اخلای چیه؟ اوهو تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که چه خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم چه خیلی میفهمی من دوستا هم 3 نفر میشه گفت که میدونم میدونی چند ایت که باشه آدمی مست ای آدمی هوشیار چه خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چه خیلی میشه چه خیلی حرکت داره که تو میفهمی که اونم مست ها چه خیلی میفهمی آدمی مست ها گوش که بابی اینا مثال میگیریم مثال گپ این همی دوست طالبه دیدی اینا دوست طالبه کو این همی دوست طالبه دیدی آن همی دوست طالبه دیدم در چشمی آدمی مست کو 4 متر آی جد یک تا استالبای کو حد پوپرلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو با عیبی میاخی این امنه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میریدین سیمین بلوک تو کاری نمیفروشین خیلی سالدان رو با عیبی میچین با تو میمونی چی پشتین کوکو؟ ببخشید ببخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچھ خیلی گاز دستی تو؟ هنگی میمون اب نکن میمونی چی؟ خیلی هم ننگی گوزدک خیلی حقورات نکنه اونو باقی جو برو بید چی گپشی؟ چی گپشی داد میگم سیمین بلوکات سودا نرفت سیمین بلوک سودا نرفته همین شیفمان گر وای شما سیمین بلوک جمع کنین جون استاد بریزین و خود مردم نخوره ای بیمون چه گناه داره با یگان چینی آوردم دست خود قیتمون داره دیده سم که هیچ چینی آوردی با پول نیستا نیست آخی نیست اینا که همین راد اومدن داخل همین سر یک دکی دیگه وایرون کرد یک کیفتم دا کیفتش زد بخشش پرسیم میگم معلومی چیزی او خیلی باتم پیش نگاه نمیکنی آخی دستی کری همون کی سودا نرفت سیمین بلوک یگان مایدی چایی بیارم نه آردای نه روغن نه کشکل نه پیازه گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغری میمونم آخی نه هیچی نی آوردی با خالی هم دیگه چیکار آخی پیشده موسفه کتاب خونده سیوه یه مینوت من میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه مینوت کار دارم برای یگان چای پایدم که گفت افلاطون دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و 100 حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بمرد و خوب شد دانا بمرد و روی نادان را ندید مردنی دانا به از یک دم به نادان زیستن حقارت نکنه دینانگی بودن نخود تو من حقارت کنیه این چی گفته سلام علیکم بابی و علیکم بر سلام تاقی کو نه تاقی نه الا وقتی الا همه تو نیستی قطعی فکر خیالم یا جوییم تاقیگی می حس نمیکنم الا وقتی تو میایی همین خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم نخلفه همین یک کیفتم در کیفت زده بده شرطت تو منو حقارت کنی بگو در همین افتا و گرمین خود آدم حقارت کنه حقارت کرد اینه یک کیفتم در کیفت زن یک قد من یک همین گرد و قد همون رفته بیا بچه یوز کیفتم در کیفت زنی باید خلای میمونی پشونی گاه کنی فونگی گاوزده میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا؟ مرا دوست میمون گفته سب یا سرانگ گیریتم که همین گریخ را میزدم در همین فرق سرش جونش میرومد
یعنی تو خوشرو احمد دادیشی چشماش کور نبود بچی یاش اگه جا کوره فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید چشماش میدی بچه بود تر ای میمون فرق نکرده من نموده حیران مخی حقارت میمونی با 2 بار 3 بار گفت میمونیم پیجه نگاه کنی یه دودار میبخشی میگم میمونی گفت که سنگ گریتم گریخ رفت خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین مامام اخی خوب همین مامام یابر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم ای میمون پیدا شده گو ای کتوی زولو همین مامام گفت اخی با همون گپ تای چی؟ آدم ای میمون پیدا شده اخی مامام کتابی زولوگیا گفت ما وقتش خواندن گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای مامام گفت که بود خیلی خوند بودیم آدم ای خوب پیدا شد دیگه خیلی مامان هم خیلی گفت که مامان رو گفته بود خیلی این خودت تصور کن این اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون برای کی؟ میمونای حاضر با عقل انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای یاد تو پلنگ جون این در چی حادثه های رو آدم میبینه همون مسته که در درونی جوار خواب بود بچاره اگه مرمه زورم نمیرسی که درونی جوار بکشون پرورم برای همون فکرش در درونی او نروه نفسش نگیره گفته خیلی موی سرش برداشتم تگی سرش دیگه سنگ موندم اونجا به چی میافتم بالیش نیو میگن می دشمنی مست و دوست با هوشیار است ولی بچه خیلی بود اندک تریاک و بیش زهری مار است در اندکی در بسیارش مضرتی اندک نیست در اندکی او منفعتی بسیار است بیاد تو پلنگجو رفتیم خانه برید لیکن تو خودت ای کجا آمدازی این 4-5 ساعت نبدی من قطعی دوستا بودم دوستا خیلی بودم کم سرم دار همین اخو گرم باشه یا بچه تو همین قطعی دوستا بودی ای دوستا هم احتیاط شدن در کاره چوا؟ و یا خیلی آدم خودش دوست نگیری نه که در اصل و مقصد دیگه داره یا بچه دیلای اوران 3 قسمند اربیدانی زبانی یند و نانی یند و جانی بنانی نان بده از در بیرونش ستایش کن بر یاری زبانی ولی که دوستی جانی رو به دست آر وای و جانش جان بده گر میتوانی فهمیدی؟ اکه دوستی نانی خیلی اکوه همون خانت عبید کردی میایه میخزی میره این مونو عبید کرده مخی خیلی بود سلامت باشه بچم سلامت باشه بچم تو گوش کن هر خیل دوست کو دوستی خوب نیست یک خیل آدم دوست نگینه که باید پر راهی بد میبره وقتی او خیلی دوست نشو فهمیدی؟ برای که بسیارش عرق خورن اونو سازی در روی جوار خور رفتگی انا با قطیش میشینی که هم یک بگی میشوی عرق خور همون دری جوار ده خور رفته و تی همون یکون درختک ده خونه میری بالای جوار ده بگو به عقلای چیه؟ تو خودت عموما همین آدم فرق میکنی که چه خیلی مراد مقصد داره میفهمم فرق میکنم من هم میدونم من چه خیلی میفهمی همون دوستا هم 3 نفر میشه گفتی که میدونم میدونی چند این تو که باشه آدمی مسته ای آدمی هوشیار چه خیلی فرق میکنی مثال آدمی مست چه خیلی میشه چه خیلی حرکت داره که تو میفهمی که همون مست های چه خیلی میفهمی آدمی مست ها گوش که بابی اینه
مثال میگیریم مثال گپ این همی دوست طالب رو دیدی این دوست طالب کو این همی دوست طالب رو دیدی ها آن همی دوست طالب دیدم در چشمی آدمی مسکو 4 متر آی جد یک تا استالبای کو حد توپلنگ همین سیمین بلوک سالدان رو عیبی میاخی این همینه که گران کده میشه این شما سیمین بلوک میریدین سیمین بلوک تو کاری نمیفروشه خیلی سالدان رو عیبی میچیر با تو میمونی چی پسون کوکو؟ میبخشید دادر میبخشید یکی میمونی چی تو؟ بخشش پرسیدم کچ خیلی گاز دستی تو؟ هنگی میمون اتکم نکن میمونی چی؟ خیلی هم ننگی گوزدک خیلی حقورات نکنه اونو باقی جو برو بی چی گپشی؟ ها؟ چی گپشی داد میگم سیمین بلوکات سودا نرفت سیمین بلوک سودا نرفته همی شیف اومد گر ای شما سیمین بلوک جمع کنین جون استاد بریزین و خیلی مردم نخور ای بی موچه گناه داره با یگان چینی آوردم دست خیلی قیتمون نرفت دیدستم که هیچ چینی آوردی با پول نیستن؟ نیست آخی نیست اینا که همین راد اومدن داخی همین سر یک دکی دیگه ویرون کرد یک کیفتم در کیفتش زد بخشش پرسی میگم میمونی چیزی اوخی باتم پیش نگاه نمیکنی اوخی دستی کری همون کی سودا نرفت سیمین بلوک یگان میوه چایی بیارم نه آردای نه روغن نه کچکه نه پیازه گفتم یگان چی خونه بیارم با در غرغری تو میمونم اوخی نه هیچی نیا وردی با خالی هم دیوته چی اوخی پیش نه موسفه کتاب خونده سیوه یه منوت من میبینیش کو من خلال نرسان شما کتاب یه منوت کار دارم برای یگان چای پایدم که گفت افلاطونی دانا وقتی مردن یک سخن حیفی دانا مردن و 100 حیفی نادان زیستن خوب شد دانا بیمرد و خوب شد دانا بیمرد و روی نادان را ندید مردنی دانا به از یک دم بنادان زیستن حقارت نکنه دینانگی بودن نخود تو من حقارت کنیه این چی گفته سلام علیکم بابی و علیکم بر سلام ها تاقی کو نه تاقی نه الا وقته الا همه تو نیستی قطی فکر خیالم یا جوییم تاقیگی حس نمیکنم الا وقت تو میایی همین خیلی تاقه میمانم خیال میکنم تاقیم نخلفه همین یک کیفتم در کیفت زده بده شرط تو من حقارت کنی بگو در همین افتا و گرمی نخو آدم حقارت کنه حقارت کرد اینم یک کیفتم در کیفت زده یک قد منگیر خیلی کرد با قد همون رفته جا بچه یور کیفتم در کیفت زده با خلایی میمونی پشونی که کنی فونگی گاوزده میمونی گفت؟ میمون میگه؟ ترا؟ مرا دوست میمون گفته سب یا سانگ گیریتم که همین گریخ را مزدم در همین فرق سرش جونش میرم آدم یا ایتو خوشرو احمد دادیشی چشماش کور نبود بچی یاش اگه جا کورای فنگی بوده کور نبودی خیلی چشماش میدید بچه بود ترا ای میمون فرق نکرده ما منموده حیرانم مخی حقارت میمونی با 2 بار 3 بار گفت میمونی پیجه نگاه کنی یه دادار میبخشی میگم میمونی گفت که سنگ گریتم گریخ رفت خیریت گریخته نکی کو؟ لبه همین ماما مخی خوب همین ماما میبر گفت که همین چیز همین زولوگیا همین آدم های میمون پیدا شده گو همین کتوی زولو همین ماما گفت کاخی با همون گپ تای چی؟ آدم های میمون پیدا شده آخی ماما من کتابی زولوگیا گفت ما وقتش خواندم گفت که همین آدمی زاد گفت ای میمون پیدا شده دیگه ای ماما گفت که بود خیلی خونده بودیم
آدم ای خاک پیدا شد دیگه. خیلی مامان هم خیلی گفت کو مامان رو گفته بود. خیلی این خودت تصور کن. این اگر آدم ای میمون پیدا شده باشه چو میمونای حاضر آدم نمیشون؟ برای کی؟ میمونای حاضر با عقلن. اوه وای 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 انا دیدی؟ انا دیدی همون بچه تر تغوری گفته بدای. مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره. رابع؟ مرا دوست میداریم. واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا. یک دنیا. چی دوست میداری؟ از سوالای میتیگی؟ هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره. این یا سوال خطه بده نه. یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم. راست میگی. آخه؟ بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره؟ اثبات کدام میتونی؟ اوه با نمیتونم. اینا بگو چیکار کنم؟ من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی؟ برای اثباتی زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد. زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم؟ شیری کلون. با اثبات میکنی که مرا دوست میداره. اربی زنای جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر تبگو خیلی مایلی یکون خواهشه یکون سوال یکون ولی همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی ولی شیره که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تبگو ها؟ کد تلفن تبگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا همین باور که همین جوروی خوب نیستن ده همین نمیخورم میگم مخی مجبور میکنه 50 تا بخور 50 تا بخور 50 تا میخوری با 100 تا بخور 100 تا میخوری 200 تا بخور اوخی چی مرا بوزبالو میبینین 500 گرم 500 گرمه نمیگم میگم من دین عمرو من مصفیده خفه نکده باشم السلام علیکم بابی و علیکم السلام بابی سازن تینجین بخشش همین دین مستم مست همین چشمی ورم که اومدم گذاشتم به پیش ما رفتم سلام دادم ندادم چیکار کردم نمیدونم حرمتشی دیده اندک ای جان ای طرفی خودت نسبتی می یکم به عدمی شدگی نیست چه؟ وقتی که تو پیش ما آمدی کو حالی تگی چشمت سیاه نبود با شوی بهده نگفته کو عاشقی مکن که عاشقی بدبخته عاشق به مثال جمعه نورخته
عاشق شدی میگی همین دنیا ایمایده ها گوه بینی گوه نبینی سخته نه بگم نه که زور شعر میخونی ها اوه ما بسیار شعر میدونم ها شعر میدونم که من که بابا خونم تو پلان این خمون چند قدر شد که یاد جاییم چند قدر شد چند ماه شد 8 ماه شده 8 ماه شده 8 ماه پرشید این ماهی نهم شد اوه این 9 ماهگی میدرویا اکر سختی بعد دوست میداری مرا ایزنده اکردم ها اوه میدونم نه من تو رو دوست میدارم آخه نکی تو پلان ببای امیا سوال بتم تو ممکنه و 10 سوال بته یا که ما قوقام سنی تو اینو خالی کنم کوکوتا اونم خالی کنم با تو مرا جنگ میکنی نه چون جنگ میکنم جنگ نمیکنی با یا که تو زنگ بزنی که ما تلفن ما نبردارم با تو مرا جنگ میکنی برای تلفن رو برداشتم ها جنگ نمیکنم نه یا که ما تلفن ما بکشم یه هفته گیران نکنم با تو مرا جنگ میکنی ای نه چو جنگ میکنم خیلی یه هفته توقعات میکنم چو جنگ میکنم جنگ نمیکنم یا که هر دمان خاری شیم با ما بیام بگم بیا گشت و آشتی شیم با تو مرا جنگ میکنی ای نه اگه برای قاری شدن باشی جنگ عموما جنگ میکنم جنگ نمیکنی تو پلان یا که میگم اون همو جورو تاینامو کو لکسوس داره ها یا که من نمره همو رو بگیرم زنگ بزنم قطیش گاو زنم با تو مرا جنگ میکنی لکسوس دور زنگ بزنی ها نه ما عموما تر یگون چی نمیگم ای راستی جنگ پنگ یگون چی نمیکنم این این پروستا یا لیتر کسلاترا ای بالای سرت میریزم و نه چند شدی پردم این ساعت چند شد که بایی نوومد حالا با پیانایم بسم الله الرحمن الرحیم روشن شد Hoje vai trabalhar hoje. Kier? Sim. بیا آخی میمون که شد 10 ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میایا 10 ساعت 2 شب یکم کسی دیگه ها؟ زنم جون من یکم چیز نمیخورم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خوکه مدد اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمانه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ یکم گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را نسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کده خیلی در مدت یه هفته هم مجازی رشته کن خوب
کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی راز ریخته معقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی یا چی با جنگ؟ نه خیم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا یا ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ این ساعت چند شد که بای نو اومد حالا با پیانه اسمای را اونو نزدور شد Hoje vai trabalhar hoje. Pierre! Sim, بیا آخی میمون که شد ده همه ساعت 2 شب باید اون کسی دیگه خانم میاید ده همه ساعت 2 شب یگان کسی دیگه ها؟ زنم جان من یگان چیز نمیخرم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد زنه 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 حالا بای مردک سادی تینگی رحمت خودت سادی نغز اومدی مردک ها گوش کن بگه خونه مهمون میاید آب خود کردن نکن فهمیدی؟ مالی مردک چی او خود میکنه مردک؟ های همین اوش میشه اوش ما بر اینجا رو میشو مردک سی سازی و تو اوش میکنی ما اوش میکنم هو خودت میکنی خودت مرده میکنی حال چرا میتیار میکنی تو آش میکنی اوش نمیشه شوربا میکنه نه دفتی شورباتا شوربا در کنه چی میکنه مگنه؟ همین یکون آخوتی مهمون ده چخیره آخوت میکنه برای مهمون های ببین ندونی تو خودت خود رو میکنی نه نمیکنم های تو خم بیران میکنی ما تخما رو میارم تو بیران میکنی نمیشه تکبیرانم نمیشه نه تکبیران یکون آخوتی همین سوز چخیره برای مهمون چخیره آخوت باقی ایش نمیشه اوش نشه و بعد چخیره میکنه موخی مرا همین چی رو بیخده؟ آوازاتون بلند اومده سازی آتا تینجی مخی آتا بگه خونه مهمون میویم فهمیدی؟ مهمون نازنم در پای قدمش جانم مهمون برکت میره کی بوده اون مهمانی خوش قدم آخی اونم برادر محمود زفر ظریفی های کو زفر همون درواز؟ ها نمون زفر همون زفر؟ ها دف که یک چوا؟ دیگه آدم میافتی همون رو مهمانی فیرا کردی نمیشه همون مهمان ده مونانده نمیشه باید آخی من مهمان ده مونان هست نیست چیکار کنم آخی همین با خوردیم گفت که بگه خانه مهمانی میره تو میگفتی من خوننده نیستم بگه نه ما این که گفته چیکار میگم با وای گفت که من میرم موسیقیت چند قدر چی خبر نگرفتم برم موسیقیت خبر بگیرم گفت برای خبر نگیری بگو که موسیقیت نغزه نیویه بگو نه نیا بگو اوخی چیکار میگفتم ایران خوی اوخی ما همین وقتی که همین یک کس همین رو وا خوردی سلام علیک دی تر بگم خونم میرم ما بگم نیا تو تکلیف نکردی نه آخی همین در راه دیدی که اومده سر روت یعنی من نمیکنی گویا که ندیده باشی همین تام بگذاری آخی همین رو پرو ما همین خیلم که میکنم وایبر مدید کو همین خیلوای کرد اول پرسیکا گفت که ما بگه خونت میرم برای میگم یا اوقات کدن در خونه برای دروازه رو محکم کن میایی ای خوری یکی نمی حالا دو هازی بیای اتاقی این که بلند اون روزا بیای عیب نمیشوخی بفهمم یه مینوت شما بسته خانه مهمان میاید مهمان میاید اما دنگ گیرن با شما برای قضیق شده با این نمی دست کام
یک گپ خود میکنم مهمان من بیایا بخره دیگه حیات داره کو این خانه نمیایا اینا به هنری کلون مونم در کار شد شکر که هست این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرامد همسو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی ناز سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم کرشکی میفروشم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم میفروشم خیلی چی کنم بعضا ساریا میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بیستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کنم میکنی به زن میگردی اینه هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمام کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همون کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, маленькие такие? Вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот? Не. Вай. Мевода, кухи, мевай, хилит. Мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید Eta, apa, ну это, que México, apa. Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, они мево дайку мевоho. А, фрукты? мевоho да мешаку, халя. Шафтолу, шафтолу, чак, чмига. Это
Мева. Лук! Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мева. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, нами шафтулу, охи персик меше. Персик, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Палангиҷада бошака. Ҳар рӯз ба ҳамин соатҳои 12 хонашон мебиромад, ҳамсу бозор мерафт. Имрӯз чӣ гап шуда бошад? ана омадестай. Икон ай дасти мана мегуза. Оз ман ира медонам чӣ кор кунам. Ҳамун боро намеёре охи. пиёз кимад неши, утумро безор кара дар айни абед саат 2 ай. Киҷо Чиқад паланг? меша раҳмат. Саломати хуб. Шумо чӣ хеле назин сози тиҷи. Киҷо рафтесен? ин ами бозор да ҳамун бозори обтовикое ку пиёз мефурӯнам, каришки мефурӯнам. Гуфт ки сариқди бор меёрам, сариқди ни овардай. Ин айни абетай саат 2 ай гармидим биё пиёз овардем фурӯр мега. Ҳар рӯз абети рӯз да меёрам мефурӯрам. Хай чӣ кунам баъзан саҳариам мешавӣ. Гуфтам ки чира маслиҳат кунем, оли бестол бе. Мегӯм ки ҳами худат зан бигирӣ. Зан? Ман? мебинем дилу месӯза. Ту ай зангирӣ оли ёши хеле дилмонда наша. Ёшумули? Оли ёши зана метавонӣ бигирӣ. Ина духтараи ҳамсоя пуранд. Ҳамсоё мегӣ? Ҳамсоё. Хай зан биги охи чӣ кор мекунӣ безан мегардӣ? Ҳамин маъқул ай ҳама кори хонара худат кунӣ. Хай ин нағзай охи ҳамн як кора мекунӣ, як вазифаро иҷро мекунӣ, тамоми кора худат мекунӣ. Худат мисоли гап либос намешавӣ, худат нон мекунӣ, худат авқот мепазӣ. Ху нестай озодӣ ки озод мега. Баъд одами зандор чӣ? Одами зандор ина ку охи ҳамин безини ку медонӣ чӣ хеле ай? ҳамин сарқти мехези ку дару ҳама короту мекунӣ, мехези бо айдами корот мешӣ. Осона. фаҳмидӣ? Баъд айдам бикорот мешавад. Не ки одами зандор чӣ? Зандор да вазбина қина. Чӣ хел қинай? Наоборот бояд ту зан бигӣ корот бо айда осон мешавад. Чӣ хел? Нами хел зан мегирӣ корот бо осонтар мешавад. Саҳар бар вақт мехези кор мерай. Не қин меша. Не осонай. Ма исбот кунам чӣ хел қин меша. ин ҳамин одами безан ку сари мехеза ҳама корои худ чӣ мекунад дару тамом меша. ан агар зан бигирӣ ку корои худ мекунӣ, корои худ тамом меши ку ан ба корои занта тобуд мекунӣ ки рӯз бега меша. гӯш кун ту паланг. мега ки ба олам ҳар касе бекор гардад ба чашми аҳли олам хор гардад. раҳмо аввал гуфте ки биёед эй рафиқон дарс хонем ба бекориву нодонӣ намонем. ба олам ҳар касе бекор гардад ба чашми аҳли олам хор гардад. раҳмо чӣ мегӯ? ба чӯ вақт шуда нахондӣ? нахонда бошам зато бекор нагаштам. агар савод дошта бошӣ мана маданиятат баланд мешавад. тарзи дар қади кӯча гаштану ай дигаро фарқ мекуна. ливос пӯшид ай дигаро фарқ мекуна агар дошта бошӣ. ламай вай духтари страшно чай либосо чай. ай нигоҳ накунтара. пешро уса нигоҳ карда мумкин нест ай. мумкин нест ҳушта тарафи худаш мекаша. ҳушта тарафи худаш ки кашид шав дар ховуд медроя, ақлат беҷо меша, ғайри ҳамун дига ягон корбори дунёро фикр карда наметонӣ.
باز چی بگیم چیکار کنم با برو که دیدی دارم توبه کن دست بگیره بم بگی توبه کن استغفرالله بگو توبه کن خیلی توبه کن توبه توسه کردم توبه کردم بگو های تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگرچه یگان مکتبی عالی نخوندم بچم یگان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی ما خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه نفهمیشم آخه اینو میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم میگه مخ عقل ندارم سوال ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان ازشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه مام هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تا میبینیم چقدر گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوش رو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروست ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم آن با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنیم ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم 40 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم
تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ در خونه چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را هموسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیستی زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رازمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ جان دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنک اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان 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 دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر 100,000 بار شکر دان دان دلگی دان دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دلگی دان دان دلگی دان دین شکر 100,000 بار شکر دان دان دلگی دان دین دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دلگی دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان شکر 100,000 بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر وای 100,000 بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان؟ لبای دیگل ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ 3 روز شد که خرم گم شد دیگه تو پلنگ آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خر تو گم کردی برای چی شکر گفتازی؟ خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی؟ اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماخی دنگ دنگله دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبای همتی نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها درست میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زندگی گو بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم نه اینا که یکنیم 2 ماه شد زندگی منو کو
یک نیم دو ماهی زندگی ما نوالم تو پولدار نشده در یک نیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخی نکه کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نکی خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که آخی من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که من بای میشم زنک جون پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چه گپ دادم اگه روز میبینیم تقدیری ترا میبینیم و با گپ تیتا میبینیم چه گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترا یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه باید مشق کنم بود بالاشم پاهم زمین کپه دیگه اسمولی رفتیسم من باید مشق کنم بود بالاشم من همین باید مشق کنم و علیکم خیلی زفر جونی من همین باید مشق کنم بود بالاشم بابی پرتو شدمی چه شد بابی من همین حاضی باید زال برم مشق کنم بود بالاشم وزن میشم قطی یکون بوکس داری نه اخی شد فهمیدو نه باید مشق کنم بود بالاشم شد بای بیس پراویل میروی نه بابی من باید مشق کنم بود بالاشم من باید مشق کنم بود بالاشم آخی خیلی یکون سریونوانی داری آخی نه بابی آخی نه باید من مشق کنم مشق کنم چه کن بگی هر که مشق کنم همین سخت مشق کنم ولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی بعدی 7 روز یا هفته میشه ولی نو زن رفت هستم بگو آخی میشه نه ات فلان اینجا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ ما اروهای کنک میشم دیگه آخه اروهای تو بلون نداره کو بلون؟ من نمیشه بازی کردم نگه بلون بخرم اینا برای بلونی نو بخر این چی خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بلون نداشته خبره اگه بلون نوش بخر بلون نوش بزنی با من میشینی مار کتاچا بدرو گوبار ایسی باروسو کتاچا؟ با کتاچا بدریم بیونه با شما سری میرم بلون میخرم و میونش موقتی گیره کتاچا ها؟ تمام بله خیر کنه
وای من کت باز کن نه آقل بیبی چخه نه رنجینه؟ بو چه کیست؟ تو ساعت 11 خوب میریدی؟ اوه من خوب دم من شاوکینا دم کدو خورم رنجینه دیگه که تو ساعت 11 خوب میریدی؟ اوه خوب دم من خستم ها؟ چوای که خوب میری؟ کینو این دیسکی نه بروماده تماشا کده دیسکی؟ اوه یک کینوی زو بروماده امروز تماشا کده کتی و چمشو گنده زور بوده کینو من خیلی بالون خریدم بالون خریدم؟ اوه ای عروبه ده خریدی ها؟ اوه برای بیا بریم بالون هم چسبونیم کتاچه میکنیم امروز ها؟ کتاچه میکنیم بالون هم چسبونیم میگردیم گچی میچسبونیم؟ عروبه ده آخی آخی من عروبه را فروختم بایره خریدم عروبه را فروختی بالون خریدی؟ اوه تو فلک دیوله نه بیا تو فلک دیوله بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری ترا میبینیم و با گپ تیتا میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترا نگم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ساستینگ ها؟ این سیمن بلوک در کار بودم سیمن بلوک آوردیستم اوخه عروبه رمون ها؟ عروبه رمون شرط نیست که تو سیمن بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه ده سیمن بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عروبه ده سیمن بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایست اکا همین خاقلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیعقل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بیعقل اکا همین که عقل قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مرد گفته که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه آخی چوا؟ آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن نه دومای خوشرو را بفرستان دومو همون تو پلنگ؟ لبا همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی مونو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولیم تو پولدار نشیده
дар 1.5 моҳ чикел даро пулдор мешӣ охӣ наке ку ма занакҷон аки ту мехоҳӣ ки мо бой бошум охӣ хай ман медонам ки ту бачаи камбағал будиу не ки хай худат гуфтӣ ки ман тира бигирам бой мешам мара гӯш ко охӣ ман ҳамин хел гуфтам ки ман тира бигирам бой мешам ҳам хел дуруст не ки ман бой мешам занакҷон просто ида чика камтар вақт дар хӯреда ҳамин одамизод ҳам хел бетоқата ки гӯш ко занакҷон як ками рафтист бошем ки ай ҳамин пеши рум 100,000 сомонӣ бироя аввал 100,000 сомонӣ хай 25,000 ки ма қарз карда туй кардам ку вайро метиҳем хай ба инаи магазинае ку қарз дорем ай метиҳем ай заправки газ қарз дорем ай ҳамин свет ҳамаша метиҳем ана ба боқӣ мондаша ку ҳамун чизе ки ту мехоҳӣ ку занакҷон барои ту сарф мекунем биамра 1 миллион бикунем чӣ хел 1 миллион нафаҳмидам яъне ки худу да мошин мегирем ма да мошин мегирем мерем дар центри шаҳр хона мегирем ту меги 1 миллион биёвум 1 миллион биё аки 1 миллион ин реальни бада кино рави киное дидум охи дуда кинои туркӣ меганед ака ман фаҳмидам кинои туркӣ охи зура гап нест ака бе ҳамин хумон як гапи хумону гавдурем маслиҳата кунем охи кай мерем чӣ мекунем киноро тамошо ка аввали киноро бит кинои зура оли биё сериала я сериали туркия охи ту сериала 300-400 серия охи ман ин қадар рӯз айкиҷо вақт меомихелӣ гӯш ки ҳамин ту худат дар ҳаётат кино тамошо мекунӣ не ҳамин шумо тамошо мекунӣ шумо одамои не ҳамин худат кино да любител ҳастӣ ай гӯш ки зафарҷон ман кино да любител ҳастам ман неки охи сериала иро тамошо мекунӣ 300-400 то 500 якта санта барбара ку 210 серияша 2100 серия има тамошо 2000 ям 500-600 ҳамин хата чӣ хели киноҳо маъқулае мада кино маъқул нест ма кино маъқулае чӣ хели киноҳо неки ин кинои индискӣ чувака охи нами ҷимиай ку ҷими ҳамин қадар ки месанашку инами сигарет чия ҳамин сигарет айдааш намеғалта ин зури киноро би Ассаламу алейкум. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот. Маленькие такие? Вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот? Не. Вай. Мевода, кохи мевай. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот, ҳамин меводай ку меваҳо. Фрукты? Меваҳо да мешаку хеле. Шафтоли чак чӣ мегӯяд? Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть.
نه это охи нами мева Что это? Виноград? Вот виноград. не охи нами шафтулу охи персик меше персик меган персику неки По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, не да? персик меган ку персику Персики. о да ну персик неки персик без одежды Что? Кино роби. دیدم آخی دادا Кинои بچه туркӣ меганед ака? ما فهمیدم کینوی ترکی آخی زور گپ نیست Ака. به همین خمون یا گپی خمون گودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم Киноро тамошо кун. Аввали кино роби, ту кинои зура бибин. اولی بیا سریال یا О, сериали Туркия охи. آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قدر روز ای که جو وقت میخیلی گوش که همین تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی؟ نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو در لوبیتل هستی؟ ای گوش که ظفر جان من کینو در لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت بار کو 210 سریال شد ها 2100 سریال من تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چه خیلی کینو ها معقوله؟ من کینو معقول نیست من کینو معقوله ها چه خیلی کینو ها؟ نه که این کینوی ایندیسکی؟ ها چواکه؟ آخه نمی جیمی کو جیمی جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه؟ همی سیگریت ایداش نمیغلطه این زوری کینو رو بی او ساس تینک ها؟ این سیمن بلوک در کار بودم سیمن بلوک آوردیستم آخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمن بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه در سیمن بلوک همون چه؟ دری عربه در سیمن بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایست اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل در هم خیلی برا؟ ها برا بیاکل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو او بچه یکم برادرم نیست این زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چینجی زفرجان؟ میشه با چو کردی تخت سریوز نی بعد گریستی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگیتی با چو کردی روز سریوز نگیرتی خدا چی میدونی چی گپی؟ تینجی مامام جان کرد ما ماما جان کرد؟ او برای همه خود سریوز نمیگیری با گفت کم بخند بچه گفت کم بخند همی دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد مامد گفت این پیشونیات اما موی سر نمونده کدی گفتم نه که روست میگی بعد دیگه اکنه نمیخندی نه اکنه ما دیگه سریوزی میگردی چواکه؟ یکی موی سرم گشتم میروی آخی نه دومای خشرو را بفرستان دومو همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روست میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی
نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش کن من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست نه که من بای میشم زنک جون پروس ایده چی که کمتر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی طاقته که گوش کن زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تا که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدما درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی نه بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او بو زفرجونی ای سوس نگاه نکه ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم عقل نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه ساس تینک ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم که دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایست اکا همین خواهقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیعقل ده هم خیلی برم؟ ها برم بیعقل اکا همین که عقل قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تا که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدما درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار تو زن گرفتی یا نگرفتی نه بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری
نه آخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او واو زفرجونی ای سوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیسفه ده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین ما قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیونا نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که اخی ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم آن با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما ترا بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما ترا بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم آن با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده
او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کرا وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقراز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه کنار بی دیدم آخی ای دودا ای بچه کنای ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور اگاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودری مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول بره نیاقی ای اولی بی آخی سریال یا او سریالی ترکی آخی تو سریال ای 300-400 سریال آخی من این قدر روز آیکی جو وقت می اومی خیلی یه گوش که همین تو خود دعایاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای تماشا میکنی 300-400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500-600 همین خط چخلی کینو ها معقوله من کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اوخی نمی جیمی کو جیمی همین قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همین سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او کنار بی دیدم آخی ای دودا ای بچه کنای ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور اگاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودری مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول بره نیاقی ای اولی بی آخی سریال یا او سریالی ترکی آخی تو سریال ای 300-400 سریال آخی من این قدر روز آیکی جو وقت می اومی خیلی یه گوش که همین تو خود دعایاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای تماشا میکنی 300-400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500-600 همین خط چخلی کینو ها معقوله من کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواک اوخی نمی جیمی کو جیمی همین قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همین سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3,000 باشه با میشنه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی $3,000 $3,000 داری میگم $3,000 میشیده با خیمه میتونستم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 هو نه که نمیشیده آخی من $3,000 نباشه نمیشیده ما دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خشت ورته یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سیکین خیت سیکین خیت چیه دیم دست او بچه یکون برادرم نیست چو
زفرجان اینجا هی زفرجان سلام علیکم سازی چینجی زفرجان میشه او چو کارتی تخت سریوز نی بعد گریسی ما هر دفعه زفرجان چه خیلی بگی تو میخندیدی هی ساز میگفتی او چو کردی روز سریوز نگریتی خدا چی میدونی چی گپی چینجی مامام جان کرد ما ماما جان کرد او برو همه خود سریوز نمیگیری با گفت کم بخند ای بچه گفت کم بخند امی دستای خنده را موی سرت ریخ گفت سرت کل شد مامد گفت اوی پیشونیات اما موی سر نمونده کدی گفتم نه که روست میگی بعد دیگه که نمیخندی نه یک ما دیگه سریوزی میگردی چوا که یکی موی سرم گشتم میروی آخی او بو زفرجان ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین ما قرض نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تاکی زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدما درباره زمانه میخونند سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگی گیشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او بو زفرجانه ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین ما قرض نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفر جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشه ده با خیمه میتونستن که یکون دختره که خیلی باید بگیرم اوخی توی کنم بگیرم اوخی $3,000 $3,000 هو نه که نمیشه ده اوخی من 3,000 نباشه نمیشه ده وا ما دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خشت ورته یکون جیانو یکون نه باید تاش میشه ای کی جوه ای کی جو میشه گریتا ای سکین خیت سکین خیت چیه دیم دست او بو زفرجانه ای سوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای
چی؟ عروسی مایه؟ عروسی تای؟ با اونو بچه کرتیس فده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقراز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا او وو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مایه؟ عروسی تای؟ با اونو بچه کرتیس فده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقراز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا اوه زنان ازنا Vallahi bay Marda. Gidiyor. او باش شروع کردی نه باش شروع کردی آخه تو چوی خیلی میکنی آخه مردا که جنجال دکوخه همه علامت شوکنی زنکو در همه کی دوست داریشان نسبت مردا چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردا که دوست داشته خیلی باید شروع بشه واخی مردا خودت که دیگه شروع بشه من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخوره میکنی شروع باید وقت دل دیته جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مردا خواهد جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه بخوام شور با شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هایش نپرسه اگه همشی میکنی شور آخی فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشتی دی آخی برای چی مردا؟ نخواد تورتم شور کنی ها؟ او وو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مایه؟ عروسی تای؟ با اونو بچه کرتیس فده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقراز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چی خیلی کمپیره هفت لیمچه داده یو میگه در همین لیمچه همی هزم جو کو در هفت لیمچه چی خیلی جا میکنم آخی اینو بین همی هم لیمچه شید ای خودش علاویه ای حتی بکنم چی خیلی کمپیره اوه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجی بفراستی اوه با همین نویرشم آخی اقلا همین دختر بیای همیشه دی یاردم تیا این دختر در سین سالشم نمی چند سالش دی حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست آخی ایم کی میگیرش آخی ایم همون فعل اطواری مامش وای ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که وای آخی مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نه که ما گرفتم شکو وای یکم بچه موار ساده یافت نمیشه که همین نویری مارم بگیرم این کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی نمیشیدگی وقوقی
نگفتگی رو که همین فلش کارت امامشه در این مونده باشه. السلام علیکم بابی مرگا. و علیکم برسلام. بیا تو پلنگ جان. ببخش کمتر دیر کردم ها. خودم لیمچه رو پر کردم بچه. پر کردی ها. گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با آی قدیره. گفتم برام یاردم کنم کی. تمام شد لیمچه. رحمت ها لیمچه‌تون. چیرا؟ بابی؟ لبای جان بچه. خیلی نمیقدر سال شد مرا میدونن. میشناسن کچ موقع ها؟ خیلی همسایه موقعی مثال. همسایه می؟ خونم کی باشه؟ در پیش چشمی خودم کلان شدی. کلان شدیم ها. با دعای خودم کلان شدی. ها. بچه. خیلی شما هم چنی ما بودند آرزو کردگی سنو خلبت. واه بچه می چنی تو بدند آرزوهایی که ما داشتم. آرزوهایی که ما داشتم. این همی بد برآورد این همی کمپیر گرفتم همه آرزو بدباد رفت. وای همه آرزو برباد رفت. خیلی که بابی جان همی خیلی در دنیا خیلی یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید اخی. اکی مثلا چند کشی نکن رفتیم خیلی هستن دخترها هستن نه؟ همین 30 سالی ما هستن نه که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده. همین ما بابی جان اکی مثلا عذابم کشیدی باشم همین شدی باشم نکی همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم بابی جان. اکی مثال دلی چه طرفی می خیلی نگاه داری؟ اما ترزار نکردم که دلی نوری مرا بیام. ما 2 روز پس وزورت قبول نمیکنم. چوه؟ تو پلنگه اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مومش وزورت میکردم. بابا همین آدمیزاد شیری خان خود میگن راستایده نخو ای به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نخو تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در کار نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری السلام علیکم ای تو پلنگ چی خیلی میشه روش منازه سازن تینجه بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ ما یا 4 تا 5 سال شد تو اومدم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بودی تو این 5 سال؟ همسایه جان باور کردم خیلی از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده؟ من 1-2 بار همی خوننگیتان پرسیدم گفتم این تو پلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا؟ راستی گپ خوش رو نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال 5 سال من رفتم از او کشیده زبان یوزوسیر خوندم که پریواتیک میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی بیرمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پریواتیک میشم ها؟ الان من زبان خوندم 5 سال آمدم پریواتیک میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته اوه زنه؟ زنه؟ والا بای مرد جیبیو او باز شور کردی کن نه خب باز شور کردی آخه تو چوی خیلی میکنی آخه مردک اکا جنجال نکو آخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوست داریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک خودت که دیگه شور بشه من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور باید وقت دل دیده جگر نخوام میگه جگر بیرون بیار مردک خیلی جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه میخوام شور با چه خوام شور با رو شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه بایش نپرچه همین همشی میکنی شور آخه فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی برای چی مرده؟ نخواد تارتم شور
یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمانه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بودن محخولت بود یفتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یفتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خدم چند نخدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ غول دیگه هیچی نمیگی مرا خیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو طفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ تو پالا؟ سلام علیکم و علیکم بر سلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم این هم بخیست طلبه دا او رختیسم کو اوخی در خونه گفتن کی تا همین طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا تو طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا؟ خیلی زن نمیگیری چوا؟ ای درخت نیست که برگ ایش طلبه زن نمیگیری فهمیدی؟ دادم بگیم بیشت ایست طلبه که برگ نمیکنه گفته با تو متکز نکنی ای ما اومد آخه تو فلنگ تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق رو میدونم درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگم من گوشت کردستم درباره عشق یک بوسه از آن لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه با ما در روبایات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش اوخی نمیگن که همون آدم هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه پژرنیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکریده؟ به 02 وای میلیتیا اگر عشق بیمار شی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنایش در کجا بدی؟ قطع کی بدی؟ چوه تلفن تا نمیبرداری؟ چوه تلفن کار نمیکنه؟ جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه؟ نه؟ نه با چو کرد؟
دست چپم خورده سر دست چپ خورده سر اوه گجه پول واه دست راستم خورده سر دست راست ممکن یکون جورات کچی سلام میکنی معناش همیه همونش همه؟ های زکناش هست واه با چو کرد؟ پای چپم خورده سر خواهی ممکن خونه یکون جورات میره واه بزور کدی با چو کرد؟ پای راستم خورده سر در جانم زدی کتی پای چپ راستت بدو تز براو بازی که و همین مردم به حیران بوده مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنید همه بیماری خودتون بدون که از این میکرد سلام علیکم ظفر جان شما ناز میساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی ظفر جان یک دو ساعتی گرفتی به من کم ترک همین موسیقا گیرم خونه برام رئیس این موسیقی جوخی تو بگی موسیقی ببری خونه اینا همین موسیقی می موسیقی او موسیقی باشه شما کدام عقل این اینجا پرت افتید ها شما نمیدونید که همه بیماری ها همین منم کسله بیماری از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این نبی موسیقی باشه و اینا موسیقی رو برده پرتو بله رئیس کی میبره این همین شما افشای مویس میشین وای جوونا همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرخصی فقط اینو گیری موسیقی گیری تخیر نکنید آدم خیلی نمیشه داخل هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همینه یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم شما نازمی بابا مرگان سلامتی خوب می تیم همین مردم هم حیران داخل خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده هم خیلی همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ساعت من گرفته خبرم میگه آخه رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خب بابا مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم همه کسی در مجلس محلمون دست برداشت و آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی میگذرانه مخی آخه خب به آوی نوشوکی مان داخل گپ سری باید مرمت کی بابای مرگان من ناز بشون گپ سری باید مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین مبلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میرگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میرگن خب ما کار رو دیدن یکی ما دعا کردم میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میرگن خب توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کرده که ما رو رئیس محله موندید اگه طاقت کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کار کرده شده کم پیشروی آبادی کرده شده ای مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو آخه با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چیکار میخورم به زلن به چکه نمیگذره همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی اسلام چی ده مرده همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلام شده بیماری شده رفتی درست مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چه گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی؟ میگم آتش میدانم کیه وی را تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه؟
خب من شوهری تو من مردک بود چخلوت تا گفته ایساده شما من میدانم تو مردکی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیای همیره تو عقل در جاش تو چی گفته تو چی گفته ایساده تو میفهمی آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکمی شما را من میدانم که کیای کی است خلاده نگمان درست سلام تمامی پادپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگوید نفهمیدم نگوید و ندیدم نگوید اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگه رو برای تماشابینان برای پادپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکند یعنی این چی است رازگریش عزیزان دل بازی با تماشابین انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفته نماند که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزر و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس یعنی این همه برای شما عزیزان است شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند عزیزان دل چیکار کردن در کار بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحب چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم لیکن پادپیچیکای ما خیلی زیاد هستند به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید راحت گیرید یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید یعنی بخت خود رو بسنجید با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحب چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحب تحفه گردید عزیزان دل چگونه باید صاحب این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید شما بلیت رو خریداری مینمایید بس به بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده با واتساپ ما روان میکنید باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما با خود شما میرسونیم بخت خود را بسنج تاجستر شما را ناامید نمیگرداند نرخ نوای بزرگ هم خیلی بلندش ده هر چه کمی یک سمپل داشتم شکرانه خدا دو دونا بانان شید ولی ما چی میبرم خونه دو دونا بانان ما چه خونه میبرم مهمون اومده سر خونه دو دونا بانان مای چطوری میشته باشم خدا نرخ نوای بزرگ خسته ای ایش خسته یا تاکسی یک قسم شده نه یعنی تاکسیش هم قیمت شده همه چیزا قیمت نه یکم بانان داشته یکم بگم یا بانان مدام نمیتی؟ یا بانان؟ آه 3 تا شبه یک تا با مزه ها؟ با مزه ما یک تا بانان بتاکه بله حاجی یک تا دیگه بوده اگر 3 تا می شود ما گیر خوش چرا های رحمت اکا جون اکا جون یک تا دیگه نمیتیم یا تا دیگه؟ یک بانان دیگه بوده سوم شمیتم یا تا دیگه؟ ها سوم شمیتم ولی بید اینجا بیا آی میبخشی دیگه نبوده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذاره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس
میزنی؟ نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله مانکه نکه بچه تینجا آخی ای چی گپا ای تو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میادی تو چروک جسمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستم ای قدر چی که تزای میکنی کجا سرستم ای چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جاده سوار کنم توسی پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرامد همسو بازار میرم امروز چی گفته باشه من آمده استای ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی پیوز که باید نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید حدو کجا چقدر پلنگ میشه رحمت سلامتی خوب شما چی کنی نازی سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتاویکا اکو پیوز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این اکا این عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیوز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خچ کی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بیستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینیم ما دلو میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کنم میکنیم به زن میگردی این که دم اقله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیزی که در همه کارات میکنی میخیزی با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی؟ بعد ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارات با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالو میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد
زوپارک برم قتی شیر جان کنم شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداری البته زنک جان یکون سوالی اوسانتر یکون خویشی اوسانتر خیلی خویشه یکون سواله یکون ولی همین یکون چیزی اوسانتر بگو که خیلی ولی شیر که زوپارک راه دوره اوخی مادر جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبای هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای که زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو میجویمت که بینم دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینم دوباره من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره تو رو جویم که بینم دوباره من از ماه و ستاره چی گفت شید آخی؟ خب چی گفت؟ چوا؟ اگه همین کمپیری مومم همین کمپیری گنجینو بونو بسته بوده بو کمپیری موها قپیدی کمپیری ستاره را قپیدی تو پلنگ جان من در همین کمپیری گنجینو بسایی من از ماه و ستاره به قلبی پاره پاره ماما تو جویم که بنامش دوباره چوا؟ مومم آقا همون رو گفتم که جویمش که بینمش دوباره من از ما بابی لبای مومم خواه جرغات خو کرده بلند داد نزن ای جانش من از ما ستاره چی اوخی؟ اوخی مومم جرغات خو کرده بچه با یکی جرغات بیدار نشوه ساعت چند شد که بای نو اومد حالا با پیانه اسمای را اونو نایز روشنی شد بایزی بطره بروش کن کیه؟ تی
آخی من شد در همه ساعت 2 شب با یکم کسی دیگه خانم میاد در همه ساعت 2 شب یکم کسی دیگه ها؟ زنم جان من یکم چیز نمیخورم سرم ما خواو دارم تو انا اینجا خواو که مدد این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتهای 12 را خونه شون میبرامد همسو بازار میرم امروز چی گفته باشه؟ انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کاره در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی نرسی سازی تیجی کجا رفتیسه؟ این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دیبار میارم ساریق دینی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستول بست میگم که همی خیلی زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن میگردی این تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخواستی که درو همه کارات میکنی میخواستی با ایدم کارت میشی آسانه فهمیدی بعد ایدم بیکارت میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه؟ نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخوازی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخواد همون کارای خودش میکنه درو تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, маленькие такие? Вот. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот? Не. Вай. Мевода, кухи мевай. Мевай, кум мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید ایتا اپا نو ایتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, вот.
همین میوه دای کو میوه ها فروکتی میوه ها دمشه کو خیلی شفتالو خیلی شفتالو چه چی میگم это میوه лук вот у нас лук есть сколько вам надо не лук не охи из фруктов вот яблоко у нас есть не это охи нами میوه что это виноград вот виноград не охи ми шафталу охи персик میشه персик میگن персику неки по-моему вы что-то хотите персик. сами не знаете да не персик میگن کو персику персики о да ну персик неки персик без одежды Что? یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده اون گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم او یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را هموسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بود ها معقولت بود یافتی؟ همون را ای پیش اینمی دروازه یافتم رزمیری پوتا؟ رزمیری پوچای خودم چند نخدم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش دیکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه معقولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ فهمیدم برادر نکه ما به دوستورا مخصوصا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همشو خود دیش تو همین سوارکه کنه وایکنه دا دارم نه که کمای خرید همش کردیگه ما رئیس بابا همش گرفت دیگه همین پیاز مونده اوخی پیاز مونده مرا چی نگو میکنه بدرای نمی گزیم بگی بیا اخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شاگردای اخی پولا میتونن خرید کردن نمیتونن همین گران میکنن دیگه هاشیدا که اگر داشت باشیم ما در اقلا خیلی دوم نتیجه ما Салон. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пиоз? 5 килограмм пиоз. Что это пиоз? Нормально объясни. Я минут 200. Раис, бия брем я буби худе. چرا؟ بالور я буби худе. وخام پیاز نگرفتی اخی؟ پیاز میگیرم. نه که ما قتیش گاوز دوستم گپی مرو نفهمیدو سای. نفهمیدو سای؟ نه. اوروسه توجی؟ اوروسه. حالی به برادر زنگ میزنم ولی همینو. اخی گوش کی؟ همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدامه؟ انگلیسی ها؟ آنی یکم زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسیه. تو در تاجیکستانی، ازبکستانی، تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار. وای شاعر بهدن گفته کی کل یازیک تیزنایش روسکی все поймет тебя при встрече. حالی نتونستی گفت پیازا. ایجا بیو.
گاوزده نتونست یا؟ نه ای بای کور یاخی اینه پیاز این همین پیازه نمیگه یاخی پیاز بیاخی این همین یاخی یه کوروش که دایی همین 5 کیلو پیاز ندادی Что? 5 кило пёз мегум надоди ҳамида Что это за слово пёс? Объясняйте меня. Девушка, 1 минут бё. 1 минут бё, иҷи бё. Биро. Иҷи биро. Нигоҳ кӣ ёд биги чӣ хел гап мезанам. Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? Завчике. Диди чӣ хел гап мезанам. Market. Nake. Бача. Тинҷаохи. И чига па итду ягон Старексай. Ё ягон спринтерай. Перегруз бор карди. Бамеди ту чуррук жесмон дастхати ман мекунӣ. Тинҷай киҷо сирестоми иқдар? Чӣ ки тезай мекунӣ? Киҷо сирестоми? Чӯ ман мекунам ту намести? Бо. Ҷон надорам, ака. Киҷода суор кунам тоси. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر سلام علیکم یانگان azmış mı? Marhamat بیت کم دی دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بینیم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست؟ چی گپ شدگی؟ 3 روز میشه که گپ موندگی گپ موندگی؟ گپ موندگی آواز نداره و همین ایزابلاژن یا زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننویسم مخیه؟ دارو نه دارو هم ننویس دکتر جان دارو ننویسونم؟ نه برای چی؟ آخه دارو ننوشتن دکتر جان دارو ننوشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا شد بعد دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح داره ای بگونی تو بگره خودت янгара бар хона дамону то бегара хона нара фаҳмидӣ соат 12 шав мешаку баъди соати 12 шав 1 стакани 200 грамма арақа бихӯ ана ба хона бира овозабинда тамом ман зафарҷон фикри аниқда омадагиём این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده عذاب کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک برای بیون بخر هم رو تمام میکنن نسان دلی نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم بیزنس؟ آخی بیزنس میکنی همین یکون چی میخره بیزنس میکنم نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام تمام بای ماهی بیزنس در جای خواه ماهی میشه آخی اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفرجان ما پل ما خبین با تمام نکنیم درست پا یکون جای کار بیو بریم کار کنیم گفتن نگردیم چه داخل من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره شیت مایلا قبوله مایلا شیت زفرجان مایلا با علاقه خب با یکون زکاس کار پرشید گاوزن اوخی وقتی تو بیزنس کدان گیو ما میکنم بیزنس مایلا خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی مامی جان ماما سازی سلامت آمده رسیدی ها اینه کاراتونو بد کرده ها
میونه که در نکرد بچم نه اکه یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی وای سینی سال شما داشتیم و ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاریگرین هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم با بیجا ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم ماندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم خنده تزام بچم یعنی چیکار میکنیم بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقتا در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقتا ایق تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی ایق شای حوالی درو میکنی یا دهتی شای حوالی بیر میمونیم انا اوش که فروختی با ای حوالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربوز خربوزه نمیشه بابی چی؟ یکی بادرینگ پامیدور میشه سلات برای سلات آخی همینی گپ مگوشتیم خودی دروز کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوزه هندل آورده کو همین تربوز فلخشیده در گرمی خربوزه اون خیلی چرشیده فلخشیده خیلی میگم چوی خشیده میگه یا دو روز دیگه بدای فرای خورده پامیدور بادرینگ هم خیلیه خیلی مالی یا که بزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته مال بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه او ما خدا میدونم چی بیزنس کنم چی؟ موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی موهی بیزنس میکنم بابی جو ماما وای موهیاتو در کجا بیزنس میکنی اکا؟ بچه نمیشه ما در این خمان حوزی موهی نداره ای او موهی چه میکنه؟ نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کولزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهی راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا کنه نه اون ماهی ده فرقش چیه کی بادرینگ و پامیدور اون ماهی بده فرق نیست چی خیلی اوای چه فرق نیست این هم خیلی خوب شما فقط اجازهتین ما همین بیزنس سر کنم موقعی تو بگرمی خیال کنه که ماهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو او در کارای در اوی خودمون شورای بابا ویا اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق او خون شوربو اوقات پاوقات میخوریم کو زیاد چی میبریم میتی وای تده گل بود که میخورده خوب ترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش نه آخی همین شما چون مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی موهی میشه کدام نمودی موهی در همین اوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکو همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین موهی ها چند نمود میشه؟ چند نمود میشه موهی؟ چند نمود میشه؟ 2 نمود خای 2 نمود که باشه همون نمودا کدام نمود شنکو بگو خام پختگی میدونه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ ایوخی پلنگ میگم هوا گرمی بعد پگه نمیریم تایی وای پیش چه کو اوه بزرگ نه پیش بزرگ داید ساونا کو باسین داره هم کسا باز میکنن نوی اکواپارک کدام باسین کو هم داو باز کنیم بریم ما باز کردن نمیتونم چی با من نمیدونم ما بازی نکردم یگون وقت در خودی نیست که خونه تو در پیشینو دریا خیرکون بود او باز کردن نمیتونی تو چی؟ خونه تو در پیشینو دریا خیرکون کو با اورستون در تا چه گرفتگی هم جدا پیش بحر خیرکون با نه خود تو باز کردن نتونی ولی بیس همین تخدت اخلاق زاغیونی خدت
پریده میتونی گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم به بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قدی کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی وو روی لمای وای دختری بی سرش لچای لیباسوش خب ای نگاه نکن طرف پیش رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شو در خوابت میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یگون کاربر دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگم چیکار کنم با برو که دیدی در توبه کو دست بگیری بم بگی توبه کو از تغفیرالله بگو توبه کو خیلی توبه کو توبه رو توسه کردم توبه کردم بگو توبه کردم ای هد تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگر یگان مکتبی عالی نخوندم بچم یگان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم میگه مخ عقل ندارم سواد ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم رنگی ما هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان ازان شو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها؟ وای چه بوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه می؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فازی تینجی نغزی این همی بچی ما 9-5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبین آدرس کرده خورده قمقتی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قمقتی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کارککی سیمین نخره ایوا
مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالو میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخه بعد چه خیلی اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کدام میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برام قطعی شیر جنگ کنم شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداره بله زنک جان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر خیلی خواهشه یکون سوال یکون و همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی و شیر که زوپارک راه دوره اوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگو زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ؟ لبای همتی نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بوبی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زندگی گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که من بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم یانگان از میشما مرحمت بیت کم بید دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیا بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بینیم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه که گپ موندگی ای گپ موندگی گپ موندگی بابا آواز نداره و همین ایزابلاژن یا زوق نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننیسم مخیه دارو نه دارو هم ننیسی دکتر جان دارو ننیسونم نه
برای چی؟ آخه دارو نوشتن دکتر جان، دارو نوشتن خورد، دارو خورد دیگه یگم دیگرگونی نشید؟ نه یگم نتیجه نیست. اگه دارو خورد برای آواز، برای قرطه، برای قرطه، برای آواز دارو خورد. ده سلفا که بعد هم دارو با سلفا پیدا شد. نگون یعنی بهبودی نیست. نیست. چی؟ یا روح دارا. ای بگا بگونی تو بگارا. خودت یانگara بر خونه دمونو تو بگار خونه نرا. فهمیدی؟ خیر. ساعت 12 شب میشه کو؟ بعد ساعت 12 شب یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا. ای آواز بیندا. تو خیلی کردی که خوردی تو ها؟ خیلی کردی ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خود توقع خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خود توقع ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قطی شبین آدرش کرده خورده قوم قطی شبین خورده؟ ها اینه بین چه کرده خچه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکو کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده قوم قطی شبین خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخرا ایوا ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیر دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نایدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگ بیعقل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بیعقل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو او وو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا ماکه نکه بچه تینجا اوخی ای چی که پایی تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیر یک روز بار کردی با میادی تو چورو کجی هستمون دست خطی من میکنم من نمیکنی تینجا کجا سرستو میخدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی با جون دارم واکا کجا دو سور کنم تو سی نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که
میگیرم تا ما بوی میشم کو ما گفتم هو ما گفتم ها درست میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت بوبیم گفت کی تو پلنگ جان تو زندگی گو بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? Вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Меводай, кохи мевай, хили. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا مو یتا که میخری کو اپا Что это? Вот, иди, вот. Вот, это мево дай, ку мево. Фрукты? мево да мешаку, халя. Шафтолу, шафтолу, чак чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, нами шафтолу, охи персик мешак. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, да? Не, персик меганку, персику. Персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خود تاقه خوردی یا جورات هم خوردن؟ خود تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ نی خیلی خوردیشه؟ ها؟ وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه؟ ای وای هم ساعت اینجا؟
ای تو پلنگ سازی تینجی نغزی این همی بچی من نو 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قتی شبن آدرش کرده خورده قوم قتی شبن خورده ها اینو بین چه کرده خچه اینو بین اینو نگاه کیره چیکار کردی تو 2 استکان آب دادم شو آب خورده قوم قتی شبن خورده 2 استکان آب دادی شو ها همسایه حالا باید احتیاط